نام کتاب من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی ازبرمی. انتشارات آوای بوف. سال انتشار نشر آوای بوف، دانمارک 1400. راوی نسیم. ویرایش و بازبینی قاسم قعرداغی. تاریخ اجرا تیر ماه 1400. تعداد صفحات 182 صفحه. موضوع رمان. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com فهرست مطالب. فصل اول. یادی از دوران کودکی. صفحه 5. یادی از دوران نوجوانی. صفحه 11. نخستین بیدار باش. صفحه 15. یادی از جنبش سیاهکل. صفحه 17. به دنبال ماهی سیاهه. صفحه 23. درسی از مبارزان سیاهکل. صفحه 28. به دام انداختن ماهی سرخه. صفحه 29. یادی از صمد معلم روشنگر. صفحه 34. راز مرگ مشکوک صمد. صفحه 35. راه ماهی سیاهه. صفحه 37. فصل دوم. آشنایی با مینا. صفحه 75. یادی از فروغ. صفحه 95. راز پیدایش شیطان. صفحه 99. چگونه میتوان موانع ابهامزا را شناخت. صفحه 105. تضاد در روندها و ارزشها. صفحه 174. مشکل فرهنگ نادرست. صفحه 176. دل برباییم و زندگی کنیم. صفحه 179. فصل اول. یادی از دوران کودکی. دوران کودکی هر کس با هر شرایطی، هر امکاناتی و در هر محیطی برای خودش زیباست. اگر امکاناتی داشته باشد، کم و بیش از آن بهره میبرد. اگر هم نداشته باشد، جا نمیماند. ابتکاراتی را به کار میبرد که امکانات را برای بازیهای خود و جلب توجه دیگران فراهم میکند. برخی از کودکانی که امکانات دارند، شاید نتوانند از همه آنها آنگونه که می‌خواهند استفاده کنند. یا هنگام استفاده آنچنان با آنها خوش باشند. ولی آنهایی که از خود ابتکاراتی به خرج می‌دهند، آنچنان با تمام وجودشان از آن بهره می‌برند که نیاز کودکیشان برآورده می‌شود. بچه‌ها بازی با یکدیگر و شکل گروهی را دوست دارند و از ته دل از آن لذت می‌برند. کاری هم به داشتن و نداشتن ندارند. یک کودک به فکر کشف دنیای واقعی است. روحیه‌ای بسیار حساس دارد و آنچه در اطرافش می‌گذرد را ساده و از دید کودکانه خود می‌بیند. در محل زندگی ما نه روانشناس کودک بود، نه جایی برای مشاوره. نه والدین ما از روانشناسی کودک و ارتقاء شخصیت چیزی می‌دانستند، نه همسایه‌ها و دور و بری‌هایمان. ولی وقتی دور هم جمع می شدیم، به بازی‌های کودکانه خود عاشقانه عشق می‌ورزیدیم. بازی‌های ساده و گوناگونی که به قول امروزی‌ها سرشار از انرژی مثبت بود و ندانسته مهارت‌های اجتماعی را به ما می‌آموخت. نه اضطرابی داشتیم، نه افسردگی و استرسی. وقتی دور هم جمع می شدیم، چنان داد و بیداد می کردیم که ناخودآگاه برخی از همبازی‌ها که در زبان تأخیر رشد داشتند، خود به خود گفتار درمانی می شدند.
وضع زندگیم در کودکی در حد متوسط بود. پدرم حقوق بگیر بود. خیلی ها در آن زمان، یعنی دهه 40-50 شمسی، حسرت داشتن حقوق پدرم را می‌خوردند. دور و بر ما ضعیف‌تر از ما زیاد بودند. چند نفری هم بودند که وضعشان خوب بود. یادم می‌آید در این دوران کارهایی می‌کردم که بچه‌های در حد ما و ضعیف‌تر از ما که با من هم بازی بودند زندگی خوشی داشته باشند. چنان بازی‌های کودکانه شادی آفرینی می‌کردیم که بچه‌های از ما بهتران حسرت بازی و شادی با ما را داشتند. با همه امکاناتشان به منتکشی باباها و مامانهایشان می‌رفتند تا به آنها اجازه دهند که بیایند و با ما بازی کنند. اگرچه ما هم حسرت امکانات آنها را می‌خوردیم، ولی روزهایی را که به آنها اجازه داده می‌شد تا با ما هم بازی شوند، بهترین و شادترین روزهای زندگیشان بود. این ما را راضی می‌کرد که کمتر به داشتنها فکر کنیم. باباهایشان خیلی توجه نمی‌کردند، ولی مامانهایشان با نگاه‌های تحقیرآمیز وضعشان را به رخ ما می‌کشیدند. معلوم بود که بچه‌هایشان هم از این نگاه تحقیرآمیز مادرانشان دلگیر می‌شدند و دوست داشتند کنار ما باشند و به بازی با ما عشق بورزند. کمی که کوچکتر بودم، روزهای گرم تابستان تشتی را برمی داشتم. از چاه آب می کشیدم و تشت را پر از آب می کردم. وسط حیاط خانه‌مان می گذاشتم تا خورشید به آن بتابد و گرم شود. بچه‌های همسایه هم اگر تشتی داشتند می آوردند و کنار تشت من همین کار را می کردند. موقع ظهر که می شد، چنان با شوق در آنها تنی به آب می زدیم و شاد بودیم که نگاه مظلومانی بچه پولدارها و نگاه تحقیرآمیز مادرانشان را از پشت پنجره‌های خانه‌شان می‌دیدیم که به ما خیره شدند. کمی که بزرگتر شده بودیم، همین کار را به جای تشت با بشکه‌ها می‌کردیم. بزرگتر که شدیم، با رودخانه‌ها. رفتار و نگاه بچه‌هایی که در خانه استخرهای آب گرم سرپوشیده داشتند، نشان می‌داد که لذت و شادی‌های دور هم بودن و قهقه زدن ما در تشت‌ها و بشکه و رودخانه‌ها را نداشتند. با نگاه به همین یک نمونه خواستم بگویم که اگر فاصله ای بین ما و آنها است، از خودشان نیست. کودکان قلب‌های پاک و یک رنگ دارند و به با هم بودن عشق می‌ورزند. این بزرگترها بودند که می‌خواستند بین ما فاصله بیاندازند. فاصله ای که ندانسته از نظر جسمی و روحی و زندگی در اجتماع به بچه‌های خود زیان می‌رساندند. روزهای جمعه که می‌شد، بچه‌ها جلوی دروازه خانه‌مان جمع می‌شدند تا آنها را به سینما ببرم. پول‌هایشان را به من می‌دادند. بهای بلیت سینما 5 ریال بود. همه این اندازه پول نداشتند. آنهایی که 5 ریالی می‌دادند با آنهایی که 1 قران 2000 همه را روی هم می‌گذاشتم و به سینما می‌بردم. بلیت را که از گیشه می‌خریدم، بچه‌ها را به صف می‌کردم و با هر بلیت 2 نفر و کوچکترها را 3 نفر به داخل می‌فرستادم. بلیت پاره‌کن سینما از آشنایان و هم محلی‌های پدرم بود. فامیل نبودیم، ولی با ما هم نام بود و رفت و آمد خانوادگی داشت. قیافه هم برایش آشنا بود و مرا می‌شناخت. بر اساس این آشنایی و اعتمادی که به خانواده‌ام داشت، به من هم اعتماد کرده بود و درک می‌کرد که برای چه این کار را می‌کنم. به همین دلیل بدون آنکه به روی خود بیاورد، ملاحظه ما را می‌کرد و اجازه ورود می‌داد. بچه‌ها هم بدون آنکه متوجه چیزی باشند، با خوشحالی وارد سالن می‌شدند. از همان پول چندرغاز کمی را نگه می‌داشتم. سانسه اول که تمام می‌شد، برایشان نان و اگر می‌شد و پولمان می‌رسید، کمی هم پنیر می‌خریدم. خوشحالی از سر و رویشان می‌بارید. وقتی فیلم تمام می‌شد و نزدیک خانه‌های خود می‌شدیم، حرکات نمایشی فیلم را که بچه‌ها به نمایش می‌گذاشتند، همراه با لبخند رضایت و خوشحالی بزرگترها دیدنی می‌شد. گویی که بزرگترها هم در این هنگام از خانه بیرون می‌آمدند تا از حرکات نمایشی فیلم جدید بی‌نصیب نمانند. آخه هم وضع مالی و هم فرهنگ آن موقع و فیلم‌های نامتناسب با فرهنگ آن زمان پای خانواده‌ها را خیلی کم به سینما می‌کشاند. با آنکه هنوز تلویزیون به خانه‌ها نیامده بود،
بیشتر مشتریان سینما از جوانان و بچه‌ها بودند. یکی از روزهای صبح جمعه که دم دروازه رفتم، دیدم 3 نفر به جمع ما اضافه شده اند. 2 تا از بچه‌های همسایه که خیلی اجازه قاطی شدن با ما را نداشتند، به همراه یک پسر خوشتیپ با لهجه غلیظ فارسی. آره، مهمانی بود از تهران. 2-3 سالی هم از من بزرگتر و از من درشتر. مادرشان سپرده بود که آنها را هم با خود به سینما ببرم. آنها آوازه به سینما رفتن دست جمعی ما را شنیده و شادی و نشاط هنگام بازگشت ما از سینما را دیده بودند. این نخستین بار بود که به جمع ما می پیوستند. با آنکه در خانه تلویزیون داشتند، ولی معلوم بود که با نارضایتی پای تلویزیون در روز جمعه می نشینند تا اعتراض خود را به پیوستن به ما اعلام کنند. احتمالاً این بار هم به اصرار بچه‌ها به خاطر آن مهمان که از ما بزرگتر و همراهیشان می کرده، اجازه داده بودند که با ما به سینما بیایند. طبق معمول، بچه‌ها پولهایشان را به من دادند. یکی از آن 2 نفر هم پولشان را گرفت و داد به من. آنها هم با آنکه اجازه نداشتند زیاد با ما قاطی شوند، ولی با من خیلی راحت بودند. مانند سایر بچه‌ها دوست داشتند با هم باشیم. همین که از والدینشان دور شدند، به ما پیوستند. آنچنان که هیچگاه فاصله ای بین ما نبوده است. پول 3 نفرشان 20 ریال بود. هم پول بلیط هایشان 5 ریالی بود، هم 5 ریال اضافه تر برای خوراکی هایشان. راه افتادیم و رفتیم. از گیشه بلیط خریدم و به سبک همیشگی همه را به صف کردم و فرستادم داخل. وقتی داخل شدیم و همه روی صندلی ها نشستند، بچه تهرانی مهمان صدایم کرد و طلبکارانه جلوی من ایستاد. گفت: بقیه پولها رو رد کن بیاد. یک آن رنگم از رویم پرید و تمام وجودم سرد و بی‌حس شد. آخه تا آن لحظه جمله این چنینی نشنیده بودم. رفتارهای من همیشه از رو راستی بود و صداقت. گفتم: کدام پولها؟ گفت: همان پولهایی که بلیت کمتری خریدی و بچه‌ها رو 2 تا 1 کردی. به خیالش که خیلی زرنگ بود. از هیچ چیز خبر نداشت. مانده بودم که چه بگویم. نخستین بار بود که با چنین صحنه‌ای روبرو شده بودم. رفتارم با بچه‌ها به گونه‌ای بود که اصلاً به این چیزها فکر نمی‌کردیم. با کم و زیاده هم می‌ساختیم. نگاهی به بچه‌ها انداختم. هیچ حالت غیر عادی در آنها ندیدم. نه در آنها و نه در آن 2 نفر. همه با من بودند. آن 2 نفر هم تمایلی به رفتار و همراه بودن با او را نداشتند. با من خیلی راحت‌تر و خودمانی‌تر بودند تا با آن فامیلشان. همه با اعتماد و اطمینان کامل با من بودند. مرا بزرگتر خود می‌دانستند و به من تکیه کرده بودند. مانند کودکانی بودند که در کنار بزرگترهایشان احساس امنیت می‌کردند. وقتی چهره آنها را دیدم، به او گفتم: برو بشین تا موقع رفتن. سانس اول که تمام شد، پا شدم برای خرید خوراکی. او هم پا شد. هر جا می‌رفتم به دنبالم می‌آمد. واقعاً شگفت زده شده بودم که پیش خود چه فکر می‌کند. برای من همه چیز تازگی داشت. همان کار همیشگی خود را کردم. این بار کمی بیشتر پول داشتم. با پول اضافی خودمان نان و پنیر گرفتم. با 5 ریال آنها 2 تا پفک نمکی. اول نان و پنیر را بین همه تقسیم کردم، بعد پفک ها را. بچه‌ها در پوست خود نمی گنجیدند. آن 2 نفر هم آنچنان در خوردن با ما همراه شده بودند که انگار تا به حال لقمه هایی به این خوشمزگی را گاز نزده بودند. تازه وارد هم فهمید که پول اضافی را خرج بچه‌ها کرده ام. نه ادامه داد و نه به روی خود آورد. وقتی برگشتیم، مادرهای دیگر غرق در حرکات نمایشی بچه‌ها بودند، ولی مادر آن 2 منتظر پذیرایی از بچه‌ها که تا آن موقع ظهر بیرون از خانه بودند. آنها هم خود را عقب کشیده بودند تا دیده نشوند و بیشتر با ما بمانند. وقتی روحیه شاد و راضی بچه‌هایشان را دیدند، آن لحظه چیزی نگفتند و از نگاه تحقیرآمیز خود کمی کاسته بودند. ولی در دور همیهای همسایگی از خوشحالی و خوشگذشتن آن روز بچه‌هایشان برای دیگر مادرها سخن گفته بودند. یادی از دوران نوجوانی. بیشتر سرگرمی و بازی‌های دوران کودکی و نوجوانی هم کنار رودخانه‌ها و میان شالیزارها بود. از همان دوران کودکی می‌رفتم برای ماهیگیری. ابزارهای ماهیگیری هم بسیار ساده و ابتدایی بودند. چوبی از نی،
4 تا 5 متر نخ ماهیگیری، چوب پنبه، قلاب و یک مهره کوچک فلزی زنگ زده. چوب ماهیگیری را از نیهای پشت خانه‌مان می‌بریدم. یکی از نیهای جوانی که بخش بالایی آن مانند چوب لانسر خاصیت الاستیکی داشت. چوب پنبه را از روی شیشه‌های الکل صنعتی یا برخی از شربت‌ها که آن زمان به عنوان درپوش به کار می‌رفت برمی‌داشتم. مهره فلزی را هم از میان گلولای جلوی تعمیرگاه دوچرخه‌ای‌ها پیدا می‌کردم. بنابراین تنها نخ و قلاب را می‌خریدم و دیگر ابزارها را رایگان به دست می‌آوردم. نخست با کارد میوه‌خوری 2 تا 3 شیار نازک دایره‌ای شکل زیر بالاترین گره چوب درست می‌کردم. یک سر نخ را در داخل شیارها پیچانده و محکم گره می‌زدم. چوب پنبه را از عرض با سوزن سوراخ می‌کردم و سر دیگر نخ را از آن می‌گذراندم. قلاب را 20 سانت مانده به انتهای نخ جا می‌دادم و انتهایش را به مهره می‌بستم تا سنگین شود و قلاب را در آب نگه دارد. همه چیز آماده بود، به همین آسانی و سادگی. طعمه مانده که آن را هم از باغچه یا کنار رودخانه از زیر خاک بیرون می‌کشیدم، زنده و تازه، خوشبو و باب میل ماهی‌ها. رودخانه وقتی در مسیرش به مانعی برخورد کند، تغییر جهت می‌دهد. به میزان تغییر مسیری که می‌دهد، گودال یا آبگیری پدید می‌آورد که برای قلاب انداختن مناسب است. چون هم گودتر است، هم از میزان سرعت آب آنجا کاسته می‌شود و جای جمع شدن ماهی هاست. بیشتر این آبگیرها نزدیک خانه‌های مسکونی بودند. بعضی‌ها کاری با آدم نداشتند، ولی بعضی‌ها آنجا را محدوده خانه‌های خود می‌دانستند و نمی‌گذاشتند برای ماهیگیری به آنجا نزدیک شویم. یکی از این آبگیرها که کمی دورتر از خانه‌مان بود، پر بود از ماهی‌های حدوداً 10 سانتی ولی با شکم‌های پهن. به زبان محلی به آنها ماهی سیم یا پخت سیم می‌گفتیم. هوس ماهیگیری در آنجا را کردم. رفتم کنار آبگیر. تازه داشتم قلاب را آماده می‌کردم که دیدم زن خانه کنار آبگیر جارو به دست و داد و فریاد کنان به سوی من می‌آید. از ترس هر چه داشتم را جا گذاشتم و با 2 پای قرضی فرار کردم. بیچاره وقتی فهمید من ترسیده‌ام، صدا می‌کرد که کاری با من ندارد. میگفت که برگردم و وسایلم را بردارم. من فقط میدویدم و میخواستم خود را از آنجا دور کنم. عصر همان روز دیدم که ابزارهای ماهیگیریم را آورده و انداخته این طرف دیوار خانه‌مان. آبگیرها را از یک سو خانه‌هایشان محصور کرده بود و از سوی دیگر برگ‌های درختان و بوته‌های خاردار. 2 طرف جریان آب را هم با چادر می‌بستند و در فصل گرما از آن برای حمام کردن استفاده می‌کردند. به همین دلیل بود که نمی‌گذاشتند کسی حتی برای ماهیگیری هم به آنجا نزدیک شود. این که میگویم ماهیگیری، نه اینکه هر روز چند تا ماهی گنده یا چند کیلو ماهی از رودخانه می‌گرفتم و به خانه می‌بردم. نه، شاید روزی 1-2 تا ماهی کوچولوی 12 تا 16 سانتی می‌گرفتم و آخرش هم دوباره می‌انداختمش توی همان رودخانه. یک روز برای ماهیگیری رفتم کنار رودخانه. در سایه درختی پهناور و کهنسال که ریشه‌های ستبر و پیچ در پیچش از زمین بیرون زده بود نشستم. قلاب را گرفتم و کرم خاکی کوچولویی را به عنوان طعمه به آن زدم. چوب را با دست چپم گرفتم. با دست راست مهره را گرفته و به داخل گودال پرت کردم. چند لحظه بعد حس کردم ماهی‌ها به طعمه نزدیک شده. دور آن میچرخند و به آن نوک میزنند. ناگهان یکی از آنها به قصد بلعیدن طعمه به آن حمله ور شد. قلاب در دهانش گیر کرد. لرزه شدیدی به نخ، چوب و دستم وارد شد. چوب پنبه که روی آب شناور بود رفت زیر آب. با یک ضربه آرام و حساب شده چوب را کمی بالا کشیدم تا قلاب به خوبی در دهانش گیر کند. از جای خود پا شدم. چوب را از سطح آب بالاتر بردم. به آرامی عقب رفتم تا صید خود را از آب بیرون بکشم. چشمم به ماری افتاد که از کناره‌های آب به آرامی می‌گذشت. ماهی را با قلاب به سمت مار بردم. مار یک مرتبه جهید. ماهی را به دندان گرفت و یک دور به خود پیچید. چوب را بالا بردم تا جایی که ماهی و مار را با هم از آب بیرون کشیدم. نیش مار در بدن ماهی فرو رفته بود و نمی‌توانست از آن جدا شود. ماهی و مار هر دو از قلاب آویزان و معلق مانده بودند. منظره‌ای دیدنی شده بود. همسایه‌ها و رهگذران برای تماشا می آمدند. نگاهی به مار و ماهی و نگاهی به من می کردند.
لبخندی می‌زدند و می‌رفتند. مار با تلاش زیاد و بالا و پایین کردن خود را رهانید. داخل آب افتاد، با شتاب فرار کرد و لای سنگ‌ها پنهان شد. قلاب را بیرون کشیدم. ماهی نیمه جان را از قلاب درآوردم و داخل آب انداختم و رفتم. نخستین بیدار باش. دوران کودکی و نوجوانی ساده ای داشتم و پر از این خاطره ها، تا اینکه یک روز هنگام ماهیگیری یکی از همکلاسی هایم که خیلی با هم دوست و راحت و هم فکر بودیم آمد کنارم نشست. بعد از سلام و احوال پرسی کتابی را که در دست داشت به من داد و گفت تو این کتاب را بخوان و بگذار من به جای تو ماهی بگیرم. گفتم تو خودت آن را خوانده ای؟ گفت آره. گفتم کنارم بنشین و در حالی که مشغول ماهیگیری هستم داستانش را برایم تعریف کن. گفت نمی شود. خودت باید آن را بخوانی. کتاب را گرفتم و چوب ماهیگیری را دادم به او. نام کتاب ماهی سیاه کوچولو شاهکار زندگیات صمد بهرنگی بود. میدانستم که کتابخوانی دوستم از من بهتر است. فکرش هم از من بازتر بود. این را هم خوب میدانستم که کتاب را همین جوری برای خواندن به من نداده. بنابراین باید با دقت کتاب را می‌خواندم تا بتوانم پاسخگوی پرسش‌هایش پس از خواندن کتاب باشم. کتاب را با حوصله خواندم. وقتی کتاب را بستم پرسید تمام شد؟ گفتم آره. خب بگو ببینم چطور بود؟ خوب بود. همین؟ خوب بود؟ بگو ببینم چرا و کجا و کدوم بخشش خوب بود؟ خب تو بگو ببینم ماهیگیری چطور بود؟ من که سرم توی کتاب بود و هیچی ندیدم. اینقدر ماهی گرفتی که برای شام ماهی کباب کنیم؟ نه بابا اینجا که ماهی نداره. جا قحطی بود تو هم جا پیدا کردی برای ماهیگیری؟ چی شد؟ عروس رقصیدن بلد نیست؟ میگه زمین ناهمواره. اینجا پر از ماهیه. تو ماهیگیر نیستی. خب حالا هرچی. اگر ماهی دارد بعداً خودت بیا و بگیر. گفتی داستان کتابه خوب بود. بگو برای چه خوب بود؟ چه برداشتی از این داستان داشتی؟ اینکه ماهی کوچولو برخلاف دیگران اراده کرد از آن آبگیر بیرون بزند، به حرکت در بیاید و در راه تازه‌ای گام بردارد. نترسد، به گونه ای راه بیفتد که اگر هم به مقصد نرسید یکی دیگر راهش را ادامه دهد. آره، خوب خواندی و خوب برداشت کردی. حالا همه اینها را باید در جامعه و زندگی خودمان در نظر بگیریم و خودمان و دیگران را برای بازسازی و بهتر دیدن به حرکت در بیاوریم. حرفهای گنده گنده‌اش مرا زیر و رو می کرد. این حرفها در سالهای 1352 شمسی که کتاب خواندن و دانشجو بودن زیر ذره بین بود واقعاً گنده تر از دهان به نظر می رسید. حرفهای سیاسی و ترسناک بود. آن زمان کتاب غیر درسی را باید پنهان می کردی و پنهان می خواندی. این جور حرفها را باید با احتیاط و به آهستگی و زیر گوشی می گفتی. آن هم در جایی مثل سیاهکل که جوی کاملا سیاسی و امنیتی داشت. تازه 2-3 سال از جریان حمله به پاسگاه سیاهکل و خلع سلاح آن و پناه گرفتن مبارزان در جنگل‌های آن گذشته بود. هنوز خونهای سرخشان روی برف‌های سپید برای رهایی از نابرابری‌ها و دادخواهی‌ها می‌درخشید. یادی از جنبش سیاهکل. 11 سالم بود. روز 19 بهمن ماه 1349 شمسی. مادرم همیشه میگفت 9 روز از چله کوچک رفته بود که تو به دنیا آمدی. یعنی 19 بهمن ماه سال 1338 شمسی. داخل پرانتز این را گفتم چون تاریخ به دنیا آمدنم با تاریخ شناسنامه هم یکی نیست. همه جا برف و سپید پوش بود. آن موقع ها برف خیلی زیادی می آمد. بهمن ماه سال 1349 هم از سالهای پر برف بود. یکی از بزرگترین دلایل شکست زود هنگام مبارزان جنگل‌های سیاهکل هم همین برف و سرما و دسترسی نداشتن به آذوقه بود. آنها آدم‌های باسواد، آزموده و روشنفکری بودند و به رهایی رنجبران و زحمتکشان می‌اندیشیدند. آمده بودند تا آغازگر انقلابی علیه ظلم و ستم باشند. نپرسید که با این همه تعریف پس چرا زمستان پربرف را برای مبارزه و آزادخواهی انتخاب کرده بودند. آنها ناچار به این درگیری شدند. زیرا در همان زمان یکی از همرزمانشان دستگیر شده بود. آنها هم برای رهایی او و احتمال تاب نیاوردنش زیر شکنجه‌های وحشتناک ساواک داخل پرانتز سازمان اطلاعات و امنیت آن زمان
و لو رفتن مبارزه و نقشه‌هایشان تن به مبارزه زود هنگام دادند. همه این زنده یادان کشته، اعدام یا به زندان‌های طولانی مدت محکوم شدند. یک گروه 22 نفره کوه و شهر، 13 تن از این دلاور مردان در اسفند ماه 49 به حکم دادگاه نظامی تیرباران شدند. دلم برایشان می سوزد. اگرچه از نظر اعتقادی پایبند مکتب خاصی بودند و ایدئولوژی ویژه خود را داشتند، ولی گام‌هایشان استوار و صادقانه بود. برای رهایی زحمتکشان آمده بودند. هدفشان جای ستایش داشت. خوب می دانستند که این چنین گام برداشتن تاوان هم دارد. تاوانی پربها به قیمت از دست دادن جان با سخت‌ترین و عذاب‌آورترین شکل ممکن. آنها آگاهانه و عاشقانه تاوان سنگینی را پرداختند. نشان و شعارشان داس و چکش بود. برای دادخواهی از برزگر و کارگر آمده بودند. نمی‌دانستند که روزی همان رنج دیدگان ساده اندیش به نیرنگ اربابانشان آنها را در محاصره خود قرار می‌دهند و با داس و چکش به جانشان می‌افتند. ساواک با توجه به قدرت و نفوذی که داشت کار خود را خوب انجام داده بود. به شیوه خود دیدگاه مردم و منطقه را مسموم کرده بود. به روستاییان داخل پرانتز طبق معمول طاغوتیان گفته بودند که عده‌ای خرابکار، آدمکش، یاغی، غارتگر، خطرناک، خارجی، کمونیست خدانشناس و نقطه‌چین به این حوالی آمده اند حواسشان را جمع کنند که اگر غریبه ای را در این حوالی دیدند فوراً گزارش دهند. آنها را چنان ترسانده بودند که حتی زنان روستایی هم با سیخ‌های کباب به کمک داس و چکش شوهرانشان برای صدمه زدن و دستگیری غریبه ها آماده باش بودند. در یک فرهنگ تبلیغاتی یکسویه و از ریشه نادرست، حقیقت و درستی ها پنهان میمانند و متاسفانه مردم از حقیقت گویان متنفر و دور میشوند. هرچه ناآگاهی بیشتر و سطح شعور پایین‌تر باشد، واقعیت‌ها نیز کم رنگتر و تنفرها بیشتر می‌گردد. روستاییان بیخبر از همه جا برای خوشخدمتی و رهایی از ترس مأموران امنیتی و نوچه‌هایشان چهارچشمی مراقب بودند. داس به جنگ سلاح، داسی که نشان رهایی بود و سلاحی که به نام رهایی. بیچاره‌ها مانده بودند که چه کنند. به روی زحمتکشانی که به نام آنها به پا خواسته‌اند اسلحه بکشند تا خود را برهانند یا سلاح را بر زمین بگذارند و از جان خیش بگذرند و برنامه خود را ناتمام رها کنند. انگار خود برزگرهای داس به دست بو برده بودند که آنها از سلاحشان استفاده نخواهند کرد که از آنها نمی ترسیدند. آرامش و وقار را از چهره‌هایشان می خواندند و فهمیده بودند که آنها نه تنها یاغی و ترسناک نیستند که بسیار فروتن و افتاده اند. اما در آن لحظه این چیزی را عوض نمی کرد. برای خودنمایی و بهانه خدمت به شاهنشاه هم که شده بود، آنها را کتبسته تحویل می دادند. زخمهایی هم به سر و رویشان می زند تا خوشخدمتی ها زیادتر نمایان گردد و شاختر و پر اهمیتتر نشان داده شود. این آتش از آتش جهنم داغتر و سوزانده تر است. جسم و جان را با هم می سوزاند. دردی که به قول گفتنی هیچ آزمایشگاهی قادر به نشان دادن آن در برگشت نیست. تصمیمی دشوار بود، اما نه برای آنها. آنها راهشان روشن و پرآوازه بود. راهی را برگزیدند که در آن گام نهاده بودند. راهی همسو با باورهایشان. راهی که آیندگان به آنها ببالند و ادامه دهنده راهشان به گونه ای دیگر و متناسب با زمان خود باشند. زخم برداشتن با داس، آن هم از چهره‌های سوخته و دست‌های پینه بسته، چه زجرآور است. تصور کنید که آن لحظه چگونه به یکدیگر، به آرمان‌هایشان، به مردم داس به دست و آینده و سرانجام خود نگاه می‌کردند و چه بر آنها می‌گذشت. اما دیگر دیر شده بود. هرچه گفتند که ما برای چه آمده ایم و برای چه سلاح در دست گرفته ایم سودی نداشت. مردم نیاز به آگاهی داشتند و اکنون وقتش نبود. باید زودتر به این فکر می‌افتادند. هیچ کس بدون اشتباه نیست. بسیاری از اشتباهات ناشی از دانش زمان است. آنها در آن لحظه به خیلی چیزها پی بردند.
تصمیم بخردانه همسو با آرمانهایشان گرفتند. سلاح‌ها را بر زمین گذاشتند و تسلیم داس‌ها شدند تا دیگران اندیشه کنند و راهشان را به گونه‌ای دیگر ادامه دهند. با این کار پسندیده به ما یاد دادند که باید جهانبینی خود را بر اساس دانش و اندیشه کارآمدتری استوار کنیم. یعنی گل به جای گلوله و پرهیز از هر گونه خشونت. یادشان گرامی و پاینده باد. در آن زمان من در سن و سالی نبودم که بتوانم چگونگی این خیزش را درک و تجزیه و تحلیل کنم. تنها از این و آن چیزهایی می شنیدم و نمی دانستم حرف چه کسی یا چه کسانی را باید باور کنم. یکی می گفت آنها برای نجات ما آمده بودند. نباید آنها را تحویل پاسگاه و نیروهای امنیتی می دادند. دیگری می گفت آنها بر علیه شاه به پا خاستند. شاه سایه خداست. آنها به جنگ خدا رفتند. همه آنها را باید زنده زنده در آتش سوزاند. یکی دیگر می گفت با هم جمع نشوید و صحبت نکنید. تجمع بیش از 3 نفر را می گیرند و می برند. هر کس را ببرند پدرش را در می آورند. در همین پاسگاه زجر کشش می کنند. چه برسد به بالا دسترها. من و همسن و سالهای من بیشتر به تماشای هلیکوپترها می رفتیم. هلیکوپترها معمولاً در زمینهای صاف ضلع شرقی یا کمی پایینتر از ضلع شمال شرقی تنها در مانگاه آن زمان سیاه‌کل فرود می آمدند. یک روز ظهر که از خانه به مدرسه می رفتم نزدیک یکی از آن هلیکوپترها شدم. هیچ کس آنجا نبود یا لااقل من کسی را نمی دیدم. از روی کنجکاوی یواشکی از پله‌هایش رفتم بالا و درست و حسابی داخل کابینش را ورانداز کردم. کلاس 5 دبستان بودم. در دبستان فرهنگ درس می خواندم. در وسط حیاط مدرسه یک چاه آب بود که با تلمبه‌های دستی از آن آب می کشیدند. در کنار چاه میله‌ای به ارتفاع حدوداً 1.5 متری قرار داشت. تکه‌ای از ورق آهنی را با سیم مفتول به آن آویزان کرده بودند. چکش کوچکی هم کنار آن گذاشته بودند. این زنگ مدرسه ما بود. وقتش که میشد مدیر یا ناظم مدرسه روی پله‌های ورودی به کلاس درس‌ها می ایستاد و با اشاره سر یا دست فرمان به صدا درآمدن زنگ را صادر می‌کرد. یکی که زرنگ‌تر و بلند قامت‌تر بود خود را به آن می‌رساند، چکش را برمی‌داشت و با غرور و افتخار 3 بار بر آن تکه ورق آهنی می‌کوبید. صدای درنگ درنگش همه را به صف می‌کشاند. تا کلاس 5 را در این مدرسه درس می‌خواندیم. از سال 2 دبستان هنگام زنگ دور و بر میله زنگ می ایستادم تا شاید برای 1 بار هم که شده زنگ مدرسه را به صدا درآورم. در گیرودارهای سال 49 بود. نزدیک مدرسه هلیکوپتری در حال فرود آمدن بود. همه جمع شده بودند تا به تماشای فرود آن بنشینند. هنگام زنگ مدرسه بود. من خود را به مدرسه رساندم. هیچ کس در حیاط مدرسه نبود. حتی 1 نفر. مدیر و ناظم و تعدادی از معلم‌ها در دفتر مدرسه نشسته بودند. به میله زنگ تکیه دادم. در رویای به صدا درآوردن زنگ مدرسه بودم. امروز دیگر کسی اینجا نیست. مدیر با ناظم چاره ای ندارند و باید به من برای زنگ زدن اشاره کنند. منتظر ماندم. کمی از وقت زنگ مدرسه گذشته بود. هنوز هم هیچ کس غیر از من در حیاط مدرسه نبود. خدا می‌کردم تا کسی نیامده دستور زنگ زدن صادر شود. چشمم به درب دفتر بود. آقای مدیر بیرون آمد. روی پله‌ها ایستاد. 4 چشمی چشم به اشاره او دوخته بودم. نگاهی به حیاط کرد. هیچ کس نبود. با صدای بلند گفت: برو به بچه‌ها بگو بیایند به مدرسه. بغض کردم. 1-2 قدم جلو آمدم. ایستادم و از خود پرسیدم: پس زنگ چی؟ از تماشای فرود هلیکوپتر گذشتی که زنگ بزنی؟ برگشتم، چکش را برداشتم، هر چه زور داشتم بر سر زنگ کوبیدم. نزدیک به 10 بار. چکش را انداختم. دویدم و خود را به جمع تماشاگران هلیکوپتر رساندم. هنوز باله‌هایش میچرخید و نظامیانی که پیاده میشدند کلاه‌هایشان را محکم گرفته بودند که باد نبرد. زنگ اول آن روز کسی در کلاس درس حاضر نشد. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی
از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com به دنبال ماهی سیاهه. از گذشته و دوران نوجوانیم گفتم که بدانید چرا به دنبال ماهی سیاه راه افتادم. رفتم. از پیچ و خم‌های گذر زمان گذشتم. گاه بیراهه رفتم. گاه در دام افتادم. گاه نیرنگ‌های نیرنگ بازان را باور کردم. سالهای سال فریب آنهایی را خوردم که باورشان کرده بودم. گاهی برمیگشتم به عقب. به خود می آمدم و دوباره راه می افتادم. ناامیدی در کار نبود. شاید بپرسید چرا این همه گاه آوردن؟ پاسخش ساده است. اگر راه بیفتی در میابی. حکایت آن مرد پیر و کمر خمیده است که از راه میگذشت. جوانی او را دید و با پوزخند از او پرسید: پیرمرد، این کمان را به چند میفروشی؟ و پیرمرد در پاسخ به او گفت: اگر به سن من برسی روزگار آن را به تو هدیه خواهد داد. آری، حتی در بهترین شرایط ها هم برای شدن راهی پرپیچ و خم در پیش داریم. نیمی از عمرت برای باورهای بیهوده‌ای می‌گذرد که حاضر هستی تا پای جان برای آن ایستادگی کنی. اگر شانس آوردی و زنده ماندی، می‌بینی که همه اش پوچ بوده است. دشوارتر از این داریم. چه بگوییم؟ بگویم همه جانباختگان راه آزادی و زنده یادان به اشتباه و بیهوده رفته اند؟ نه، هرگز. اگر هم به اشتباه رفته باشند، بیهوده نرفته اند. آنها با گذشتن از جان خیش و فداکاری هایی که کرده اند آموزگاران ما هستند. اگر آنها و مانند آنهایی نبودند، حقوق بشری پدید نمی آمد. ارزش های انسانی خود را نمایان نمی کرد. طبیعت ناشناخته می ماند. حرکت ها و روندهای رو به رشد و همگام با طبیعت در جا می زد و گندیده می شد. هیچ می دانید اگر طبیعت را به حال خود بگذارید، همین خزه ها آن را نابود خواهند کرد. خودم از آنها آموختم که برای مبارزه و دادخواهی نه تنها سلاح‌ها را باید بر زمین گذاشت، بلکه مشت‌ها را هم نباید گره کرد. با زبان کودکانه با خود به نام اندیشه نجوا می کردم. بابام بود زرنگ، با خود داشت تفنگ. تفنگ بابام بود خوب و قشنگ. آرزو داشتم تفنگ بابا در دست بگیرم. در هدف خود مانند بابا سنگر بگیرم. اما بابا گفت یک حرف قشنگ: امروز دیگر پیر گشته تفنگ. اندیشه امروز پیروزه در جنگ. اندیشه امروز پیروزه در جنگ. حرفای بابا در گوش کردم. تفنگ بابا از دوش کندم. انگار می گفت باز هم بابا از آینده، از نسل فردا. دنیای فردا به به چه زیباست، نه جای رنگ و نه جنگ باباست. دنیای کوچک، کوچکتر از ده، آرام کنارش، خوابیده آرش. دیگر نیاز نیست تیر و کمانی. صلح است، صلح است، صلح جهانی. اگرچه مبارزان سیاهکل نتوانستند به اهداف نظامی خود دست یابند، ولی این جنبش بدون پیامد هم نبوده است. نوشته هایی که در کتاب ها، سایت ها و صفحات وب ها درباره پیامدهای خیزش سیاهکل آمده و مورد توافق همگی قرار گرفته این است که از آن به عنوان بزرگترین عملیات مسلحانه بر علیه رژیم شاه یاد می شود. این واقعه باور ضربه پذیر بودن نظام قدرتمند شاهنشاهی از طریق مبارزه مسلحانه را تقویت نمود. فداییان آن را یک پیروزی تبلیغاتی خواندند که نشان داد یک گروه کوچک از افراد مصمم می تواند کل رژیم تا دندان مسلح پهلوی را به هراس افکند. روز 19 بهمن روز قیام سیاهکل نام گرفت و در تاریخ ایران به عنوان روز پیدایش جنبش چریکی معرفی گشت.
حکومت وقت هراس در دل افکند و به دنبال اعدامها تبلیغات وسیعی به منظور جوسازی علیه چریکا به راه انداخت. حتی 51 تن از دانشجویان چپگرا را که ارتباطی با فداییان نداشتند در تهران بازداشت کرد. بدون برنامه از پیش تعیین شده، دانشگاه تهران را به مدت 1 هفته تعطیل نمود. همچنین کنفدراسیون دانشجویان ایرانی خارج از کشور را به عنوان توطئه‌ای بین‌المللی غیرقانونی اعلام کرد. میتوان گفت که این واقعه موجب تسریع و شتاب بیشتر فعالیت سایر گروه‌های انقلابی و بروز ناآرامی‌های دانشجویان در تهران شد. گروه دیگر از فداییان که در آن زمان یک تیم شهری را سازمان داده بودند، روز 14 فروردین 1350 به کلانتری قلهک حمله کردند و مسلسل نگهبانان کلانتری را به غنیمت گرفتند. باقی مانده گروه روز 19 فروردین 1350 سرلشکر ضیا فرسیو، رئیس اداره دادرسی ارتش شاهنشاهی که فرمان حکم اعدام 13 نفر از چریکا را صادر کرده بود، به قتل رساندند و بار دیگر سبب ناآرامی‌ها و معرفی حضور اعتراضی خود شدند. درسی از مبارزان سیاه‌کل. من از سواد و دلاورمردی آنها درس‌ها آموخته‌ام. یاد گرفتم که برای یک بینش درست تنها خواندن و اندیشیدن کافی نیست. سواد باید با شعور همراه باشد. آنها با سواد با شعور بودند. کسی که نتواند در یاد گرفتن آموخته‌هایش اظهار نظر کند، شعور و درک سواد آموزی را ندارد. این نتوانستن گاهی از بیمایگی است، گاهی از تن در دادن به بیشعوری. سواد تنها خواندن و نوشتن و دکتر و مهندس و فیلسوف شدن نیست. سواد توان دگرگون شدن است. خواندن و اندیشه‌ات باید به گونه‌ای باشد که بتواند نگاهت به زندگی را ژرف‌تر کند. راه درست زمانی پیدا می شود که بتوانی خیلی آسان از وابستگی‌ها و دلبستگی‌های در گوش فرو رفته رها شوی. از آموخته‌های نادرستت بتوانی آسوده بگذری و شهامت دور ریختن آنها را داشته باشی. وقتی به دنبال ماهی سیاه کوچولو راه افتادم، فکر می کردم او به راه افتاده. راه را باز، روشن و هموار کرده و من به دنبالش آسوده و با دردسر کمتری خواهم رفت. فکر می کردم ناهمواری های راهم را هموار کرده است. راهی را که او با رنج و دشواری و کمر شکستنها رفته، من دستهایم را در جیبم خواهم گذاشت، سود زنان و قدم زنان راست خواهم رفت. ولی هرچه جلوتر می رفتم می دیدم که راه من هم ناهمواری های بسیاری دارد. این همه دلاورمردی ها و جانبازی های تاریخی، بیرون آمدن از استبداد تنها برای آغاز بوده است. هنوز هم راه پرپیچ و خم بود و دشوار و دشوارتر می شد. اگر او از لابلای سنگ ها و خزه های چسبناک گذشته بود، من باید از لایه بتون ها و سیم های خاردار می گذشتم. با همه احوال او از من زودتر راه افتاده بود. روزنه هایی را که سوسو می کردند او باز کرده بود. برای همین ارزش داشت که راه بیافتم. زیرا آموختم که باید از خرد درست بهره ببریم. به خود گفتم به دنبال کسی راه افتادن کافی نیست. باید چنان باشی که اندیشمندان و بزرگان و روشنگرایان و آزادمردان تو را بپذیرند. آموختم که از هیچ کس، حتی از هیچ پیام‌آوری پیروی نکنم، ولی چنان باشم که آنها با نگاه به اندیشه هایم مرا از پیروان راستین خود بدانند. آموختم که هر کسی درست بیفتد برمیخیزد و بهتر می ایستد. همین ها بود که به من انرژی میداد، گامهایم را استوار می کرد تا به حرکتی رو به جلو و رو به رشد برای پدید آوردن نظم جهانی امیدوار باشم. به دام انداختن ماهی سرخه. رفتم. سالهای سال رفتم.
آنچنان از کودکی گوشهایم را پر کرده بودند و آنچنان مرا ترسانده بودند که برای دگرگون شدن 45 سال به دنبال ماهی سیاه کوچولو بودم. 45 سال زمان کمی نیست، خودش یک عمر است، آن هم عمری که به حال خود نمی گذشت، پر از فراز و نشیب بود. از همان زمانی که برای نخستین بار کتابش را خواندم، هنوز هم با همین نام می نامیدمش، ماهی سیاه کوچولو. همان گونه که اگر 50 سالت هم بشود، دکتر و مهندس هم که بشوی، باز هم پدر و مادرت تو را به چشم بچه عزیز می بینند. اینک به جلفا رسیده‌ام، در آذربایجان شرقی، از آنجا به سیاهرود، کنار رودخانه سیاهرود، کناره جنوبی رود ارس. تابستان بود. بسیاری با قلاب‌های آویزان برای ماهیگیری کنار رودخانه ایستاده بودند. وراندازی به آب رودخانه کردم. آب اینجا با رودخانه‌های ما فرق داشت. هم پهن‌تر بود، هم گودتر. شدت جریان آبش هم بیشتر بود. آبگیرهایش هم از همدیگر فاصله بیشتری داشتند. راهی را که من پیموده‌ام مرا آب دیده و کار آزموده کرده است. می‌دانم در اینجا به آنچه می‌خواهم خواهم رسید. نمی‌گویم پایان راه هستم، نه پایانی برای خود و نه پایانی برای شما. این پایان شاید به پایان من نزدیک باشد، ولی اندیشه هایم را که با خود به خاک میبرم همچنان به تازه های آینده چشم دوخته است. زیرا تا زندگی هست، جهش های تکاملی هم هستند. جهش سر در آوردن از تازه ها برای ادامه زندگی و رهایی از بنبست هاست. بر این باورم که تا زندگی هست، جهش پایان ندارد. کناره رودخانه سیاهرود، کمی پایین تر از تنگه ای خروشان، پشت صخره ای ایستادم. آب با گذر از آن تنگه و برخورد به صخره میچرخید. پهنایی آرام و گود ایجاد کرده بود. غروب بود. از شدت نور و گرمای خورشید کاسته شده بود. نسیم ملایم و روح بخشی میوزید. رودخانه و شاخ و برگ درختان می نواختند و پرندگان آواز می خواندند. آموختم که موسیقی را هنر بدانم. هنر زیبا دوستی و نظم دادن به آواهای هرج و مرج. از شاخسارها گرفته تا جویبارهای میان سبززارها و حتی همهمه زنبورها و وزوز مگسها. به راستی که می توان با نواهای دلانگیز و آواهای خوش یک موسیقی به آرامش رسید و سبکبال شد. زمان و مکان هم دست شده بودند. همه چیز سبز در سبز بود و پر از شور و شوق و نشاط و همدلی. شاخ و برگ‌های درختان در هم تنیده، نوای رودخانه، آواز پرندگان، پیچ و خم رودخانه، همه دست به دست هم داده بودند و طبیعتی به پا کرده بودند که جان میداد برای ماهیگیری. بوی ماهی سیاه مشامم را نوازش میداد. اینجا باید پایان دیگری باشد. پایانی پس از تلاش‌ها و دردها و فرازها و نشیب‌هایش. پایانی دیگر برای آموخته‌ها، آزموده‌ها، دیده‌ها و شنیده‌ها. می‌خواستم بگویم پایان، ولی نتوانستم. زیرا می‌دانم که این هم تنها یک آغازی دیگر خواهد بود. این آغازها هستند که زندگی را زیبا می‌سازند. روی علف‌های کنار صخره نشستم. نخ و قلاب و چوب پنبه و مهره فلزی را از کوله‌ام درآوردم. قلابم را آماده کردم و در پهنای آرام رودخانه به آب انداختم. بسیاری بادم و دستگاهی مجهز آمده بودند. ابزار ماهیگیری من در برابر لانسرهای آویزان رودخانه ناچیز و بسیار ابتدایی به نظر می آمد. همه یک جور دیگر به من و ابزار ماهیگیریم نگاه می کردند. طولی نکشید که از لرزش‌های نخ فهمیدم دور و بر قلابم خبرهایی است. همه حواسم را گذاشتم تا شکارم را از دست ندهم. انگار یک ماهی گنده به قصد به دام افتادن در قلابم آمد و خود را در آن گرفتار کرد. هیچ شباهتی به ماهیگیری‌های قبلی هم نداشت. ماهیگیرها می‌دانند
که ماهی ابتدا دور طعمه میچرخد، وراندازی میکند، چند بار به آن نزدیک میشود و به حساب خودش با یک هجوم ناگهانی با دهانش طعمه را برای بلعیدن میگیرد. ولی این بار به نظر می آمد که ماهی به میل خود را درگیر قلابم کرده است. یک آن دیدم که نخ ماهیگیریم کشیده شد. چوب پنبه در زیر آب ناپدید گشت و خیلی زود ماهی آرام گرفت. به آرامی آن را به سوی خود کشیدم. هرچه نزدیکتر می شد سنگینتر به نظر می رسید. فهمیدم که ماهی گنده‌ای به دام من افتاده است. به کناره رود که نزدیک می شد به زور آن را می کشیدم. نزدیک سطح آب که آمد اندازه و سرخیش نمایان شد. من بی خیال بودم ولی ماهیگیر کناریم آمد تا با ابزار چماق مانندی که در دست داشت بکوبد به سرش و من نگذاشتم. حق با آن ماهیگیر بود، چون وقتی یک ماهی گنده را صید می‌کنی نباید یک مرتبه آن را به سوی خود بیاوری و از آب بیرون بکشی. این کار ناشیانه و نشان بی تجربه بودن ماهیگیر است و ماهی را فراری خواهد داد. در حقیقت هنگام هجوم ماهی به طعمه باید نخ را محکم نگه داشت تا قلاب در دهانش گیر کند. بعد از آن باید نخ را حساب شده آزاد کرد تا بتواند جست و خیز بزند و خود را خسته کند. سپس آن را به آرامی و با احتیاط به سوی خود بکشی و چماقی بر سرش بکوبی. زیرا بدن ماهی هم لیز است و هم جست و خیزهایش بسیار قدرتمندانه. همه از گرفتن آن ماهی گنده با آن ابزار ساده شگفت زده شده بودند. خصوصا از گرفتن یک ماهی گنده سرخ، آن هم در سیه رود. ماهی‌های این رود اسبله یا گربه ماهی، صوف، زردپر و کپور هستند. ماهی من همانند تک گلی سرخ، گل سرخی در میان سبززار بود. برای من هم شگفت‌آور بود که چرا این ماهی سرخ به دام من افتاده. من به دنبال یک ماهی سیاه کوچولو بودم. وقتی قلاب را از دهانش درآوردم و چشم در چشم هم دوختیم، بی اختیار پرسیدم: پس چرا سیاه نیستی؟ سیاه؟ ها؟ ماهی سیاه؟ همان ماهی سیاه پرآوازه؟ نکند این همه راه پرپیچ و خم را برای گرفتن ماهی سیاه آمده ای؟ برای چه به دنبال ماهی سیاه اومدی؟ ماهی سیاه کوچولو. کوچولو؟ میدونی چند سال پیش بود؟ برای من همون ماهی سیاه کوچولوست. خب هرچه میخواهی صداش کن، ولی آن دیگر بین ما نیست و به یادها پیوسته است. یعنی چه بین ما نیست؟ برای نجات جان دیگر ماهی‌ها در درگیری با مرغ ماهیخوار و کشتن آن جان خود را هم از دست داد. باورم نمی شود. آخه من اکنون همینجا بویش را می شنوم. یادی از صمد، معلم روشنگر. این بوی ماهی سیاه نیست. این بوی آموزگارش صمد است که در سر تا سر رود ارس به مشام می رسد. کسی که برخلاف میل دیگر ماهی‌ها راه را به او نشان داد و به راهش انداخت. صمد را هم می شناسم. آموزگار، نویسنده، شاعر، مترجم، پژوهشگر فولکلور آذری، کنشگر فرهیخته، صمدی که به گفته خودش هر جا نمی بود به خود کشید و نمو کرد، مثل درخت سنجد، کج و معوج و قانع به آب کم، اما باید افزود که پربار و گرانمایه، آموزگاری راست قامت و سرافراز. درسهایش نه تنها برای روستاییان آذربایجانی که برای جهانیان درس بود. در دوران آموزگاری و دبیریش به جرمهای واهی چون بیان سخنان ناخوشایند در دفتر دبیرستان برای همکاران و افزایش فعالیت‌های فرهنگی بارها برایش پاپوش درست کردند. کارش به دادگاه و صدور حکم تعلیق از خدمت کشید. ولی دیری نپایید که تبرئه شد و به کلاس درس بازگشت. به نظر من صمد یک چهره شناخته شده وابسته به قشر و گروه خاصی به نظر نمی آید و به عموم جامعه تعلق دارد. سازمان چریک‌های فداییان خلق صمد را از آن خود می دانستند و می دانند.
نظر تو در این باره چیست؟ نظر من هم چیزی شبیه به نظر تو است. چون هیچ گروه و سازمان و گرایشی را نمی بینی که بخواهد مخالف صمد باشد یا از او بدگویی کند. حتی در زمان شاه هم او را به همکاری در سازمان پیکار با بیسوادی دعوت کردند که خود صمد آن را نپذیرفت. ولی نباید نادیده گرفت که صمد با چهره‌های تأثیرگذار سازمان چریک‌های فداییان خلق دیدارهای مخفیانه ای داشته است. شاهد و نمونه غیرقابل انکارپذیر بودن آن را میتوان از شعر فتح باغ از خانم فروغ فرخزاد، شاعر توانا و روشنفکر یاد کرد. فروغ در این شعر به روشنی اشاره دارد به نشست و دیدار و گفتگوهای صمد با برخی از چهره‌های سازمان فداییان خلق که در خانه خود فروغ صورت گرفته است. راز مرگ مشکوک صمد. یادش گرامی و نامش پاینده باد. با همه این حرفها بیشتر به یک چهره ملی شناخته شده در جامعه مطرح است. ولی هنوز هم که هنوز است، مشکوک به مرگ او هستم. تو در رودخانه ارس بوده ای. از واقعیت مرگ مشکوک او چه می‌دانی؟ مرگش عادی بود یا یک قتل شهیدگونه؟ نه، اصل ماجرا را بخواهی نمیتواند قتل به قول خودت شهیدگونه باشد. اگر میگفتی خاموشی، مردن و از دست دادن او شهیدگونه بود به آسانی میپذیرفتم، اما قتل نه. در جو سیاسی آن زمان کنار آمدن با واقعیت مرگ صمد، آن هم در سن 29 سالگی و چهره ماندگار و درخشانی که از خود به جای گذاشته بود، کار آسانی نبود. آنچه توانست به این شایعه قوت ببخشد، محل غرق شدن و توان مانور روشنفکران آن هنگام بود. صمد علاوه بر آشنایی با چهره‌های سازمان فداییان خلق، چون امیر پرویز پویان، با بسیاری از روشنفکران زمان خود مانند جلال آل احمد، غلام حسین ساعدی و نقطه‌چین در ارتباط نزدیک بود. این جامعه معترض روشنفکری آن دوران بود که شایعه قتل و شهید شدنش توسط نیروهای امنیتی و ساواک را در دهانها انداخت. محل غرق شدنش هم در همراهی باور آسان و بی تردید آن شایعه به داد معترضان رسید. رود ارس، سواحل روستایی کوانق، نزدیک پاسگاه، همراه بودن با یک افسر دامپزشکی، دو نیروی محرکه بسیار قوی، جامعه روشنفکری از یک سو، نیروی ژاندارمری از سوی دیگر. پس شهادتش را تنها در حد یک شایعه باید پذیرفت؟ من هم در این زمینه کنجکاو بودم. خیلی بررسی کردم. نتیجه همه بررسی ها این شد که رفته بود تنی به آب بزند. جریان تند آب او را با خود برد. شنا بلد نبود و غرق شد. یعنی به یقین رسیده ای که او را نکشتند و دیگر هیچ شبهه‌ای به جای نمیماند؟ آری، حقیقت همین است. جای هیچ شک و شبهه‌ای نیست. این موضوع را برادرش هم تایید می‌کند. می‌گوید 2 ماه بعد از غرق شدن صمد همان افسر دامپزشکی را دیدم. می‌دانستم که صمد شنا بلد نبود. آنجا برایم روشن شد که قتل صمد فقط و فقط شایعه بوده است. در ضمن اشاره ای داشت به یکی از اهالی روستا که چگونگی غرق شدن صمد را به چشم دیده است. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. راه ماهی سیاهه. من هم پذیرفتم که او را به قتل نرساندند، اما این چیزی از ارزش او کم نمی کند. او شمع که نه، مشعل درخشانی بود که رود ارس با آن همه طغیان و تندیش نتوانسته خاموشش کند و هنوز می درخشد که من این همه سال و این همه راه را برای رسیدن به ماهی سیاهه آمده ام. میدانم. میدانی؟ از کجا میدانی؟ چیه؟ به من نمیاد؟ چون رنگم سرخه به من نمیاد؟ برای من رنگ و نژاد و زبان و جنسیت و دین و آیین و اینجور چیزها مهم نیست.
برای من ارزش‌های نیکو و درست انسانی در زندگی اهمیت دارند. خوبه، اگر اینجوریه که تو میگویی باشه، ما خیلی آسان میتوانیم با هم گفتگو کنیم. آره، شباهت‌هایی با هم داریم که ما را به هم نزدیک کرده. شباهت‌ها مهم نیست، مهم این است که میتوانیم به راحتی با اختلاف‌های هم کنار بیاییم. راست گفتی. میخواهم بدانم که تو درست همان راه ماهی سیاه را رفته ای و میتوانی جایش را برایم پر کنی؟ نه، هرگز. تو دیگر چرا؟ میدانم با دیدن من شگفت زده شده ای و در حال خود نیستی. به خود بیا. تو خوب میدانی که آن یک نسل قبل از من بود. زمان من با زمان او خیلی فرق دارد. آن یک من برای زمان خودش بود و من یک من دیگر برای زمان خودم هستم. تو زبان مرا میفهمی، زیرا زمان مرا میفهمی. مگر این را تو خود نگفته ای که دو کس که زمان هم را نفهمند، زبان هم را هم نخواهند فهمید؟ چه خوب، همان حرفای دل مرا میزنی. پس تو هم با برخی از کارهای او موافق نبوده ای. نه، با آنکه به راه افتادن، شهامت داشتن، برای رنج دیدگان به پا خواستن، بیرون زدن از باورهای نادرست و خیلی چیزهای دیگر را از او آموخته‌ام، در برخی جاها هم در برابرش ایستاده‌ام و راه خود را رفته‌ام. این به معنای مخالفت و در برابر او ایستادن نیست. شاید اگر به جای او و در زمان او بودم، دیدگاهی همچون او داشتم. من هم به دنبال او درس‌هایی آموختم که گاهی ناچار شدم جاهایی در جای پای او قدم نگذارم. آره، این همه خوبی و ایستادن تا پای جان و دست به سلاح بردن و کشتن مخالفان و فریب خوردگان به نام رهایی، دادخواهی و برپایی برابری. یادم می آید که می گفتی هیچ کس را به هیچ بهانه‌ای نباید کشت. ترور، اعدام، انتقام به هر دلیل و بهانه‌ای که باشد ناشایست و نادرست است. کسی که به نام خدا، برای خدا، به بهانه دگرگونی برای پیشرفت، آزادی، نجات محرومان و هر نام نیک دیگر میزند، ناسزا میگوید و مخالفان را میکشد، نه خود را شناخته، نه خدایش را شناخته و نه هدف خود را. و تو میگفتی امروز ناشایسترین جای جهان مناست. منا پاک نمی شود مگر اینکه سراسر فضای سبز شود و به اندازه 1 سال از خونهای ریخته شده در آن گل و گیاه کاشته شود. اگر منا را به من بدهند، آن را بهترین و زیباترین بوستان جهان و امن‌ترین جا برای بیان دیدگاه‌ها و بهترین پناهگاه برای محیط زیست خواهم کرد. نمیدانم ماهی سیاه دیگر چرا از کشتار دست بر نداشت. او که خدا را از باورهایش دور کرده بود، خدا را نداشت که به بهانه آن و به نام آن سلاح در دست گیرد و یکی را بکشد تا دیگری را رها کند و در بهشت وعده داده شده برای خود جایگاهی والا بسازد. این ایراد بزرگ یک مکتب است. کشتن برای خدا و با نام خدا، یا کشتن به بهانه پرولتاریا و با نام کارگر و برزگر. خشم به هر نامی که باشد نشان رشد نیافتگی انسان است. تنها به نام خدا نیست که آدم می‌کشند. به نام کارگر هم آدم می‌کشند. به نام آزادی و نجات مردم هم آدم می‌کشند. تعصب ورزیدن در یک مکتب و دیدن تنها راه درست در آن بهانه‌ای برای کشتار می‌شود. چون هدف خود را درست در می‌بیند، به نابودی دیگراندیشان می‌اندیشد. آری، هر دو کاری ناستوده و بیپاداشند. تو که 1 عمر به دنبال ماهی سیاه بودی، به نظر تو دیدگاهش باید با من یکی میشد؟ اگرچه آن از یک نسل گذشته است، ولی روشنفکری با شعور بود. روشنفکر با شعور میبالد بر پیروی که او را پیرو خود کند. وقتی ببیند در راه درستری گام برداشته ای، خوشحال و با تو هم گام خواهد شد. برای چه باید پیرو خود باشد؟ زیرا زنده ماندن و دوام یافتن در پیرو خود شدن است. اگر ادامه دهنده راه او می شدم چه؟ هیچ درستکار روشنفکری پیرو فرسوده و گندیده نمی خواهد. حتی اگر راهش را ادامه می دادم،
آری، هیچ پیشتاز و رهبر آگاهی خوشنود نمی شود که پیروانش در دانش زمانش بمانند. راهش با اندیشه ها و زمان خودش درست و پسندیده بود. ادامه دادن راه به این معنی نیست که همچون او در زمان و دانش او باشی. او خوشنود می شود اگر با دانش زمان او را همراهی کنی. در اندیشه های دگر اندیشان چه باید کرد؟ این اندیشه ها گاهی آگاهانه هستند، گاهی نابخردانه. به اندیشه های آگاهانه و درست دگر اندیشان باید احترام گذاشت و باید آنها را به گفتگو گرفت. با اندیشه های ناآگاهانه باید مبارزه کرد. آگاهی دادن بهترین راه مبارزه با اندیشه های نادرست دگر اندیشان فریب خورده است. نباید با آنچه که روزنه های فکری خود را با آن خواسته یا ناخواسته پر کرده ایم، موجب کور کردن آنها شویم. این یکی از بزرگترین درس های این راه پرپیچ و خم بود. چیزهایی را پذیرفته بودم که عاشقانه تا پای جان برایشان فداکاری کردم. اما اکنون می‌بینم که جان خود را داشتم بیهوده و برای باورهای ساده لوحانه تلف می‌کردم. دستوراتی را که الهی می‌دانستم و پذیرفته بودم دستوری بالاتر از آنها نیست. جلوتر که رفتم به خود اجازه دادم که در آنها اندیشه کنم. دیدم در کنار آن دستورات دیگری از همان دستور دهنده است که با هیچ عقل سالمی جور در نمی آید. از یک سو به آزادی اذهان از خرافه پرستی و برقراری عدالت اجتماعی می پردازد و از سوی دیگر بردهداری و گرفتن کنیز را دستور کار خود می گذارد و در کنارش سفارش می کند با آنها خوش رفتاری شود. اینجا بود که با ارزیابی عقلانی آنچه را که درست بود پذیرفتم و آنچه را که نادرست بود به دور ریختم. برای من فرقی نمی کرد که کی گفته، چه جایگاهی دارد و چه بتی از او ساختند. ولی تو خدا را پذیرفته ای. خب که چی؟ خب این می تواند بهانه‌ای برای درست نیندیشیدن و خشونت در تو باشد. درست است که به بهانه رسیدن به پرولتاریا هزاران هزار نفر را بیرحمانه کشتند. مگر این دلیل می شود که تو هم برای پرولتاریا دست به کشتار و خشونت بزنی؟ مگر این دلیل می شود که باور به پرولتاریا را نادیده گرفت؟ ولی نبرد مسلحانه گاهی نتیجه بخش هم بوده است. دوران مبارزه مسلحانه برای آزادی به پایان رسیده یا تاریخ مصرفش در حال انقضاست. این مبارزه به دوران بعد از جنگ جهانی دوم در کشورهای پیشرفته و 40 تا 50 سال بعد از آن به کشورهای جهان سوم برمیگردد. شاید نبردهای مسلحانه و مبارزات چریکی در برخی کشورها به ثمر نشسته باشد. این ثمر هیچگاه پخته و رسیده نشده و همواره کال مانده است. هیچگاه نتوانسته سرمشقی برای دیگر مبارزات باشد. پیروی و الگو گرفتن از این نوع مبارزه در بسیاری مواقع موجب شکست هم شده است. اگر هم پیروز شده باشد، پیروزی‌هایش نتوانسته مردم را از این بنبست‌های فکری و اجتماعی برهاند. کوبا در این مبارزات پیروز شد، ولی در حصار و پیله به دور خود پیچیده اش ماند. نیکاراگوئه به پیروی از آن و در همان دوران به شکست انجامید. چه گوارا مبارز و چریک جهانی در کوبا خوش درخشید، ولی در نیکاراگوئه نتوانست کاری از پیش ببرد. نبرد سیاهکل هم که برگرفته از مبارزات چریکی چه گوارایی بود، ناکام ماند. از میان 22 نفر مبارز دلاوری که دست به این قیام زده بودند، 17 تن دستگیر شدند. در دادگاه فرمایشی نظامی شاه 13 تن محکوم به اعدام و تیرباران شدند. با این همه تجربه باز می‌خواهی مسلحانه قدم برداری؟ نمی‌خواهم، نه. مانند ماهی سیاه دست به سلاح نبردم. می‌دانم که ماهی سیاه مطابق با زمان خود سلاح در دست گرفت، ولی گاهی فکر می‌کنم که ناچار به این کار هستم. نیرنگ‌های نیرنگ بازان آنچنان در پوست و گوشت و خون و رگ مردم نفوذ کرده اند که کار برای رهایی بسیار بسیار دشوار شده است. در دوراهی‌هایی قرار می‌گیرم که چاره را در آن می‌بینم. کار به استخوانم می‌رسد و به سر من می‌زند که تیرباری در دست بگیرم و همه سردمداران سد راه آزادی را به رگبار گلوله ببندم. وقتی می‌بینی که برای حرف زدن از خواسته‌های درست و قانونمند خود هیچ راهی برای تو نگذاشته‌اند
و میبینی عمر تو دارد بیهوده هدر میرود، چگونه به فکر چاره جویی میافتی؟ روی تار عنکبوت نشسته اند و وانمود میکنند که قدرت دارند. این چه قدرتی است که با همه امکانات پرهزینه تبلیغاتی و بوق و کرناهای گوش فلک کرکن از حرفهای من یا از نوشتههای من در هراس هستند. گاه میخواهم سلاح در دست بگیرم، گاه به فکر تشکیل یک سازمان یا یک ارتش آزادی خواه میافتم. میدانم که اشتباه است. میدانم که آزادی را نمیتوان به مردم داد و مردم خود باید آزاد شوند. ولی چه؟ میدانی اشتباه است. ولی فکر میکنی چاره ای دیگر نداری. چون چاره ای نداری، سلاح را در آستین پنهان میکنی و در فرصت مناسب میکشی. آن هم نه برای خود که به نام رهایی دیگران. اگر برای خود بود که نمیکشتی تا کشته شوی، برای دیگران را میکشی. آره، همین است که میگویی. هنوز حرفم تمام نشده که آن را تایید میکنی. میدانی که اشتباه است. اشتباهی دیگر میکنی. اشتباهی پشت اشتباه دیگر. اشتباه تا کی؟ اشتباهات باید کم شوند. تنها راهش انجام ندادن اشتباهات دیگران است. اگر قرار بود سلاح عامل پیروزی باشد، مبارزان سیاهکل آن را بر زمین نمیگذاشتند. اگر قرار بود سلاح کارایی داشته باشد، آن را از کار نمیانداختند. خیلی راحت میتوانستند تنها با زخمی کردن چند نفر آذوقه و سوخت را بردارند و پا به فرار بگذارند و خود را از به دام افتادن برهانند. آنها که شهامت حمله به پاسگاه و خلع سلاح آن را داشتند، اگر دست به خشونت می‌زدند، به یقین به آسانی از پس روستاییان دست به دست برمی آمدند. ولی دیدیم که حتی یک نفر از آنها در آن شرایط مرگ یا زندگی حاضر به پذیرش استفاده از سلاح برای رهایی خود نشد. تازه سلاح برای آنها دردسرساز هم شد. چگونه؟ یعنی مردم روستایی سلاح بر زمین گذاشته‌شان را برداشتند و بر علیه آنها به کار گرفتند؟ نه. روستایی ها هم از ترس مأموران به سلاح دست نمی زدند. حتی اگر کسی با سلاح آشنایی هم داشت به آن دست نمی زد. از بردن و آوردنهایش واهمه داشت. تا ثابت کند که کجا یاد گرفته و برای چه در دست گرفته، کلی سوال و جواب پس دادن و آزار و اذیت داشت. پس چه دردسری برای مبارزان داشت؟ بهانه و مجوزی شد برای شکنجه های آنچنانی در شکنجهگاه مخوف اوین و اعدام آنها. بهانه ای برای تبلیغات حقجویانه در داخل به نام اعدام گروهی آدمکش و یاغی، در خارج به نام اعدام گروهی مسلح و خشونتگرا. مگر اوین را دیده ای که از آن چنین سخن میگویی؟ مگر به آنجا رفته ای؟ نرفته ام، مرا بردند. برای بازدید؟ نه، برای آب خنک خوردن. مدتش زیاد نبود، حدود 54 روز، 42 روز در انفرادی، مابقی در نیمه انفرادی، البته بدون ضرب و شتم و شکنجه فیزیکی. بیش از این نمیخواهم از آنجا بگویم. حال که نمیخواهی، میپردازم به گفتگوی خودمان. میخواهم بدانم خدای تو نمیگذارد اشتباه کنی؟ دستت را هنگام اشتباه میگیرد؟ تو را به عقب میزند؟ سلاحت را از کار میاندازد؟ نه، این چه ربطی به خدای من دارد؟ تنها نباید اشتباه را تکرار کرد. همین. این به تو مربوط می شود، نه خدا. وقتی دریافتی که اشتباه است بدون هیچ توجیهی باید درست شود. انسان مأمور و معذور نمی شود. انسان باید با اندیشه زندگی کند. به رگبار بستن یک روستایی، یک پیرمرد و پیرزن سر و صورت چروکیده و دستان پینه بسته، یا نوزاد در گهواره، یا کودکی با کفش‌های پاره و لباس‌های وصله زده، اصلا نوزاد لم داده در پر قو و کودک اتو کشیده، چه جایی برای انسان بودن می‌گذارد؟ من مأمورم خوب باشی، من بر این باورم خوب که باشی. کجای این مأمور بودن و کجای این نوع اعتقاد بوی انسانیت می‌دهد؟ آن خدایی که چنین رفتارها و عملکردهایی را بپذیرد، من خود در برابر او قد علم کرده و رسوایش خواهم کرد. اینجاست که میگویم تو خدای مرا نشناخته ای. خدا خداست، خدای آسمان ها، ناپیدا و نادیدنی، قوی و قدرتمند.
نه، خدای من خدای ساختنی است، نه خدای بافتنی. خدای من تنها آرمان راستین برای نیرو گرفتن، امید و شادابی در زندگی من است. راه من است. من باید راه به سوی او رفتن را بپیمایم، نه اینکه بیاید دستم را بگیرد تا من اشتباه نکنم. این کار را که با نام وجدان هم میتوان انجام داد. خب چه ایرادی دارد؟ تو به نام وجدان اشتباه را تکرار نکن. تو با نام وجدان و شعور همه جا مأمور و معذور نباش. تو چرا به وجدان بسنده نمی کنی و بار دیگر پای خدا را به میان آورده ای؟ مگر نمی دانی که به نام خدا چه بر سر ما، اندیشمندان ما و علم و دانش آورده اند؟ نمی بینی نام او بهانه آسانی برای کشتن دگر اندیشان است؟ من هم با این حرفها خدا را از زندگیم برداشتم. وجدان را جایگزین کردم. دیدم وجدان را باید سنجید. خدا را برای خود آفریدم. خدا را آفریدم تا به یکی دیگر از نیازهای زندگیم پاسخ دهم، تا با آن وجدانم را بسنجم. آری، خدا را من آفریدم. خدا را آفریدم تا از رویاهای خوب و درست خود دست بر ندارم و با آنها زندگی کنم. الگویی برای بهتر زیستن و قانونگذاری در زندگی آدمها باشد. به جای جنگیدن با طبیعت، با آن از در دوستی درآیم. در برابر طبیعت نایستم که آن را به چنگ خود درآورم، بلکه با آن باشم و با آن زندگی کنم. به کارهایم که همان جوهر انسانی من هستند ارزش دهم. بدانم که چگونه خود را در طبیعتی بیابم که جزئی از آن هستم. به سوی او بروم، نه اینکه دست یاری به سویش دراز کنم و چیزی از او بخواهم. بگویم که خدای من خانه ندارد. خود پیام است و نیازی به پیام رسان ندارد. بگویم که نداشتن شناخت و اندیشه بتپرستان و بتسازان است که در گفتارها و پندارها گنده میشوند و در کردار کوچک میمانند. نشان دهم که خدا در برابر شیطان و دیو و دیگر پلیدها نیست. شیطان و جن و روح سرگردان و ارواح خبیثه و غیره برای توجیه برخی امور ناشناخته و کشف نشده دوران خود و اندیشه دیرین بوده اند. اموری که بسیاری از آنها با پیشرفت علم و دانش بی معنی و بی ارزش شده اند. اگر هنوز هم برخی آنها را باور دارند، در اندیشه دیرین مانده اند و نمیخواهند رشد یابند. بگویم که یکی بودن خدا همان یک نوع بودن خداست. من خدا را در یک شاخه گل میبینم، تو در یک جوی روان، او در آواز یک بلبل. هر سه یک جور میبینیم، هر سه یک جور نیرو میگیریم، هر سه یک جور امید به زندگی پیدا میکنیم، هر سه به یک جا میرسیم، به آرامش برای رفتن به سوی بلندگی. این همان یگانگی خداست. خدا را آفریدم چون نمیتوانستم پدیده جهان هستی را از نو بیافرینم، به روش انسانی به آن فرم و شکل بدهم و توان شگفت‌انگیز آگاهی را به او ببخشم. طبیعت مرا پدید آورده و من خدا را. کار مهم را آن انجام داده، ولی من بر خود میبالم چون میدانم که چه پدید آورده ام. مگر میشود خدا را هم آفرید؟ چرا که نه؟ آدمی برای برآوردن نیازهایش تلاش میکند. همان گونه که زراعت کرد، اسب را رام کرد، ماشین را ساخت. خدا را هم برای درست زیستن، درست ماندن، درست اندیشیدن و رهایی از ترس برای خود آفرید. رهایی از ترس؟ ولی خودش ترسناک است، ترس از عذاب و شکنجه هایش. آن خدایی که تو از آن سخن میگویی خدای ایدئالیست ها و سودجویان است. آن بت است، نه خدا. بت خدای من نیست. بت خدای گنده شده است. چه خدای انسانهای ساده اندیش که آن را از سنگ و چوب و آهن و فلزات گرانبهای دیگر ساخته اند، چه سودجویانی که آن را به شکل خدای پندارها درآورده اند. هر دو یکیست، تنها در نوع نگرش و کرنش با یکدیگر تفاوت دارند. چه فرقی دارد؟ بت و خدا هر دو مقدس و پرستیدنی اند. خدای من بزرگ است. بت با خدای من برابر یا از او بزرگتر نیست، گنده تر است. همان گونه که عدد -1000 گنده تر از عدد 1 به نظر می آید. بت نیرنگ ترین نیرنگ ها و خدا قشنگ ترین قشنگ هاست. بت نمادی از خدای واهی در بتکده ها و در آسمان هاست، در حالی که خدای من همواره پیش روی من است.
خدای من اوج ویژگی‌های آدمی است. پرستیدنی نیست، پرکشیدنی است. پرستش باشد یا پرکشیدن، هر دو نیایش هستند. انسان را از خود بیخود می‌کنند و راه را به بنبست می‌کشانند. وقتی خدا را پذیرفتی، نیایش را هم باید بپذیری. میپذیرم، چه ایرادی دارد؟ همان گونه که زراعت، رام کردن اسب، ساختن ماشین، نقاشی و غیره از هنرهای انسان به شمار می آیند و می توان به آنها افتخار کرد و لذت برد، می توانیم با الگوی پسندیده و بی‌آلایش خود به راز و نیاز بپردازیم. نیایش می کنم، زیرا نیایش درد دل برای همسویی با خداست. می دانم که نیایش برای راه یافتن و بازگشت به سوی خداست. می دانم که نیایش من تنها برای خود من است و به جای کسی یا برای کسی نمی توان نیایش کرد. می دانم که نیایش به آداب و دستور و باید و نباید و جایگاه و سوی نیاز ندارد و سر تا سر طبیعت برای نیایش مناسب است. می دانم که نیایش دل بخواهی است. بایدی در کار نیست. می دانم که نیایش گروهی دور شدن از خداست و وسوسه انگیز است. سبب خودنمایی و ساده اندیشی می شود. می دانم که نیایش آسان و ساده است و نیایش دشوار و پرپیچ و خمدار و شاخ و بال گذاشته شده نیرنگ سودجویان است. می دانم که نیایش کورکورانه و بدون شناخت آفت و مانعی بزرگ برای خوب اندیشیدن است. می دانم که ورزش‌های ذهنی چون یوگا نیایش را پربارتر و کارآمدتر می کنند. می دانم که خدا و نیایش تنها و تنها از آن آدم هاست و موجودات دیگر نه خدا دارند و نه نیایش. می دانم که خوب اندیشیدن بهترین نیایش هاست و می توان با آن از هدر رفتن زندگی جلوگیری کرد. می گویی خدا را آفریده ای. جهان را چه؟ جهان را کسی نیافریده. جهان بر اساس دلایل علت و معلولی پدید آمده و پیدایش آن پذیرفتنی است. اگرچه دیدگاه‌های متفاوتی برای پیدایش جهان بیان شده است، تئوری پیدایش جهان پذیرفتنی تر از دیگر دیدگاه هاست. جهان با یک انفجار بزرگ اتمی در سوپ کیهانی درست شده است. امروز همه دیدگاه‌های کهن برای عقب نیفتادن در تلاشند و به دنبال آن می‌گردند که جایی در این تئوری برای خود بیابند تا نقص‌های خود را پنهان نمایند. موجودات زنده هم از یک تک سلولی آغاز کرده و با توجه به نیازهای فیزیکی خود رشد کرده اند. به دست آوردن صفات مفید برای زنده ماندن و بهتر زیستن در نمونه‌ها سبب تکامل آنها شده است. انسان هم حاصل این پیدایش است. راست قامتی و آزادسازی دستها دو ویژگی بسیار با ارزشمندی بودند که انسان از سایر موجودات جدا شد. اندیشه کرد و دگرگون شد. زندگی را دریافت و روح خود را به پرواز درآورد. گفتی خدای تو نیازی به پیام رسان ندارد، در حالی که شنیدم پیامبران بسیاری برای پیام رساندن از سوی خدا برگزیده شدند. اینکه پیامبری از سوی خدا برای هدایت مردم برگزیده شده است، دیدگاه من نیست. یک دیدگاه ایدئالیستی مطلق است. ولی متناسب با دانش زمان کسانی بودند که خود را فرستاده خدای خویش می‌دانستند. آنها چاره ای نداشتند که برای اجرای اندیشه هایشان خود را فرستاده خدا بدانند. از این رو پیامبران آدم‌های دروغگو و حیله‌گری نبودند، بلکه راستگویان دوران و دانش زمان خود بودند. آنها غالباً در برابر ظلم و ستم‌ها و دیکتاتورهای زمان خود ایستادگی کرده‌اند و کمترین اشتباهات دوران خود را داشتند. آنها ناچار بودند که بگویند برگزیده خدا هستند تا حرفایشان در دل مردم بنشیند. اگر مردم چشمی بینا، گوشی شنوا و اندیشه‌ای درست داشتند، به ادعای پیامبری هم نیازی نبود. بیم دادن و ترساندن پیامبران خود گواهی بر گفته‌های من است. بسیاری از گفته‌های درست پیشینیان ما از روی تجربه است. ولی دلایلی را که برای بیان گفته‌هایشان آورده اند شاید امروز دور از خرد باشد و خنده‌دار به نظر بیاید. آنها درست گفته‌اند و در زمان خود دلایلشان هم درست بوده است. این ما هستیم که در ناز و نعمت‌های امکانات به دست آمده دستاوردهای علمی غرق شده ایم و همه چیز را ساده می‌پنداریم
با نگاهی ساده و با یک نیشخند نابخردانه از آن می‌گذریم، در حالی که نمی‌دانیم آنها با شرایط آن زمان چه خون دل‌هایی برای بیان آنها خوردند. می‌خواهم مثال ساده ای را در این مورد بیان کنم. پندآموز روشنفکری را در نظر بگیرید که می‌خواهد از تجربه اش بهره گیرد و به مردم بگوید که آب داغ را شب هنگام به حیاط خانه نریزید. روشنایی خانه‌های آن زمان در حد نور فانوس بود، چیزی در حد نور یک شمع. وقتی روشنایی داخل خانه در این حد باشد، حیاطش در تاریکی مطلق است و چیزی در حیاط دیده نمی شود. پاشیدن آب داغ به حیاط در این شرایط که جایی دیده نمی شود، کاری اشتباه و بسیار خطرناک است، زیرا ممکن است روی کسی یا حیوانی ریخته شود و آن را بسوزاند. شخص پند دهنده برای آنکه گفته‌اش گیرایی بهتری داشته باشد و همه خود را ملزم به رعایت آن کنند، برای پند دادن و بازداشتن مردم از پاشیدن آب داغ در شب هنگام میگوید اگر شب هنگام آب داغ را به حیاط بپاشد، جنها به سراغ شما میآیند و شما یا یکی از افراد خانواده، خصوصاً خردسالان را آزار میدهند، یا آنکه خداوند یا سایر مقدسات مصیبتی را بر شما وارد خواهد کرد. ترساندن ترفندی بود برای همگان و مانعی برای انجام ندادن کارهای اشتباه. اگر پیامبران برای جلوگیری از اشتباه آمده بودند، برای چه آمدنشان ادامه نیافت؟ به این دلیل که زمان اندیشیدن فرا رسیده بود. روند پیامبران از ابتدا معلوم بود که تا ابد ادامه نخواهد یافت. آغاز به کارگیری از اندیشه‌های درست بود که گفته شد پیامبر دیگری نخواهد آمد. بیان نیامدن پیامبر دیگر نشان درستکاری است که نویدی برای نو شدنها و به کار گرفتن اندیشه‌ها، به خود آمدن و آدم شدن هاست. ولی این گونه نشد؟ نمیتوان گفت که این گونه نشد. درست است که برخی از سودجویان از سادگی مردم سوء استفاده کردند، تغییر ماهیت دادند و از آن برای سودجویی‌های خود بهره بردند، ولی روند اندیشه همچنان پیشتازی می‌کند و سودجویان را بی‌اعتبار می‌سازد. میگویند معصوم بودند، یعنی در تمام دوران زندگیشان حتی یک مورد اشتباه هم نداشته‌اند یا حتی یک مورد گناه نکرده‌اند. بر چه اساسی این حرف را میزنند که برخی از پیشوایان معصوم بودند؟ بر اساس تعالیم، آموزه‌ها، گفته‌ها و شنیده‌های پیشوایان و بزرگان دین خود. به نظر تو سخنان پیشوایان و بزرگان دین بالاتر از سخنان خدایشان است؟ چطور مگه؟ کاش مردمان مذهبی کتاب پیامبرانشان که از سوی خدایشان نازل می شود را خوب می خواندند. مگر در کتاب‌های آسمانیشان نیامده است؟ تا آنجا که من خوانده‌ام و می‌دانم، پیامبران خود را همانند مردم می‌دانند. در کتاب‌های آسمانی و مقدسشان هم به همین شکل معرفی شده‌اند. خب این که دلیل نمی‌شود. پیامبران از جنس مردمند. حتما معصوم بودند که برگزیده شده‌اند. بدون گناه و اشتباه بودند که برای هدایت بشر آمده‌اند. بزرگان دین هم همین را می‌گویند. آنها به پیروانشان میگویند مگر میشود که کسی خود اشتباه کند و گناهکار باشد و برای نشان دادن راه درست برگزیده شود؟ این حرفها تنها برای عوام فریبی و سودجویی به کار می رود. اگر این گونه بود که آنها میگویند باید همه برگزیدگان الهی بدون اشتباه و گناه باشند. چگونه است که هیچ آیینی برگزیدگان آیین دیگر را معصوم نمی‌داند؟ کاری به 124,000 پیامبری که از آنها سخن میگویند ندارم. ولی اگر این استدلال درست باشد، چرا پیامبران بزرگی چون نوح و ابراهیم و موسی و عیسی معصوم نیستند؟ مگر آنها برگزیده خدا نبوده اند و برای هدایت بشر نیامده بودند؟ آیا اینها مجاز بودند که پیروانشان را به اشتباه هدایت کنند؟ درست میگویی، ولی میدانی که از نظر مذهبی ها برگزیدگان زیادی برای هدایت مردم آمده اند. شاید به مقتضای زمان و مکان برای کامل شدن دین و از بین بردن نقص‌ها این گونه بوده است. و آخرین برگزیده برای تکمیل دین و منتخبان او لااقل باید معصوم باشند. جالبه، چه استدلالی! خب بروند آیات همان آخرین کتاب را به درستی بخوانند که خطاب به پیامبر گفته است: به مردم بگو که بشری مانند آنهایی. بیچاره خود برگزیدگان هم ادعاهای عوام فریبان برای معصوم بودن و از غیب دانستن و شفیع بودن و متوسل شدن بیزار بوده اند.
اگر میشد کتاب مقدس مذهبی ها را صادقانه برایشان خواند، خواهند دید که بارها و بارها به مردم هشدار داده شده است که ایمان و درخواست به هر چه غیر از خدا شرک است. هر کس در آخرت پاسخگوی کارهای خودش است. نه کسی میتواند شفاعت کسی را کند، نه کسی به جای دیگری بدل گرفته می شود. این سخن خود خدایشان است که میگوید باید مستقیم از خود او بخواهند. اگر باور نمی کنند، بروند و کتاب مقدسی را که جلد گرفته و روی تاقچه ها و کمدها گذاشته اند که خاک میخورد، بردارند و بخوانند. باز در کتاب آسمانی خودشان آمده که خدا پیامبرش را خطاب می کند و میگوید مگر نه تو را یتیم یافت و پناه داد و تو را گمراه یافت پس هدایت کرد. وقتی پیامبر خدا که برگزیده اوست زمانی گمراه بوده، معصومیت به دیگرانی که به آنها وحی نمی شده و رتبه‌ای پایین تر از پیامبر دارند هم نرسیده است. اینها را من هم به برخی از آنها گفتم. بهانه می آورند که کتاب آسمانی پیچیده و فهم آن بسیار دشوار است. محکمات و متشابهات دارد. نیاز به تفسیر کسانی دارد که سالها در آن از جهات گوناگون تفحص و تحقیق کرده اند. اینها همه‌اش بهانه است. شاید برخی از آیات برای نزول دلایلی داشته باشند، ولی در خود کتاب مقدس آمده است که آیات من آسان، واضح و روشن است. اصلا کتابی که می‌خواهد راهنمای زندگی انسان‌ها گردد، باید چنین ویژگی‌هایی داشته باشد. کسی که خواندن و نوشتن و اندیشیدن را بداند، بدون نیاز به هیچ مفسری خیلی ساده می‌تواند بفهمد که مستقیم باید به سوی خدا رفت. کافیست به خود اجازه دهند که کتاب را بردارند و بخوانند. کتاب‌های خانه‌شان را نه من نوشته‌ام، نه من ترجمه کرده‌ام. دسترسی به آنها هم نداشتم که دستکاریشان کرده باشم. بروند و بنشینند و بدون هیچ ترسی همانند یک کتاب معمولی ولی با دقت بخوانند. همه آنچه را که من گفتم در آن خواهند یافت. پیشنهاد پسندیده است برای کسی که به دنبال حقایق باشد و نخواهد راه و روش و سرنوشت زندگی خود را کورکورانه بپذیرد. این بهترین راه برای به نتیجه رسیدن و نجات جسم و روح آنهاست. آیا روح را هم پذیرفته ای؟ آری، روح را پذیرفته ام. همه موجودات زنده روح دارند. طبیعت هم روح دارد که برای آن دل می سوزانیم. یافتن روح بسیار ساده است. کافیست خوب ببینیم. به یک درخت سرسبز و پرشکوفه نگاه کنید. به یک درخت بیشاخ و برگ خشک هم نگاه کنید. هر آنچه را که در یک درخت سرسبز و پرشکوفه بیشتر می‌بینید و بیشتر حس می‌کنید، همان روح است. روح آرامش بخش و شادی آفرین است. می‌خواهم خیلی ساده روح را نشان بدهم. شلواری را برای چند هفته پوشیده اید و نشسته اید. وقتی آن را به تن می‌کنید، در تن بسیار سنگینی می‌کند. آن را می‌شویید و می‌پوشید. در تن احساس سبکی می‌کنید. انگار چون پر قو سبک شده است. مگر چرک یک شلوار چقدر وزن دارد که پس از شستن این همه وزن کم می کند و این همه تفاوت بینشان احساس می شود. این احساس لطافت و سبک شدن به روح برمی گردد. هر آنچه از روح پلید و هراسناک شنیده اید بیهوده و ناشی از خدا ناشناسی است. روح سرگردان دسیسه و نیرنگ است. شاید بگویید که به چشم خود آن را دیده اید. درست می گویید. ولی آن روح وحشتزایی را که میگویید به چشم خود دیده اید، ناشی از جریان الکتریسیته است که یک آن در بینایی شما اختلال ایجاد کرده و انگار شخص سفید پوشی را از جلوی چشمانتان گذرانده است. شما هم با توجه به آمادگی‌های ذهنی از شنیده ها آن را روح پنداشته اید. چی شد؟ تو چرا رنگ و رویت پریده؟ تو که روح را قبول نداری، از چه ترسیده ای؟ نه، من روح و داستانهای مربوطه به آن را قبول ندارم. از بس در کودکی از روح وحشتزا برای من گفتند، ناخودآگاه موی بدنم سیخ می شود. این ترس از همان آموزه های نادرست دوران کودکی ناشی شده است. راست می گویی. من هم با آنکه حقیقت روح را می دانم، باز هم به دلیل همان آموزه ها ترس در دلم راه می دهم. ولی خیلی زود این ترس را بیرون می ریزم، زیرا یقین دارم که بیهوده ترسیدم. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com
باورتان از مرگ و دنیای پس از مرگ چگونه است؟ سرانجام یک زندگی مرگ است. مرگ پایان زندگی یک من و پیوستن به جهانی است که از آن آمده ایم. در این باره می توانم بگویم که مرگ پیوستن به ماده و انرژی جهان است. با مرگ آنچه را که از طبیعت گرفته بودیم به آن باز می گردانیم. زندگی برای هر زنده‌ای تنها و تنها یک بار است و بازگشتی ندارد. بخواهی هم نمیمانی. من هر کس با مرگ برای همیشه می رود و هیچگاه باز نمی گردد. در پیوستن به جهان هیچ تفاوتی با سایر پدیده ها نداریم. همان گونه که پذیرفته ایم گیاهان و حیوانات پس از مرگ پوسیده و تجزیه می گردند و خاک می شوند. باید بپذیریم که ما نیز چون آنها خاک خواهیم شد. با مرگ جزی از آنچه می شویم که پیرامون خود می بینیم، خاک، سنگ، چوب، آهن، گوشت و. با مرگ بدن توسط باکتری های مفید و غیر مفید شروع به تجزیه شدن می کند. بخشی از بدن ما خاک، بخشی خوراک جانداران درون خاک می شوند. شاید هم ریشه گیاهی به ما برسد، بخشی از عناصر بدن متلاشی شده ما را به برگ ها برساند و جزئی از میوه هایش شویم. مرگ از دست دادن به دست آورده ها و پس دادن و پیوستن به داده هاست. شاید هم ذره ای از وجودم در شخصی دیگر برای ساختن اسپرم یا تخمکی به کار آید و در پیدایش نوزادی اثرگذار باشد. آن به هیچ وجه من نیستم. آن برای خود یکی دیگر و من دیگری برای خود است. مرده زنده نمی شود. هیچ دانشی نمی تواند مرده را زنده کند. اگر روزگاری گفتند که دانش بشر به جایی رسیده که توان زنده کردن مرده را دارد، باور نکنید. زیرا یا آن شخص نمرده بوده که دوباره به هوش آمده، یا اگر هم به زندگی دوباره‌ای برگشته باشد، خودش نیست و هیچ از خود نمی‌داند و به شرط زنده ماندن باید زندگی دیگری را مجنونوار آغاز کند. من مرده با زنده شدن همان من گذشته نمی شود. من دیگری می شود. منی که جدید است. خود را نمی شناسد و سرگردان است. اگر توان زنده کردن مرده را یافتید، بهتر است این کار را نکنید. اگر هم برای تنوع و نشان دادن توان علمی و آزمایشگاهی این کار را کردید، هرگز او را در زادگاه یا محل زندگیش به نمایش نگذارید. زیرا خوب می دانید که این توان علمی اندیشه ها و آموخته های آن کس را زنده نکرده است که به نمایش گذاشته شده. مومیایی کردن مرده ها خدا ناشناسی است. زنده کردن مرده یا مومیایی و هرچه مانند آن، اگر برای آزمایش، موزه، بنیه علمی و مانند آن باشد، کاری درست و پسندیده است. هزینه کردن برای مرده بیهوده و گریه‌گذاری برای آن خدا ناشناسی است. اگر به هر دلیل و باوری می‌خواهید هزینه کنید، برای زنده ها هزینه کنید. مقبره ساختن برای مرده از ناآگاهی و کج‌فهمی ماست. گور نباید غیر از خاک و سنگ باشد. دیدگاه خودم برای مرده من این است که جسدی برای تشریح دانشجویان باشم، یا اگر شدنی باشد طعمه‌ای برای حیوانات درنده و گوشتخوار، یا آنکه سوزانده شوم و خاکسترم را پای درختی نامعلوم بریزند. اگر هم دفن می شوم جایش فرقی نمی کند. فقط به گونه‌ای باشد که به دیگر موجودات آسیب نرساند، حتی در گودالی نامعلوم. ترس از مرده ضعف و کمخردی است. با مرده درد و دل کنید ولی با او سخن نگویید، زیرا نمیتوان چیزی به مرده داد و نه چیزی از او گرفت. کسی که به پاداش بهشت دلخوش است سرخوش و کسی که از جزای دوزخ در هراس است ناخوش است.
میگویند بازخواست خواهیم شد. در این باره چه میگویی؟ به یاد یکی از گفته های خواجه عبدالله انصاری افتادم که با خدا راز و نیاز میکرد. فکر میکنم خود خدا هم مانده بود که چه پاسخی بدهد. انتظار نداشت که بنده اش این چنین خدایش را غافلگیر کند. خواجه به خدا گفت: الهی، ما در دنیا گناه کردیم و پیامبرت غمگین شد و دشمن تو ابلیس شاد. الهی، اگر در آن دنیا مجازات کنی باز هم پیامبرت غمگین و ابلیس شاد می شود. الهی، دو شادی به دشمن مده و دو اندوه بر دل پیامبرت منه. حالا شده حکایت ما. میگویم مگر به خواست خود آمده این که بخواهیم بازخواست شویم؟ مگر برای آمدن از من پرسشی شد و شرطی گذاشتیم که بخواهیم جواب پس بدهیم؟ حداقل بیش از 1 میلیون گونه زنده در جهان پدید آمده اند. آنها هم میمیرند. برای چه آمده بودند و برای چه هیچ یک از آنها پاسخگو نیستند؟ در آمدن چون آنها آمده ایم و در مردن هم چون آنها خواهیم رفت. حال برای کهولت و پیری یا از جان گذشتن، برای دفاع از جفت، خانه و کاشانه، قلمرو یا محافظت از دیگری، کاری که بسیاری از جانوران دیگر هم می کنند. مگر در چگونه آمدن من با سایر گونه‌های زنده در زیست شناسی تفاوتی هست که برایم بهشت و دوزخی آماده کردند؟ مگر به من گفتند که تو با این شرایط داری می آیی و به آن جمع میلیونی دیگر نگفتند؟ مگر من آن شرط را پذیرفتم و آمدم و آنها نپذیرفته آمدند؟ قانونمندی‌های سایر موجودات زنده برای زیستن است و قانون‌های ما هم برای زندگی. پس از زندگی و فرارسیدن مرگ، قانون طبیعت است. هرچه با آنها می کند با ما هم می کند. پس به گفته شاعر نواندیش سپهری باید چشمها را شست و جور دیگر باید دید. نه تنها چشمها را باید شست و جور دیگر دید که باید تمام وجودمان را بشوییم و آدم دیگری شویم. باید تمام باورها و اندیشه هایمان را پاکسازی کنیم. با اعتیاد و شستن چشمهای خمار نمیتوان جور دیگر دید. استعدادهای منفی و ناهنجار ناشی از شرایط نامتناجس محیطی و آموزشی نامتعادل، شخصیتی دوگانه شاید هم چندگانه در ما پدید آورده است. پارادوکس فکر و حرف و عمل. پندار، گفتار و رفتار ما اصلا شبیه به هم نیستند. نمیدانیم چه میخواهیم و به دنبال چه هستیم. اگر هم میدانیم آگاهانه نیستند. به آنچه باور داریم، با آنچه میخواهیم ناسازگارند. نه از باورهای بدون تحقیقمان میتوانیم بگذریم، نه از دموکراسی خواهی بدون مطالعه. همه تلاش ما در این است که با حفظ تربیت ناصحیح دوران کودکی از خود یک شخصیت جالب توجه بسازیم. این دوگانگی آب گلالودی است برای ماهی گرفتن نیرنگ بازان و وسوسه‌گران واپسگرا. با ایجاد یک استرس هم به سادگی برمیخیزانند، هم فرو می نشانند. از زمان مشروطه خواهی ما به پا خاسته ایم. چشمهای خود را شسته ایم و جور دیگر دیده ایم. چندین بار تا چند قدمی پیروزی برای آزادی و درست زیستن پیش رفتیم، ولی هر بار با یک بهانه ساده فریب خورده ایم. با سلاح و بی سلاح به پا خاستیم. بسیاری از آزادی خواهان، روشنفکران، دلاور مردان، دگراندیشان، پاکترین و راستترین مردم خود را از دست دادیم. اما باز برگشتیم به خانه نخست. شاید هم پایین‌تر. چون از نظر فکری نمیدانیم از کدام دیاریم. نه به آیین باستان پایبندیم، نه به آیین دین. یک فرهنگ دهان پرکن و تهی از اندیشه در خون و رگ ما جاری است. دم از گذشته پر افتخار فرهنگ خود میزنیم و پیش رفتن با آن فرهنگ را به تمسخر میگیریم. برای سخن گفتن از آن فرهنگ باید به یکدیگر جواب پس بدهیم. سخن گفتن از بزرگان تاریخ خودمان یا عمل به رفتارهای بزرگان دین
غیرت باورهای بدون اندیشه ما را می‌خاراند و خون سیاه ما را به جوش می‌آورد. سر از پا نمی‌شناسیم و گریبان آزادی خواهان را می‌گیریم. آنچنان از حقیقت دور می‌شویم که حقیقت گویان در نظر ما زشت و ناپسند می‌شوند. نمی‌توانیم از این گذشته‌های تلخ ساده اندیشانه درس بگیریم. نمی‌توانیم از آنها بگذریم. قشر خاکستری مغز ما چنان با حرفها و تبلیغات یکسویه زیر سایه چماق پر شده و نسل به نسل تنومندتر گشته که امروز با دسترسی به این همه رسانه هنوز افتخار می‌کنیم به دشمنان که بیرحمانه در جنگ‌های پی در پی بر ما پیروز شده اند. ما به سردارانی افتخار می‌کنیم که سرداران ما را شکست داده اند. افتخار می‌کنیم که به سرزمین ما هجوم آوردند و ندای مرگ یا پذیرش را در سایه شمشیر بر ما تحمیل کرده اند. آری، ما باید با تمام وجود شستشو داده شویم. باید زیر و رو شویم تا بتوانیم جور دیگر ببینیم و جور دیگر بشنویم و جور دیگر اندیشه کنیم. برای نمونه میخواهم بگویم که بالای کوه آردوشان در 3 کیلومتری شهرستان نهاوند جنب روستای قشلاق مقبره‌ای قرار دارد. این مقبره نعمان بن مقرون سردار عرب است که به دست ایرانیان به فرماندهی پیروزان سردار ایرانی در جنگ نهاوند کشته شده است. در نوشته‌های ما آوردند که سرداری از سرداران بزرگ اسلام در جنگ با ایرانیان به شهادت رسیده است. به مردم نیز باوراندند که نعمان امامزاده است و آنجا را زیارتگاه کردند و مردم برای زیارت و حاجت گرفتن به آنجا می روند. از آن سوی وقتی از ایران سخن به میان می آید، از نسل پاک آریایی و فرزند کوروش بزرگ هستیم. به هر دو تعصب می ورزیم، تعصبی جاهلانه. هر دو را باور داریم، باوری ناآگاهانه. پیشگویی ها و پیشبینی ها را چگونه می دانی؟ پیشبینی درست است، ولی پیشگویی نادرست. پیشبینی اندیشه و فرهنگ است، ولی پیشگویی ریشه در نیرنگ. پیشبینی فرضیه است و احتمال درست بودنش بسیار زیاد، بالای 95%. ولی پیشگویی خرافه است و از ریشه نادرست. خرافه گرایی ناشی از کمدانشی، بدسوادی و بداندیشی است. بسیاری از گرفتاری‌های روحی و دور شدن از آدمیت ناشی از خرافه پرستی و باورهای از ریشه نادرست است. پیشگو اگر پیشگو بود از خودش می گفت و فال اگر فال بود فالگیر پرپر و بال بود. تا آنجا که من می دانم تو خود یک ایدئالیست مذهبی بودی. خیلی هم برایش تعصب می ورزیدی. برایش جانفشانی می کردی. در دعاها و نیایش‌هایشان شرکت می کردی. به خود وعده داده بودی که از این باورهای خود دست نخواهی کشید. تلاش خواهی کرد تا باورهایت رشد کنند و فراگیر شوند. ولی اکنون باورهایت را باور نداری؟ آری، درست میگویی. چشم و گوش بسته در یک محیط مذهبی بزرگ شده بودم. از باورهایم دفاع میکردم، ولی هیچگاه تعصب آنچنانی نمیورزیدم. همیشه روزنه‌ای برای سوسو کردن در خود جا گذاشته بودم. همواره در اندیشه تکمیل باورهایم بودم. ایراد و اشکال هم زیاد می گرفتم. با آنکه در رشته علوم تجربی دیپلم گرفته بودم و به کارهای فنی علاقه داشتم، تصمیم گرفتم در رشته الهیات، گرایش فلسفه ادامه تحصیل دهم. دانشگاه هم تعلیمات یکسویه داشت. استادهایش هم یکسویه می اندیشیدند. چون با علاقه این رشته را انتخاب کرده بودم، بیشتر و بهتر می خواندم و خوانده ها را با استادها و هم دوره‌ای هایم به گفتگو می گذاشتم. هم دوره‌ای های روشنفکر داشتم، هم دوره‌ای های بسیار متعصب. استادها هم همینطور بودند. گاهی با احتیاط چیزهایی را می گفتند و سری می گذاشتند. تحصیل در دانشگاه باورهایت را چنین دگرگون کرد؟ بی اثر نبود، ولی نه آنچنان. نه آنچنان؟ چرا؟ مگه درس‌هایت در همین زمینه نبود؟
مگر الهیات و فلسفه نخوانده ای؟ مگر در چنین مباحثی تحقیق و بررسی نمی کردی؟ چرا؟ ولی آن موقع غرق در یادگیری بودم. فکر می کردم دارم آموزه های دوران کودکیم را قوی و کامل می کنم. ولی تو آن آدم ایدئالیست گذشته نیستی؟ نه، نیستم. امکان دارد به باورهای گذشته‌ات بازگردی؟ به آفریننده، به بهشت و به آدابی که قبل از این به آن پایبند بودی؟ نه، هرگز. آنچه را که امروز به آن باور دارم، یک باور به یقین رسیده است. برای من مانند یک قانون علمی اثبات شده است. به یقین رسیدن و از شک و شبهه در آمدن کار دشواری است. اگر این گونه باشد که همه باید از دیدگاه تو پیروی کنند. برای من که می‌دانم چه کشف و تجربه بزرگ و درستی را به دست آورده‌ام، بازگشتی وجود ندارد. بایدی هم برای دیگران پیشنهاد نمی‌کنم. دیگران می‌توانند بخوانند و خود قضاوت کنند. اگر راهی بهتر یافتند به آن راه بروند. اگر این راه را پسندیدند به این راه بیایند. دیگران خود باید برای نو شدنها چگونه و با چه نگریشی زیستن را برای خود برگزینند. من تنها میتوانم بگویم که نه با حرفهای این و آن، بلکه آگاهانه و خردمندانه راه خود را بیابند. از نقد آیین‌ها و اعتقادات و پاکسازی برخی باورها و آموزه‌ها نترسند. به جهانی شدن بیندیشند. از آنچه که رنگ و بوی خشونت در آن است بپرهیزند. به دنبال صلح و آسایش جهانی برای همه باشند، نه یک مکتب و جهانبینی خاص. سفارش خوبی بود. چگونه به این باور رسیدی؟ وقتی که با مینا آشنا شدم. مینا؟ یک دختر؟ عشق؟ داستانی عاشقانه؟ آری مینا. عشق به دانستن و درس گرفتن. همانند استاد شهریار برای عشق درس و مشق را کنار گذاشتی و شاعر شدی؟ شاید. خب از عشقت بگو. خویشاوند بود یا دختر همسایه؟ هیچ کدام. میدانم، تو را میشناسم. میدانم که این دوران را سالها پیش در نوجوانی و جوانی پشت سر گذاشته ای. میخواهم از مینا بشنوم، از آشناییت، از دلیل دگرگونیت. کسی که در اندیشه دست یافتن به حقایق زندگی باشد، ممکن است با شنیدن یک کلمه، یک جمله، دیدن یک صحنه، یک اتفاق، خواندن یک مطلب، یک داستان یا هر چیز دیگر چنان به خود آید که از خود بی خود شود و راه و رسم زندگیش را به کل دگرگون سازد. چنان درسی میگیرد که زیر و رو می شود، میرد و زنده می شود، از لاک خود در می آید. از پیله‌ای که به دور خیش پیچیده رها می شود. دنیایی که برای خود ساخته و پرداخته بود و در حصار آن بی خیال و بی درد قدم می زد را یکسر ویران می کند. بال در می آورد، سبک می شود و به پرواز در می آید. هدفمند می شود و گذر زمان را درک می کند. نه اینکه بر اثر یک انتخاب و گزینش آسمانی و ماورایی و شبیه یک معجزه باشد. نه، امکان دارد حادثه و رویداد چنان ساده باشد که به چشم دیگران هم نیاید. همانند آن شاهزاده ای که در پر قو و در خواب خوش بود. ناگهان صدای کوبیده شدن پاها از پشت بام اتاقش او را از خواب نازش بیدار می کند. نگهبانان را صدا می زند و با خشم به آنها می گوید بروند و ببینند در پشت بام چه خبر است. نگهبانان می روند و مردی دستار به سر کشیده و لباس دریده را نزد شاهزاده می آورند. شاهزاده: تو کیستی که نیمه شب به پشت بام ما آمده ای؟ پا می کوبی و سر و صدا به راه انداخته ای؟ از جانت سیر شده ای؟ می خواهی همین الان به نگهبانان بگویم تو را به جلاد بسپارند؟ مرد با آرامش تمام می گوید ساربانم. یکی از شترهایم را گم کردم و به دنبال آن می گشتم. این شد حرف؟ شتر گم کرده ای و آن را در پشت بام ما می جویی؟ آری، مگر نمی شود؟ نه که نمی شود، محال است که چنین شود. پس چگونه است که تو در این پر قو لم داده ای و در میان ناز و نعمت به دنبال حقایق می گردی؟
حرفهای مرد ساربان چنان برق آسمان بر فرقش فرود آمد. یک آن خشک شد و دوباره جان گرفت. کاخ را با همه امکاناتش رها کرد. سر به سوی بیابان گذاشت. 40 روز سرگردان بیابانها بود و شد آنچه که می باید می شد. پیروی برای پیر شدن شد ابراهیم ادهم، زاهد وارسته و عارف بزرگ قرن دوم. داخل پرانتز قرن 8 میلادی. درس خوب و آموزنده‌ای بود. چرا از ابراهیم ادهم و زاهدان و عارفانی چون او درس نگرفتی و دگرگونی خود را به مینا نسبت می‌دهی؟ این را برای نمونه گفتم. آری، بسیارند از این مردان به خود آمده و رهایی یافته زمان خود. به خود آمده زمان خود؟ آری، به خود آمده زمان خود. نباید پیشرفت رو به رشد علم و صنعت را نادیده بگیریم. علم و دانش با پیشرفت روزافزون خود در نگرش ها بسیار تأثیر گذارند. نگرش ابراهیم ادهم با علم قرن 8 میلادی با نگرش قرن 20 میلادی نمیتواند یکی باشد. اگر این گونه باشد که نمیتوان راه نامآوران و وارستگان گذشته را الگو قرار داد، نه زهد صوفیانه، نه وارستگی عارفانه، نه ریاضت مرتضانه، نه افلاطون گونه از آسمان به زمین آمدن، نه ارسطووار از زمین به آسمان رفتن، نه بحث‌های عقلانی متکلمان و فلاسفه، نه کشف و شهود مشایی ابن سینایی، نه کشف و شهود اشراقی شیخ شهاب الدین سهروردی، اهل حدیث و اهل فقه، مباحث دیالکتیک، تحقیقات هگل، آموزه های مارکس، همه و همه را که نمی شود کنار زد و نادیده گرفت. نه، ولی نباید انتظار داشته باشی که جهانبینی و دیدگاه خود را بر اساس عناصر چهارگانه باد و خاک و آب و آتش، قرار داشتن زمین بر شاخ گاو، نظریه بطلمیوسی و غیره بنا کنم. نه، ولی آخر بله میفهمم. همه و همه هم هستند، هم نیستند. هستند تا زمانی که خردمندانه باشند. نیستند زمانی که نابخردانه باشند. باشند اگر دیگران هم باشند. نباشند اگر دیگران نباشند. من راستینم و دیگران ناراست را نمیپذیرم. پسندهای آگاهانه و خردمندانه را میپسندم و ناآگاهانه و نابخردانه را نه. بسیاری از نگرش‌ها با آنکه کم و کاست هم دارند، مطابق با دانش زمان خود قابل پذیرش و احترامند، به شرط آنکه خود رأی نباشند و مستبدانه حکم صادر نکنند که هرچه ما میگوییم درست است و دیگران نادرست میگویند. اگر اجازه نداشته باشی که بایدها و نبایدهای یک جهانبینی را نقد کنی، بدان که با آن به سرانجام نخواهی رسید. یعنی جهانبینی و ایدئولوژی مینا که تو را دگرگون کرده چیزی جدا از همه این دیدگاه هاست؟ نه، آن هم آمیخته‌ای با یک یا چند از همین دیدگاه هاست. دیدگاه و آیین مینا در نگرش من تحولی ایجاد نکرده. این خود مینا و آنچه بر سر او آمده روی کرده مرا دگرگون کرده. خوبه، باید سرگذشتش شنیدنی باشد که نگاه تو را توانسته متحول کند. نگاهی که درس و کلاس و دانشگاه و استاد و بحث و جدل‌های مکاتب ایدئالیستی و دیالکتیکی نتوانسته چنین کند. خب، بگو از مینایی که این چنین عاشقانه از او سخن میگویی و دلباخته نگاه او و دیدگاه‌های خود شده ای. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. فصل دوم. آشنایی با مینا. مینا دختری از خویشاوندانم نیست که به دلیل رفت و آمدهای خویشاوندی او را پسندیده و در دید و بازدیدها و همبازی بودنها
با دیدن او و لبخندهایش سرشار از لذت و خوشی و انرژی و محبت شده باشم. دختر خاله یا دختر دایی هم نیست که به خاطر مهر مادری به او دل بسته باشم تا چشمهای دلواپس مادر را با دلبستگی به او آرام کنم. دختر عمویم نیست که از زمان تولد عقدمان را در آسمانها بسته باشند و در تمام سالهایی که رشد می کردیم و قد می کشیدیم همواره از آشنایان بشنوم که روزی در عروسیمان شرکت خواهند کرد. دختر عمه هم نیست که به خاطر پدر و دل نازک عمه جان با او ابراز دوستی کرده باشم. دختر زیباروی همسایه‌مان یا دختر مسیر رفت و آمدمان نیست که مرا شیفته زیبایی خود کرده باشد و با عشق و عاشقی جوانی دلش را دزدیده باشم، به طوری که روزها در پی او و شبها به یاد در پی او بودن به خواب روم. من با مینا در کتاب سینوحه پزشک مخصوص فرعون آشنا شدم. سرگذشت مینا به حدود 1350 سال قبل از میلاد مسیح برمیگردد. مینا دختری از جزیره کرت، جوان، زیبا، دارای گیسوانی بلند و طلایی، چشمان گیرا، ورزیده، خوش‌اندام و پارسایی است که از خردسالی زیر نظر استادش برای شناخت خدا، درست زیستن، رسیدن به خدا و جاودانه شدن آموزش دیده است. برای دیدن خدای خویش با قلبی پاک و خالص 7 شهر عشق عارفان، دلایل فلسفی فیلسوفان، استدلال‌های متکلمان، اصول و آداب روحانیان، تمرینات سخت صوفیان و ریاضت‌های جانفرسای مرتازان را یکی پس از دیگری از دوران خردسالی با موفقیت پشت سر گذاشته بود. بیداری و هوشیاری او به حدی بود که فراتر از طبیعت را می‌دید و در افق بالاتری می‌اندیشید. چنان شایسته و آماده دیدار با خدای خود بود که از درون آرام و قرار نداشت. از تمامی تنگناهای سازندگی سرافراز بیرون آمده و جزو سعادت و خوشبختی جاودانه و سرچشمه زیباترین ها و شادی ها به چیزی نمی اندیشید. او همراه 11 دختر جوان دیگر در آزمون رسیدن به خدا نزد روحانیان آن زمان سربلند و پیروز شده بود. بر اساس آموزه‌های کاهنان و باورهای مردم آن زمان، هر سال از بین جوانان، به خصوص دختران جوان، 12 نفر را برای دیدار با خدا برمی‌گزیدند. هر ماه 1 نفر از آنها به هنگام هلال بدر ماه وارد خانه خدا می‌شد تا خدا را ببیند و خداگونه شود. مینا نیز بر اساس این آموزه‌ها از دوران کودکی برای رضایتمندی از زندگی، دست یافتن به معنای برتر زندگی و سعادت آماده شده بود و در انتظار هلال بدر ماه و وارد شدن به خانه خدا لحظه شماری می کرد. ولی از بدشانسی برده فروشان بیخبر از اندیشه های مینا او را می دزدند و به بازار برده فروشان می برند. خواجه های پادشاه بابل او را از بازار برده فروشان خریداری کرده و برای خوشخدمتی و گرفتن پاداش به قصر شاه بردند. خشم و نفرتی که در وجود و چشمهای مینا موج میزد، به پادشاه فهماند که نباید به او نزدیک شود. دل مشغولی مینا خدایش بود و دیگر هیچ. به هیچ وجه نمیتوانست بپذیرد و اجازه دهد که غیر از خدا کسی به او نزدیک شود. در شرایط بسیار دشواری قرار گرفته بود. او به وظیفه دینیش می اندیشید و پادشاه به جوانی، زیبایی و اندام خوش او. نگران و دلواپس بود. نمیدانست چه آینده ای در انتظار اوست و چه سرنوشتی برایش رقم خواهد خورد.
آیا پادشاه بابل با نزدیک شدن به او به همه رویاهایش پایان می‌دهد و استعدادهای شکوفا شده او را پژمرده و نابود خواهد کرد؟ آیا فرصت خوشبخت شدن را از دست می‌دهد و همه تلاش‌ها و خلاقیت‌ها یک باره بی ثمر گشته و از بین خواهد رفت؟ چنین فرصتی فقط یک بار در زندگی انسان پیش می آید. مگر می شود در نقطه اوج خوشبختی و خوشنودی بود و این چنین ساده و بی‌بها همه چیز را از دست داد و همه عمر سر به زانوی غم گرفت و به حسرت گذراند. باید در حد توان ایستادگی می کرد و آرزوهای شیرین خود را به ثمر می رساند. کسی از اسرار درد و دلها و دغدغه‌های درون او خبر نداشت. همه فکر می کردند که این دختر کم عقل یا دیوانه است. خب، اگرچه ممکن است داستانش جالب و شنیدنی باشد، ولی این داستان که زمانش حتی از نگاه به عناصر چهارگانه باد و خاک و آب و آتش و زمین بر شاخ گاو هم قدیمی‌تر و دیدگاهی واپسگرایانه‌تر است. آری، داستانش همان گونه که گفتم به سالهای قبل از میلاد برمیگردد. ولی این را هم گفتم که دیدگاهش در من تأثیر نگذاشته. خواندن داستانش انگیزه‌ای برای جنگیدن با باورهایم شد. خب، از داستانش بگو تا شاید ما ببینیم آنچه را که تو در آن دیده‌ای. شاید ما هم متحول شدیم. داستانش را که باید از کتاب سینوه، پزشک مخصوص فرعون، اثر نویسنده فنلاندی میکا والتاری بخوانید. من فقط میتوانم از آشناییم با مینا و از هنگام بازگشتم به آن زمان برای همراه شدن با مینا، یعنی داستان من و مینا، برایتان بگویم. شاید هم آنچه را که سینوه ندید و ناتمام گذاشت و من برای پایان دادنش به دنبال مینا راه افتادم. یعنی سینوه را به چشم یک رقیب عاشق میبینی؟ نه. سینوه یک پزشک بود. هم مینا را آرام کرد، هم مداوا. هم بر اساس حس دلسوزی و با به خطر انداختن جانش او را از دست پادشاه بابل فراری داد. شیفته و عاشق او شد، اما نتوانست به او برسد. گفتم که مینا به خاطر لیاقتش در آموزه‌های کاهنانه از برگزیده ها بود. کسی که باید در یکی از شب‌های بدر به دیدار خدا می‌رفت. نه تنها نباید با کسی ازدواج می‌کرد، حتی دست کسی نباید به او می‌رسید. این دستور از سوی کاهن بزرگ که خود را نماینده خدای کرت می‌دانست صادر شده بود. به عنوان یک قانون الهی. همه برگزیدگان ملزم به رعایت آن بودند. مینا هم چنان وابسته به این باور شده بود که تنها خدا را در پیش رویش می‌دید. سینوه یک پزشک بود، دانا و دنیا دیده. نمی‌توانست در باورهای مینا اثرگذار باشد؟ نه، خب سینوه هم مخالف تهذیب نفس برای رسیدن به خدا نبود. اگرچه از روی دلسوزی و عشقی که به او می‌ورزید برای رهاییش از جهان و پیله‌ای که برای خود ساخته بود خیلی تلاش کرد، ولی بیفایده بود. مینا گوشش به این حرفها بدهکار نبود. به راهی که در پیش گرفته بود اطمینان کامل داشت. فکر می‌کرد تنها راهی که او را به مقصد نهایی می‌رساند آموزه‌ها و اطلاعات مطمئن، دقیق و جامعی است که استاد و کاهن بزرگ از جانب خدای کرت به او آموخته‌اند. تنها این تعلیمات و تکالیف است که او را از گمراه شدن نجات خواهد داد. فکر می‌کرد آموزه‌هایش آموزه‌های خدای کرت است و اگر از دستورات کاهن بزرگ و مسیر حرکت در نظر گرفته شده سرپیچی کند، در کوره راه‌های نامطمئن، شیطانی و بدفرجام قدم خواهد گذاشت. سینوه با دیدن این همه شور و شوق در مینا فهمید که تلاش‌هایش برای بازداشتن او از شیوهی که در پیش گرفته بیفایده است. کسی که تا این اندازه به خدای خود عقیده و اطمینان دارد و این همه زحمات شاق را برای رضایتش تحمل می‌نماید، اصرار بیفایده است. بنابراین سینوه راهی جز بردن او به جزیره کرت نداشت
آری. سینوهه او را با کشتی از راه دریا به جزیره کرت میبرد. سینوهه اندوهگین بود، ولی مینا سر از پا نمی شناخت. او آنگونه که خدایش میخواست تربیت و راهنمایی شده بود. خود را بر اساس آموزه ها و تعالیمش یکسره به خدا سپرده و اراده و خواست او را بر اراده و خواست خود ترجیح میداد. خوشحال بود که بعد از آن همه ناملایمات به زادگاهش برگشته و سربلند به دیدار پروردگارش خواهد رفت. خوشحال و شادمان بود از اینکه از نگرانی و اندوه‌ها رهایی یافته و به زودی در کنار خداوند عالم غیب را مشاهده خواهد کرد. گفتی که سینوهه نتوانست مینا را از سرانجام نامعلومی که در پیش رو داشت برهاند. تو که با دید بازتری وارد ماجرا شده ای چرا نتوانستی؟ من هم تازه وارد این داستان شده بودم. هیچ آشنایی و دلبستگی با مینا نداشتم. داشتم مانند خیلی ها کتاب را می‌خواندم. تازه به نوع آموزه هایش آن هم از دوران کودکی کنجکاو شده بودم. فعلا همه چیز عادی به نظر می رسید و بی‌شباهت به آموزه های ما نبود. چه کسی از خودسازی برای وارستگی و خداگونه شدن بدش می آید؟ من هم به نوعی پایبند این آموزه ها بودم. پرسش هایی به ذهنم می آمد، ولی به معنای مخالفت با این نوع نگرش نبود. تنها تردید در برخی از امور جزئی بود. عقیده اش بر این بود که تا با خدایش دیدار نکند نگاهش را به کسی نخواهد دوخت. یعنی کاری از دست تو هم بر نمی آمد؟ نمیدانستم که چه اتفاقی خواهد افتاد. نگاهم به سوی نزدیک شدن به خدا بود. مینا که به حرف کسی گوش نمیداد. اصلا حرف در گوشش فرو نمی رفت. کاهن بزرگ هم که سخنانش را الهی و قدسی می دانست. باید حرفهایش را می پذیرفتی وگرنه مخالفت با خدا و حکمش از قبل معلوم بود. خودش هم اگر به ظاهر تو را می بخشید، مردم و فرهنگ حاکم بر جامعه برای ادب کردنت به سوی تو می آمدند. مانند سینوهه دست رو دست گذاشتی تا پایان کار را ببینی؟ نه، نزد استاد مینا رفتم. تا هم با او و اندیشه هایش آشنا شوم، هم شاید از طریق او راهی برای صحبت با مینا بیابم. استاد مرا نمیپذیرفت، چون بیگانه بودم. معلوم نبود که از خودی ها باشم. وقتی فهمید میخواهم از مینا بگویم، مرا پذیرفت. استادش پیرمردی بود. خانه‌ای در باغی داشت و وضع مالیش هم خوب به نظر می رسید. وقتی فهمید مینا صحیح و سالم و دست نخورده به جزیره برگشته، خیلی خوشحال شد و به خود و آموزه هایش آفرین گفت. آموزه هایم کرامت نفسی به مینا بخشیده است که جز به قدر و منزلت خدایی نمی اندیشد. هر چیزی که مانع راهش برای حضور در پیشگاه خداوند باشد، در چشم او کوچک و حقیر بوده و او از توجه و تمایل به آن احساس پستی و حقارت می کند. او بزرگتر از آن است که در برابر تحریک‌های بیرونی تسلیم شود و نتواند شهوت خود را کنترل نماید. به خود و آموزه‌هایش بالید که چه قدرت روحی و اراده‌ای به مینا داده که او را در برابر شهوت نمی شکند. بنابراین به فکر فراهم کردن مقدمات کار برای دیدار مینا با خدایش افتاد. تو از استادش چیزی نپرسیدی؟ گفتم ای استاد، تو که نور معرفت از وجودت هویداست و عمر خود را در سیر و سلوک و تحقیق و بررسی در علوم دین و خداشناسی کرده ای و پیرو این راه هستی، نگران آن نیستی که مینا برود و باز نگردد؟ استاد پاسخ می دهد برای چه نگران حال او باشم؟ انسان با باورهایش زنده است. به خودت نگاه کن. تو که آدم روشنفکر، تحصیل کرده، دنیا دیده و با تجربه هستی، آیا آرزو نمی کنی که روزی با دیدن خدای خود به رستگاری برسی؟ آیا هدف از زندگی رسیدن به خدا و رستگار شدن نیست؟ آیا زندگی در بهشت و در کنار خدا بودن بیم و هراس و نگرانی دارد؟ آیا حاضر نمی شوی همه دارایی و زندگیت را بدهی و نزد خدای خود باشی؟ من خاطرم آسوده است.
تو هم آسوده خاطر باش و بد در دلت راه نده. کاهن بزرگ مقام و منزلت والایی نزد خداوند دارد. او به چنان مرتبه‌ای از علم و ایمان رسیده است و چنان بینش علمی عمیقی از نزد خدای کرت دارد که اشتباه نمی کند. من به باور او و مینا به باور من قدم در این راه سعادت و رهایی بخش گذاشته است. مینا به راهی می رود که آرزوی هزاران راهرو است. کمی آرام شدم، حیران مانده بودم. حرفایش را از ته دل می زد. صادقانه می گفت. بیریا بود. ساده و بی پیرایه. ولی خود او هم یک سویه آموزش دیده بود. عمرش را این گونه گذرانده بود. صداقت و سادگی نابخردانه در وجودش موج می زد. آموزه هایش معبدی بود. درس های خاص معبد را خوانده بود. قانع نشده بودم. ولی نمیشد بیش از این هم ادامه داد. اگر حیله و نیرنگی هم در کار بود، مطمئن شدم که استاد از آن بی خبر و ناآگاه است. ادامه دادی یا منتظر شدی؟ برای چاره‌جویی نزد کاهن بزرگ رفتم. کاهن بزرگ در دیده ها و باورها واسطه خدای کرت با مردم است. مینا را می شناسد و می داند که او از برگزیدگان است و آماده دیدار با خدا. به زبان خودش به او گفتم اعتماد مردم به شما و آرامشی که به مردم داده اید نشان می دهد که به یقین شما خدا را دیده اید و به او ایمان دارید. به من گفتند که خدای بزرگ و توانای شما دوشیزگان و پسران جوان را دوست می دارد و آنها را به نزد خود فرا می خواند به شرط آنکه آلودگی جسمی نداشته باشند و با تهذیب نفس آمادگی و ظرفیت لازم برای دیدار با او را داشته باشند. شنیدم که خدای شما برخلاف خدایان دیگر سرزمین ها زنده است و در درون خانه ای در غار زندگی می کند که دارای دالان های تو در تو و تاریک است. ولی نمیدانم چرا هر کس به دیدار او رفته بر نگشته است. مگر بازگشت از آن مکان مقدس امکان پذیر نیست؟ مگر انسان اراده انتخاب ندارد؟ آیا ممکن است خدای شما کسی را به زور برگزیند، به زور نزد خود فراخواند و به زور نزد خود نگه دارد؟ عجب شهامتی از خود نشان دادی. عجب پرسش هایی کردی. نگفتی اگر دسیسه ای در کار باشد تو را به بدترین شکل ممکن خواهند کشت؟ گفتم که با زبانی که میپسندید وارد شدم و سخن گفتم. کاهن بزرگ که حرفهای منظوردار مرا میفهمید و میدانست که این بار با شخص عادی روبرو نشده است، بی آنکه به روی خود بیاورد جواب میدهد اگر اهل کرت بودی سزای تو مرگ بود. اکنون هم به واقع سزای تو مرگ است. زیرا این همه قدرت و عظمت خدای کرت را به محض پیاده شدن در این جزیره به چشم دیده ای و هنوز در شک و تردید و به باور نرسیده ای؟ آثار و نشانه های خدای کرت همه جا آشکارا دیده می شود. خود آن را در وجود مینا و از چشمهایش خوانده ای و به زبان بازگو کرده ای، اما هنوز هم به باور نرسیده ای. چون در این سرزمین بیگانه ای و مهمان مینا هستی و خدای مینا زیستن را دوست دارد، نه تنها آزاری به تو نمی رسانم بلکه پاسخ پرسش تو را هم خواهم داد. با اینکه مظهر خدای ما گاو است، ولی آن خدا گاو نیست. او موجودی است که کسی نمیتواند بگوید که او چیست. قدرت و شوکت او در سراسر گیتی خود نمایی می کند و در همه جا حضور دارد. ما نیز همین اندازه می دانیم که او زنده است و وجودش به وجود ما هستی می بخشد. کسی که به خدا ایمان دارد کارهای خداپسندانه ای انجام می دهد که خود را به او برساند. اما اینکه چرا کسانی که به خانه خدا می روند و باز نمی گردند به خودشان مربوط می شود. خدای ما هیچ یک از آنهایی که بر نگشتند را به زور نزد خود نگه نداشته است. زور نشان فقر، نقص و نیاز است، در حالی که خدای ما بی نیاز از همه چیز است. آنها خود خواستند که نزد خدا بروند و نزد او بمانند. هیچ اجباری در کار نبوده است. به مینا نگاه کن. چه کسی او را وادار به این کار کرده است؟ مینا با اعتقاد و ایمانی که به خدایش دارد به سوی او می رود. او اراده و اختیار دارد. می تواند نرود
میتواند برود و بازگردد و میتواند برود و هرگز باز نگردد. اینکه از من میپرسی که چرا باز نمیگردند، باید بگویم ناشی از حد اعلای سعادت و افتخاری است که نصیب آنها میشود. چه سعادتی بالاتر از اینکه انسان خدای خیش را ببیند، در کنار او بماند و با آسودگی خیال در حد اعلا زندگی کند. اگر مأموریت از سوی او نبود و پیام رسان او برای مردم نبودم، حتی یک آن از او چشم بر نمی داشتم و از او جدا نمی شدم. من مأمورم که با زیباترین روش هایی که صلاح می دانم دیگران را به سوی او دعوت کنم. اگر سرپیچی کردند، آنها را به سزای کردار ناشایستشان برسانم تا موجب خوشنودی خدای خود و درس عبرتی برای نااهلان باشد. من بیش از این نمیتوانم از اسرار الهی با تو سخن بگویم. علم و دانش زمینی تو و مردم به حد و اندازه است که من مجبورم آنچه را که در خور فهم و میزان درک شماست برایتان بیان کنم. یعنی در واقع همه هماهنگ، یک صدا و یک جور حرف میزدند. اگرچه نتیجه حرفهای استاد و کاهن بزرگ یکی بود، اما حرفهای استاد از دل برمی آمد و بر دل می نشست. استاد ساده اندیش بود. درس‌ها و آموخته‌هایش در حد و اندازه درس‌های معبدی بود. تعلیماتی که تنها باری بر دوش مردم می‌افزود. بالاتر از آن را نمی‌دید. شاید هم اجازه نداشت که ببیند. خودش هم از سرنوشت جوانانی که تعلیم می‌داد و به کاهن بزرگ می‌سپرد بی‌خبر بود. ولی حرف‌های کاهن بزرگ دلنشین نبود. عوام فریبانه سخن می‌گفت. او از همه چیز با خبر بود. معلوم بود که برای عوام فریبی و در جهالت نگه داشتن مردم خیلی هزینه می‌کند. گفتم اگر مینا نخواهد به خانه خدا برود چه می‌شود؟ پاسخ داد عقل انسان ناقص است. اطلاعات کافی درباره چگونه زیستن و جهان آخرت را ندارد. هدف درست را تنها ما با علم الهی تشخیص می‌دهیم و حکم قطعی و یقینی تنها با اطلاعات درست و خدایی ما صادر می‌شود. هنوز کسی پیدا نشده است که آماده دیدار خدا گردد و به دیدار او نرود. مینا هم بعد از رقصیدن در برابر گاوها با اراده و میل خود قدم در خانه خدا خواهد گذاشت. او برای این کار پرورش یافته و هرگز از آن روی بر نمی‌گرداند. پس چاره ای جز رسیدن به زمان موعود نبود. حرف زدن فایده نداشت، نه با مینا، نه با استاد، نه با کاهن بزرگ. در حالی که همه چیز تحمیلی و زور به نظر می رسید، ولی رد و نشان برای فهم آن را با عوام فریبی دشوار کرده بود. آداب و اصطلاحاتی را به کار می بردند که فقط خودشان می فهمیدند که چه می گویند. اصطلاحاتی که عاقل پسند نبود، بلکه ترفندی بود تا بسیاری از عاقلان به دنبال آن نروند. تعداد کمی برای بحث می رفتند که آنها هم هر کدام به نحوی حذف می شدند. آری، کلمات گنده و بحث‌های پیچیده جاهل پسندی را مطرح می کنند که افراد عاقل داخل آن بحث‌ها نشوند. از این روی کرد بوی گندی مشامم را آزار می داد. همه جا زور و اجبار بود، ولی همه جا اراده و اختیار نمایان می شد. مینا خود و به اختیار خود قدم در این راه گذاشته است. مینا خود و به اختیار خود سختی‌ها و رنج و عذاب‌های این راه پرپیچ و خم را پذیرفته و تحمل کرده است. مینا خود و به اختیار خود به خانه خدا می رود. مینا خود و به اختیار خود از دیدار خدایش سیر نمی شود و به اختیار خود از نزد او باز نمی گردد. راست می گویند. همه چیز به اختیار است. ولی با رنگ و بوی اجبار ناپیدا. آنچنان ناپیدا که خیلی از تحصیل کرده ها هم قادر به کشف و افشای آن نیستند. همچون بسیاری از مذهبی های ما که با زور و اجبار ناپیدا عبادت و اطاعت می کنند ولی کاملا خالصانه جلوه می دهند. تنها دلخوشی من و سینوحه این نبود که ماندن مینا در نزد خدا اجباری نیست. مینا به سینوحه قول داده بود که بر می گردد و زن او می شود. سینوحه به بازگشت مینا امیدوار بود. امیدش مرا هم آرام می کرد. راست می گفت. مینا دختری نبود که زیر قولش بزند و به وعده داده شده عمل نکند.
ظاهراً چاره ای نداشتیم جز اینکه در انتظار آن شب موعود بمانیم. مشکل اجبار اختیارگونه سینوحه را چنان در خود پیچانده و گیج کرده بود که حاضر بود راهی برای تکه تکه کردن ماه بیابد تا ماه شب 14 در نیاید. سرانجام زمان موعود فرا رسید. شب مهتابی و دیدن قرص کامل ماه. همه از خوشحالی به تفریح و پایکوبی و خوشگذرانی سرگرم بودند. از خانه خدا در نور ماه غیر از درهای مفرقی سنگین و بسیار بزرگ چیزی به چشم نمی آمد. کاهن بزرگ و مینا به درب خانه خدا رسیده بودند. چهره زیبای مینا با نور درخشان ماه آمیخته بود. بانویی شبیه ماه. شده بود ماه بانو. نگهبانان معبد درب اول را باز کردند. مشعلی افروخته به دست مینا دادند. سپس درب دوم را باز کردند. مینا و کاهن بزرگ وارد یک دهلیز بزرگ شدند. مینا یک آن برگشت. نگاه ملیحانه و دلواپسانه‌ای به پشت سر انداخت. این همان لحظه آغاز دگرگونی من بود. همان برقی که چشمانم را زد، دلم را ربود و مرا از خود بی خود کرد. یک لحظه در خود فرو رفتم. چشمهایم را که باز کردم، دیدم نگهبانان هر دو درب را بر روی آنها بستند. مردم با شادمانی سکوت را شکستند. چون دیوانگان به رقص درآمدند و به جشن و سرور پرداختند. مست به هم گره خورده بودند. آنچنان که راه را بر من بستند. نگاهی به سینوحه کردم. در عالم خودش نبود. مات و مبهوت به درهای مفرقی چشم دوخته بود. انگار چیزی نمیدید. نه چیزی میگفت، نه چیزی میشنید. مشعلها روشن بود و ماه درخشندگی داشت. زنان و مردان به خوشگذرانی سرگرم بودند. لحظاتی بعد کاهن آرام و بی سر و صدا از درب کوچک مخصوصی خارج می شود. مردم همچنان در هم می لولیدند. وقتی می بینند از آمدن مینا خبری نیست، دسته دسته آنجا را ترک می کنند. می رویم و از در کناری معبد سرک می کشیم. جسد خونالود مینا را پنهان می کردند. به راستی که زندگی پندآموزی داشت. آری، نخستین پیامی که از آن نگاه ملیح ولی دلواپسانه دریافت کردم این بود که ما با آموزه ها و تعالیم استادان عارف پیشه و ورانگر با طبیعت و روند پیشرو آن قهر می کنیم. آموخته بودم که همه چیز را در آسمان ها باید بیابم و به خود و اطرافم نظر نیندازم. چهره ناخوشایند ورانگری های پنهان استادان را نمی دیدم و احتیاط های عقلانی لازم را نادیده می گرفتم. رویکرد و واکنش هایم به آموزه های استاد کاملا یکسویه بود. خوب نمی دیدم و از رویاهای آسمانی و ذهنی لذت می بردم. لحظات خوش و احساسات زیبا و صادقانه ام در تصورات و توهمات سیر می کرد. از همان ابتدای نوزادی، از زمانی که برای نشان دادن استقلال خود انگشتان دست یا پایم را که به دهان می بردم، آموزش های نادرست من آغاز گردیده است. به گونه‌ای آموزش و تربیت یافته بودم که اندیشه ای همگرا داشتم. از واگرایی بی خبر بودم. همانند استاد آن را گناه و کفر می پنداشتم. یعنی تنها می بایست در چارچوب آموخته هایم فکر می کردم و سخن می گفتم. اجازه تغییر و تحول، حتی تغییری ساده، در روش و منش و بینش خود نداشتم. زیرا بیم آن داشتم که از مسیر رستگار شدن و رضایتمندی منحرف کردم. آرام و یک نواخت در جهت جریان آداب دستورات استاد و برگرفته از کاهن بزرگ شنا می کردم و به آیندهش بسیار خوشبین بودم. در مسیر اهداف و سیر و سلوکم رنج فراوان می بردم و زحمت بسیار می کشیدم. اما تلاش و رنج و زحمتهایم تنها
برای محافظت از خودم بود که به دیواره‌ها و سنگ‌ها و موانع سر راهش برخورد نکنم. مبادا سرم به سنگ بخورد. بایستم، به خود بیایم و جور دیگر نگاه کنم. با آنکه توان شنا در خلاف جریان این سیلاب خانمان برانداز را داشتم، ولی آداب و تعالیم کاهنانه‌ام آن را به سمتی می‌کشاند که خود می‌خواست. می‌پنداشتم که این سیلاب مرا به سرمنزل مقصود می‌رساند و روی برگرداندن و شنا در خلاف آن نفرین ابدی را در بر دارد. به همین دلیل از گذشته‌ات این چنین دلنگران هستی؟ بله، چون به هنگام دیدن آن نگاه دلواپسانه همه آموخته‌هایم را ورق به ورق بازنگری کردم. یعنی همه چیز تمام شد؟ شاید با به خود آمدنم همه چیز برای آنکه بخواهم از کاهنی پیروی کنم تمام شده باشد. ولی برای من یک سرآغاز است. من که قالب زندگی خود را باور کرده و به آن عادت داشتم، فهمیدم که سرانجام این باور و عادت و این نوع زیستن و اندیشیدن معلق ماندن بین آسمان و زمین است. نه آسمان را داری نه زمین را. درست هنگام برداشت و حساب و کتاب به خود می آیی و تازه می فهمی که دارایی و سرمایت را بالا کشیده اند. نه زندگی داشتم، نه به زندگی رسیدم. عشق می ورزیدم، اما عاشق نبودم. دوست داشتم، اما ارزش دوست داشتن را نمی دانستم. صداقت داشتم، اما مفهوم صداقت را درک نکرده بودم. فکر می کردم عشق و دوست داشتن و دل باختن و صداقت تنها در نگاه و احساس و باورهای ناآگاهانه است و آدمی را به مقصد می رساند. درست در هنگام قدم نهادن در دروازه های خانه معبودش با آن نگاه تیزبینانه او به تیزبینی دریافتم که زحمات و رنجهایم بی ثمر بوده اند و آداب و سیر و سلوک و راز و نیازها و عبادتم به داد من نخواهند رسید. به خود می آیم و عوض می شوم. اما نمی گذارم دیر شود. کار به آنجا بکشد که دستهایم در چنگال کاهن بزرگ باشد و شمشیر برهنه و از غلاف کشیده شده اش در پیش رویم. جایی که نه راهی برای بازگشت دارد، نه پایی برای ماندن، نه بالی برای پرواز و نه می‌گذارند کسی به داد تو برسد. باید از این گونه سرانجام‌ها درس گرفت. زرنگ و چالاک بود. به خود آمد و پیش از آنکه کار به آنجا بکشد معنای عشق واقعی را چشید. نباید کار به آنجا بکشد که معنای زندگی و دوست داشتن و صداقت و محبت و صفا و صمیمیت و رفاه و وفا و عشق ورزیدن را در یک نگاه به پایان برد. باید با آن مفاهیم زندگی کرد. زندگی همین درستی و صداقت و محبت و مهر و صلح و آرامش است. در یک روند پیش رو پسندیده است که یکی چراغ راه دیگران باشد، ولی دیگران باید خود چراغ شوند، روشن و تابان. این تابیدن همان درس پس دادن هاست. آنها همه چیز را برای آغاز به جا گذاشتند. آن نگاه دلواپسانه زندگی است، نه تکرار دلواپسی. و تو به دنبال آن نگاه برای آغاز زندگی تازه‌ای هستی؟ آری، من چون او به سیر و سلوک می پرداختم، ولی هنوز به دام کاهن با آن شمشیر از نیام درآمده نیفتادم. اگرچه نیمی از عمرم را به پای آن آموزه ها و تبلیغ و جانفشانی برای آن هدر داده‌ام، ولی به دنبال نگاه دلواپسانه به جا گذاشته‌اش هستم. بسیار غم‌انگیز به نظر می رسد. اما من شاد هستم. شاد و خوشحال که او را یافته‌ام، آن نگاه را دیده‌ام و به دنبال آن نگاه می روم. او را شناخته‌ام و می خواهم با آن نگاه زندگی کنم. رقص‌های رستگار شدن آن زمانش که مرا به وجد می آورد دلم را آزرده، ولی واپسین نگاهش مرا به سوی او می کشاند. شوق دیدار او را دارم. به خاطر هوس و احساس خوشگذرانی عاشقش نشدم.
به خاطر زیر پا گذاشتن خاستگاه و پایگاه فکریم که یک عمر برای خدای کاهنان با آن کلنجار می رفتم ولی به خود اجازه بازگشت نمی دادم، دلباخته او شده‌ام. با درس از آن نگاه، کارم برای آنچه که به دنبالش بودم و شب و روز فکرم را به خود مشغول داشته بود، راحت‌تر و دقیق‌تر می شود. احساس امنیت و آرامش درونی به من دست می دهد. هدف زندگی، راه و رسم درست زیستن و درک درست از آینده ام را به من نشان می دهد. به دغدغه‌های درونی ام پاسخ می دهد و تصویر روشنی از آینده، رشد و بالندگی ام را ترسیم می کند. زیرا از اضطراب و تشویش، احساس ناامنی، عدم رضایت از زندگی، مسخ شدن، درجا زدن، پوچ و منجمد شدن گریزانم کرده است. نمیخواهم دالانهای پرپیچ و خم و تو در توی زندگی را با حرفها و وعده و وعید و بیم و امیدها پس از مردن در سرای دیگر بپیمایم. میخواهم شاداب و با نشاط و چالاک باشم و از زیبایی و شادیهای زندگی لذت ببرم. من وابسته به مینا شدم، زیرا او پاک و صادق بود. چون من عبادت میکرد، به مناجات و راز و نیاز مینشست، آداب و تکالیف مذهبی و دینی خود را به موقع انجام میداد. ولی به خدای حامی خود نرسیده است. خدایش دروغین از آب درآمد. زندگی و آینده‌اش تباه شد. من هم روی کرد و چالشی این چنینی داشتم. آن نگاه به من آموخت که از کجا معلوم من هم چون او گرفتار خدایی خود ساخته و کاهن پرورانده نشده باشم. دیگر نمیخواهم راه رفته او را بپیمایم. نمیخواهم به سرانجام ناخوشایند او گرفتار شوم. دیگر نه کاهن بزرگ نزد من جایی دارد، نه استادش راهنمای من است، نه راه رفته مینا راه در پیش گرفته من است. من به دنبال آن چشم، نگاه دلواپس و درخشش برق نگاهش هستم که مرا به خود آورده و دگرگون کرده است. من به دنبال صلح و عشق و آسایش برای همه در جهان هستم و دیگر هیچ. نه برای مرز و بوم علامت گذاری شده به شیوه حیوانی ارزشی قائل هستم، نه برای برتر نشان دادن باورهایم شاخ در شاخ می شوم. نه زمین را می کنم و شاخ می زنم، نه دم برای جنگیدن علم می کنم، نه چنگ و دندان نشان می دهم و نه می درم. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. یادی از فروغ. دوست نداشتی پیامی یاد داشتی؟ نوشته ای شعری برای سپاس از آن نگاه برایش بفرستی؟ چرا؟ مگر می شود که نسبت به آن همه آموزه بی تفاوت و بی احساس بود؟ وقتی به آنچه در سر می گذراندم را مرور کردم، قاصدی را یافتم. شعری زیبا، شیوا و روانتر از آنچه در سر داشتم را سروده بود. به گونه‌ای که حتی الهام گرفتن از آن و سرک کشیدن به آن بیفایده بود. حکیمانه و خردمندانه شعر می گفت. فروغ را می گویم، نویسنده، هنرمند و شاعر توانای معاصر. چه کسی بهتر از او؟ تردید ندارم که او مینا را خیلی خوب می شناخت. حیفم می آید که او را از دست بدهم. پس با اجازه از او و شور و شوق و بینش او، با اجازه کلام رسای او که پیام رسان بسیار خوبی است، بخشی از عاشقانه او را برگزیدم که راز من و آن نگاه را در خود دارد. انگار زبان گویای من. ای شب از رویای تو رنگین شده، سینه از عطر تو هم سنگین شده. ای به روی چشم من گسترده خویش، شادیم بخشیده از اندوه بیش. همچو بارانی که شوید جسم خاک، هستیم ز آلودگی ها کرده پاک. ای تپش های تن سوزان من، آتشی در سایه مژگان من. ای ز گندم زارها سرشارتر، ای ز زرین شاخه ها پربارتر. ای دره بگشوده بر خورشیدها، در هجوم ظلمت تردیدها.
ای دو چشمانت چمنزاران من، داغ چشمت خورده بر چشمان من. پیش از اینت گر که در خود داشتم، هر کسی را تو نمی انگاشتم. درد تاریکیست درد خواستن، رفتن و بیهوده خود را کاستن. سر نهادن بر سیه دل سینه ها، سینه آلودن به چرک کینه ها. در نوازش نیش ماران یافتن، زهر در لبخند یاران یافتن. زر نهادن در کف طرارها، گم شدن در پهنه بازارها. آه ای با جان من آمیخته، ای مرا از گور من انگیخته. چون ستاره با دو بال زرنشان، آمدی تا جان کنی از آسمان. در جهانی این چنین سرد و سیاه، با قدمهایت قدمهایم به راه. آه ای روشن طلوع بی غروب، آفتاب سرزمین های جنوب. آه ای از سحر شادابتر، از بهاران تازه تر سیرابتر. عشق دیگر نیست این خیرگیست، چلچراغی در سکوت و تیرگیست. عشق چون در سینه ام بیدار شد، از طلب پا تا سرم هوشیار شد. این دگر من نیستم، حیف از آن عمری که با من زیستم. آه میخواهم که بشکافم ز هم، شادیم یک دم بیالاید به غم. ای نفسهایت نسیم نیم خواب، شسته از من لرزه های اضطراب. خفته در لبخند فرداهای من، رفته تا اعماق دنیاهای من. ای مرا با شور شعر آمیخته، این همه آتش به شعرم ریخته. چون تب عشقم چنین افروختی، لاجرم شعرم به آتش سوختی. بهترین قاصد را یافتی؟ کسی در برابر توان بیان فروغ نه میگوید؟ آری، خودم هم به خود در این انتخاب مینازم. آشنایی با مینا مرا به فروغ رساند. فروغ هم یک روشنگر و هم یک واسطه خردمند است. اگر یادتان باشد برای صمد هم واسطه گری کرده بود. تا آن زمان فکر می‌کردم خیلی زرنگ هستم که راه خود را به تنهایی با شنیدن و خواندن خواندنی‌های یکسویه یافتم. فکر می‌کردم با آنها به منزلگاه خواهم رسید. اما اکنون بیزارم از خود که چگونه عمرم را هدر می‌دادم. هست و نیستم را در راهی که می‌رفتم گذاشته بودم و به باطل می‌گذراندم. با نگاه او از بیراهه در آمدم. نمی‌دانستم که قدم‌هایم در آن راه از ارزش انسانی من می‌کاهد. ندانسته به سیاه دلان دل بسته بودم و سینه‌ام چون سینه آنها آلوده و آغشته به چرک کینه‌ها شده بود. او مرا از نیش و زهر کشنده‌ای رهانید که او را به شکلی دیگر گزیده بود. او مرا از آسمان بیرنگ رهاند و به زمین قشنگ بازگرداند. من به آن نگاه کردم و به آن دل باختم تا راه را از بیراه باز یابم و اسیر نیرنگ‌های شیطانی کاهنانه نشوم. اسیر نگاه معنادار او شدم وقتی که سر برگرداند و در میان ناباوری لبخند زد. با نگاهش به خود آمدم و از لبخندش نیرو گرفتم. از وسوسه ها رهایی یافتم و خیلی از چیزهایی که تا آن زمان برایم ارزشمند بود ولی با روند رو به رشد همخوانی نداشتند را یکی یکی کنار گذاشتم. راز پیدایش شیطان. آیا وسوسه های شیطانی هم تأثیرگذار بوده است؟ به راستی که دیگر از دیو و ددها ملول و آزرده شده و انسان هم آرزو شده است. کاهن بزرگ دیو و دد است، استاد پیر دیو و دد است، راهبر و سالک و راهرو او دیو و دد بودند. آنها خود را راه یافته می دانستند و ادعای برگزیدگی داشتند و دیو و دد و شیطان در آمدند. چگونه با شناخت او می توانم به خواسته های ایدئالیستی و ذهنی برخاسته از دوران جهالت فکری خود ادامه دهم و به حرفهای کاهنانه گوش بسپارم؟ میگویند فسیل شناسان موفق به کشف فسیلی شده اند که مربوط به 4.5 میلیون سال پیش است.
از روی نقش‌های حک شده بر روی بدنه این فسیل، بقایای دندان، فک و صورت و پای انسان نماهای قدیمی مشاهده شده است. انسان نماهای قدیمی همانند انسان‌های امروزی به روی 2 پا راه می‌رفتند و شکل و شمایلی شبیه انسان امروزی داشتند، به طوری که می‌توان آنها را اجداد بشر نخستین و امروزی نامید. سخن از انسان نما و انسان امروزی و تفاوت‌های فاحش میان اجداد بشر و بشر امروزی از روند تکاملی انسان حکایت می‌کند. یعنی انسان نیز مانند سایر پدیده‌های نظام آفرینش روندی بالنده، پیشرو و پویا دارد. اگر اجداد ما انسان‌های 4.5 میلیون سال پیش از میلاد باشند، بیشک باید بپذیریم که در طبیعت و همگام با قوانین پایدار آن، انسان روندی تکاملی و رو به رشد داشته است. پس چگونه باید در روندی حرکتزا و پیشرو وجود موجودی به نام شیطان را پذیرفت که خصوصیت بارز او وسوسه‌گری است؟ 4.5 میلیون سال پیش که انسان در دوران بیخبری در دامن طبیعت و همگام با نظام آن حرکت می‌کرد، نه دیوی بود نه شیطانی، نه زور عوام فریبی بود نه وسوسه‌ای. این نشان می‌دهد که انسان‌ها نیز همچون سایر موجودات و پدیده‌های عالم هستی مختوم جبر تاریخ و قوانین و روابط طبیعتند. با این تفاوت که انسان‌ها به مرور رشد عقلی دریافتند که مختوم جبر تاریخند و می‌دانند که روند طبیعت تکاملی قانونمند و هماهنگ است. همه گرفتاری انسان نیز از این درد شیرین دانستن آغاز شد. دانستن زحمت اندیشیدن و فکر کردن دارد. برخی از کودکی آموزش می‌بینند که زحمت اندیشیدن به خود ندهند، مبادا که به دردسر بیفتند. اینها با زیر پا گذاشتن ارزش انسانی دانستن خود را بی ارزش و بی مقدار می‌کنند. دانستن دردسرساز است و گرفتاری دارد، ولی به هیچ وجه پلید و گناه نیست. انسان به عنوان یک انسان حق دارد که تا می‌تواند بداند و هیچ کس نباید به خود اجازه دهد که مانع دانستن او شود. دانستن یک جهش بسیار ارزشمند برای انسان و جهان طبیعت است. ارزش دانستن است که انسان را پایبند و ارزش‌های جهانی کرده است. به نظر من درست هنگام شکلگیری ارزش‌های انسانی وسوسه‌های شیطانی زاییده شده است. شیطان زاییده پدیده‌های ناهماهنگ و بدون پایگاه نظام طبیعت است. شیطان در روند رو به رشد و تکاملی جهان هستی به موقعیتی دست یافت و نخواست یا نتوانست موقعیت به دست آمده خویش را با شرایط زمان، پیشرفت‌ها و جهش‌ها همگام و هماهنگ سازد. به ناچار در برابر روند پویای هستی قرار گرفت، سر به نافرمانی گذاشت. چون از گردون خارج گردید، وسوسه انگیز شد. پیروان او نیز در موقعیت‌های به دست آمده می‌مانند و ایستادگی می‌کنند. خوشخط و خال ظاهر می‌شوند. با نام روند پیشرو چماق به دست می‌گیرند. به جان قلم‌ها و اندیشه‌ها می‌افتند. محدودیت ایجاد می‌کنند. به واپسگرایی علاقه‌مندند. درجا زدن را دوست دارند و چشم دیدن کسی را ندارند که گامی به جلو بردارد. از آگاهی مردم می‌ترسند. از همبستگی و پیوند متقابل اجتماعی وحشت دارند. به گریستن شوق دارند و از خندیدن بیزارند. مرگ را خوشتر از زندگی می‌بینند. به بهانه‌های مختلف دردسر درست می‌کنند تا مردم خوش نباشند و احساس آرامش نکنند. همواره روی اعصاب مردمند. می‌خواهی بگویی که شیطان سالها بعد از پیدایش آدم نماها پدید آمده و از جنس انسان است؟ بله، شیطان در برابر نظام قانونمند طبیعت وجود نداشته است که نظام هستی توانسته به روند پیشرو خود ادامه دهد. با گذشت زمان چرخهایش سریعتر گشته و مسیر پیمایش آن هموارتر شده است. شیطان از ابتدای پیدایش نبوده است. شیطان از انسان و اندیشه‌های ناقص او پدید آمده است. از موقعیت به دست آمده خود مغرور شده بود و برتر از خود را نمی‌توانست ببیند. در برابر نظام هستی و پرورنده خویش نافرمان شد. فکر کرد موقعیت به دست آمده در روند تکامل با او باقی خواهد ماند. نمی‌دانست که خود با موقعیت‌های گذشته باقی مانده و این باقی ماندن موجب گندیدن و نابودی او خواهد شد. تنگ نظری در موقعیت‌ها با نظام هستی ناسازگار است و از ویژگی‌های شیطانی به حساب می‌آید. سایر پدیده‌ها تنگ نظر نیستند. تنگ نظری از انسان آغاز شده و شیطان را زاییده است. انسانی که در طبیعت زاده شد ولی طبیعت را رها کرد و به اندیشه‌های ذهنی و آرمانی روی آورد. شیطان در راه و مسیر زمین به آسمان از انسان زاده شد. آن هنگام که به آگاهی دست یافت خود را دید ولی ظرفیت دانستن را از دست داد.
هر کس در برابر روند، توسعه و فرهیختگی به ایستد شیطان است. حتی اگر ادعا کند که مقدس است و برگزیده است و از آسمان آمده باشد. حتی اگر شب و روز به نیایش بنشیند و ذکر و تسبیح بگوید. وطن دوستی، قبیله پرستی، نژاد شناسی، فرهنگ شناسی، پیرو آیین و مذهب خاصی بودن اگر حساب شده باشند، نه تنها گزندی به روند تکاملی نخواهند زد، بلکه از شیطان و وسوسه‌های او نیز در امان خواهد بود. اما اگر خود را از دیگران جدا کنیم، خود و قبیله خود را برتر بدانیم، حد و مرز میهن خود را در حصار کنیم، امتیازی برای مذهب خویش برای مقابله با دیگر مذاهب در نظر بگیریم، دانسته یا نادانسته در دام وسوسه‌های شیطانی گرفتار آمده و گمراه خواهیم شد. می‌دانید این برتری جویی و اقتدارگرایی شیطانی چه بر سر دانش و دانشمندان و روشنفکران ما آورده؟ چند دانشمند و روشنفکر به جرم تفتیش عقاید کشته، سوزانده یا زندانی شده اند. سقراط به این جرم محاکمه می شود و مجبور به نوشیدن زهر شوکران است. جردانو بانو که تحت تاثیر جهانبینی کوپرنیک قرار گرفته بود، به دست تفتیشگران عقیده زنده در آتش سوزانده شد. گالیله در حالی که پای بر زمین می‌کوبد در بیدادگاه مفتشان عقاید نمی‌تواند بگوید که زمین می‌گردد. نیوتن از ترس مؤاخذه تفتیشگران عقیده اندیشه‌های علمی خود را تا 25 سال در خود نگه داشت. حالا که دیده‌اند در برابر علم ضایع شده‌اند و چاره‌ای جز پذیرش آن ندارند، در همان مخالفت‌هایی که اتفاق نظر داشتند تلاش می‌کنند ایرادات خود را به یکدیگر نسبت دهند. اینها می‌گویند افکار معبدی و کلیسایی منحرفان دینی بود که دست به این کارها می‌زد و آنها به گونه‌ای دیگر به اینها کشفیات، قوانین و حتی تئوری‌های علمی را در انحصار خود می‌گیرند و می‌گویند وگرنه دین، خصوصاً دین ما، از همان ابتدا به علم و دانش اهمیت می‌داده است. خب اگر راست می‌گویید چرا از این محاکمات و سوزاندن و کشتن‌ها، گردن زدن‌ها و به دار آویختن‌ها خوشتان می‌آمد و لبخند رضایت بر لب داشتید و سکوت می‌کردید و هیچ نمی‌گفتید؟ هگل چه خوب گفته است: همه رویدادها در تاریخ دوباره رخ می‌دهد. نخست به صورت تراژدی و بار دوم به صورت کمدی. و مارکس اضافه می کند که تکرار تاریخ به صورت کمدی بسیار وحشتناکتر است. اگر قرار است با گذشته باشیم و گذشته را به جای خود حفظ کنیم، باید حال و شرایط آن را بشناسیم. حال باید از گذشته من تواناتر و با شعورتر باشد. فرهنگ و باور درست آن است که با پیشرفت‌های روند تکاملی و علمی پیش رود، نه آن که تا میتواند در برابر آن ایستادگی کند، کم بیاورد و از روی ناچاری آن را بپذیرد. بدون در نظر گرفتن شرایط و موقعیت‌های زمان، نام بردن از فرهنگ بیفایده است. پسری نشان ز پدر یابد که پدر و پسر زمان هم را دریابند. چگونه میتوان موانع ابهامزا را شناخت؟ میگویند برتری انسان بر سایر پدیده‌های عالم هستی در عقل و اختیار اوست. انسان شعور دارد و گزینشگر است، اما کدام شعور؟ کدام گزینش؟ به کار گرفتن شعور جرم است. گزینش به اختیار جرم است. عقل و اختیار در کنار هم کفر است. هرچه ما میگوییم درست است. ما وابسته به اوییم. او برگزیده است. حرف برگزیده حجت است. شعور و اختیار در برابر حجت جرم است. شعور و گزینش باطل است. یعنی حیوان باش و خلاص. نمایندگان مدعی خدایی قلب و عقل و علم و شعور و حق انتخاب ما را به حال خودمان نمیگذارند که خود بتوانیم راهمان را بیابیم. ما را با بیم و امید عوام فریبانه وادار به تکالیفی می‌کنند که به ظاهر انتخاب کرده ایم ولی باید انجام دهیم. کاهن بزرگ و استاد پیر به نام خدا ما را شیفته خدا می‌کنند و به ما می‌باورانند که راهشان راه رسیدن به سرمنزل هستی است. ما به اعتماد کاهن بزرگ و راهنمایی استاد خدا را شناخته، به او دل بسته و ظاهر و باطنمان را برای او می آراییم. چنان به او و رسیدن به او عشق می ورزیم که در آموزه های ناآگاهانی من آمادگی لازم را برای رسیدن به درجات ایمان ناشناخته می پیماییم. برای او و رسیدن به او پله های کمال را یکی پس از دیگری پیموده و به شوق دیدار او لحظه شماری می کنیم. میپذیریم که استعدادهایمان را تنها برای رستگار شدن شکوفا کرده ایم. آموزه‌هایمان سراسر مذهبی و معنوی است و به امید رسیدن به رضایتمندی از زندگی و یافتن معنای برتر زندگی به وعده‌های خدایی دلخوش می‌کنیم.
فکر می‌کنیم نزدیک شدن به خدایی چون خدای کرت برترین هدف زندگی ماست. ایمان به او همان مقصود و محبوب پایانی ما و یاد او به زندگی ما سعادت می‌بخشد. برای شناخت و محبت و اسوه قرار دادن پیشوایان دینی خود چون کاهن بزرگ و استاد تلاش فراوان کرده و پیرو روش و دستورات آنها می‌شویم. ساده اندیشی آفت به خود آمدن و کودی برای نمو و بارپروری جاهلانه و کاهنانه نیست؟ ببینید، وقتی سودجویانی پیدا می‌شوند که از جیب و شکم مردم می‌زنند و هزینه‌های گزافی برای جایگزین کردن فرعها به جای اصلها می‌کنند و به بی‌ارزش‌ها رنگ و بوی قدسی می‌دهند و ارزشمندش می‌کنند، نمی‌توان به آسانی از آنها دل کند. این نوع اصلها و بی‌ارزشی‌ها فرهنگ و سنت شده اند. این سنت را به خورد توده داده‌اند. در رگ‌های مردم جاری شده است. نمی‌بینی وقتی سخنی از بیداری و آگاهی و به خود آمدن میزنی چگونه به جای گشایشی در اندیشیدن رگ‌های گردنش متورم می‌شود؟ خیلی زرنگ باشی تا به خود آمدن 30-40 سال طول می‌کشد و یک نسل جایگزین نسل دیگر می‌شود. ببین، در داستان مینا، سینوحه با همه دانایی، تجربه‌هایش، جهانگردیش و تلاش‌هایش نتوانست او را از خدای کرت بگیرد. وصف جمال و دیدار او مینا را از خود بیخود کرده بود. به سینوحه علاقه داشت و به او دل بسته بود. حتی با یکدیگر کوزه شکسته بودند که با هم زندگی کنند. اما با خدایش قول و قراری داشت. با همه عشق و علاقه‌ای که به سینوحه داشت، نمیتوانست از قول و قرار با خدایش بگذرد. شوق دیدارش در وجودش زبانه میکشید. سینوحه ترفندهای بسیاری به کار برد تا مانع دیدار او با خدایش شود. ولی مینا آنچنان به او دل بسته و به او ایمان و اعتقاد داشت که هیچ یک از ترفندهای سینوحه به کار نیامد. من میدانم که مینا برای خدا به سویش رفته بود. مینا به امید دیدار با خدا به خانه اش رفت و در حقیقت مهمان خانه او بود و در خانه او ناپدید شد. هزاران هزار نفر، شاید هم میلیون ها نفر داستان مینا را خواندند. فکر نمی کنم 100 نفر با خواندن آن متحول شده باشند. میدانید چرا؟ برای آنکه به نگاهشان وسعت نمی بخشند. مینا و مردمش را با خدای کرت می شناسند. خدای و باور مینا را ساده می پندارند و ساده از آن می گذرند. ولی به خود اجازه نمی دهند که آن باورها را به خود نسبت دهند. اصلا اینگونه نگاه نمی کنند که شاید مینا باشند و خدایشان خدای کرت. چون عوام فریبانه باور کردند که اعتقادات قدسیشان یک چیز دیگر و واقعا قدسیه. کسی از خود نمیپرسد و نمیگوید که خدایا، من هم به دنبال از کجا آمدن، برای چه آمدن، به کجا رفتن، چگونه زیستن و چگونه رفتن راه و مسیر برگزیدگانت را در پیش گرفته و برای رسیدن به تو نیمی از عمرم را گذراندم. داستان مینا مرا به این باور و یقین رساند که دستیابی به حقیقت ممکن نیست مگر با کنار زدن همه آن مانع‌هایی که ابهام‌زا هستند. حتی آنچه که به ظاهر ابهامی در آن دیده نمی‌شود و از آزمون وضوح و تمایز سربلند بیرون آمده باشد را نیز باید مورد شک و تردید و بازنگری قرار داد. زیرا روشنایی‌هایش می‌تواند ظاهری باشد، ساخته خدایی فریبکار چون خدای مینا و دار و دسته‌هایش. من هم تا قبل از شناخت و آشنایی با مینا فکر می‌کردم که موضوعات اعتقادی، اخلاقی، آداب عبادی، سلوک عرفانی و برنامه‌های اجتماعی تحمیل شده از دوران کودکیم آموزه‌هایی هستند که مرا به سعادت و رستگاری خواهند رساند. فکر می‌کردم این رویکرد آموزشی و تربیتی را با توانایی‌ها، استعدادها و مهارت‌های خود و به انتخاب خود برگزیده‌ام. فکر می‌کردم از عقل و اندیشه خویش استفاده کرده‌ام و با آزادی عمل به عقل و اندیشه‌ام راه پرفراز و نشیب سعادت را می‌پیمایم. افرادی چون کاهن بزرگ را فرستاده تو می‌دانستم که برای بیداری ذهن حقیقتگرای من آمده اند. نقش استاد را راهنمایی در کنار آن هدایتگر تو می‌دانستم. اما اکنون با شناخت و سیر در احوال مینا می‌بینم که قضاوت نهایی و حتی اولیه‌ای در امور زندگی و عقلی خود نداشتم. آداب و برنامه‌های اجتماعی و انسانی زندگی با نگاه بی‌طرفانه در اختیار من قرار داده نشده است تا اجازه ارزیابی آنها را داشته باشم. خداگرایی، زیباگرایی و حقگرایی من بسیار متفاوت با آداب و رفتارهای طبیعی، ارزش‌های انسانی و حق و حقوق جهانی است. از خود نمی‌پرسیم که کاهن بزرگ برای استثمار و بقایای خویش داستان‌هایی را ساخته و بافته است که زمان آموزش و یادگیری آنها از دوران جهالت فکری ماست.
به عبارت درست‌تر، تعلیمات و آموزه‌هایش تنها و تنها برای شستشوی مغزی است، نه برای درس گرفتن و آگاه شدن و به خود آمدن. این بدترین نوع کودک آزاری است. نمیگویند ما سرگذشت مینا را خوانده ایم و آموخته ایم که از این کودک آزاری‌ها جلوگیری کنیم. فضا و شرایط مناسبی ایجاد کنیم که فرزندانمان تا زمانی که بالغ و بزرگ نشده‌اند به این سفارش‌ها و نصیحت‌ها و داستان‌ها گوش ندهند. وقتی که توانستیم آنها را از شستشوی مغزی رها کنیم و به دوران بلوغ برسانیم، با آنها بگوییم چنین داستان‌ها و روایت‌هایی نیز ساخته و پرداخته شده و انتخاب پذیرش آنها با توست. بیشتر پدر و مادرها توجهی به شستشوی مغزی کودکان خود ندارند. توجه که چه عرض کنم، فکر می‌کنند این شستشوی مغزی اصل و درس ارزش زندگی است. زیرا خود از دوران کودکی شستشوی مغزی شده‌اند. این گونه بزرگ شده و هنوز به خود نیامده‌اند. باید کتاب‌هایی که برای کودکان نوشته می‌شود، بازی‌هایی که برای آنها در نظر گرفته می‌شود، قصه‌ها و داستان‌هایی که برای آنها گفته می‌شود، مطابق با استاندارد جهانی حقوق کودکان ما باشد. معلمان و استادان ما در مدارس، خصوصاً در مهد کودک‌ها، کودکستان‌ها، پیش‌دبستانی‌ها و دبستان‌ها نباید از دانش آموختگان کاهن بزرگ باشند. نباید با اندیشه‌های کاهنانه گزینش شوند. معلمی که از آموزه‌های کاهن بزرگ پیروی کند در جهالت محض است و سپردن نوآموزان به دست او حماقت محض. اگر معلم و استاد جایگاه و ارزش واقعی خود را شناخته باشد، با کاهن بزرگ همراهی و همفکری نمی‌کند و آموزه‌های کاهنانه را به کودکان ما تحمیل نخواهد کرد. آنها باید مطابق با حقوق کودک و نوجوان تعلیم و تربیت یافته باشند تا اختیار و انتخاب واقعی را در اختیار کودک و نوجوان قرار دهند. باید با آموزه‌های مینا آشنا شد و درس آموخت تا میلیاردها انسان که عمیقاً توسط کاهن بزرگ و ایادیش مانند او در طول تاریخ صدمه و آزار دیده‌اند را با قوانین طبیعت آشنا و از اسارت‌های فکری نجات داد. مینا را باید در کنار خود نگه داشت تا باب الگو قرار دادنش به همه اختلافات فکری، دینی، قبیله‌ای، تعصبی، انحصاری و انتقام جویانه پایان دهیم و به سوی دهکده کوچک برای صلح جهانی و آرامش بتازیم. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. حد و مرز اندیشه و اختیار چگونه است؟ با این همه تکرار دیگر باید خوب فهمیده باشیم که تعقل و تفکر و اختیار کاهنانه به آدمی اجازه ارزیابی و نقد را نمی دهد. آنچه را که کاهن می گوید باید پذیرفت و باید او و دستوراتش را سرمشق و الگو قرار داد. اختیار تو به اندازه است که تنها بیشتر و بیشتر از او درس بگیری و در زندگی به کار ببندی، نه آنکه درباره آنها اظهار نظر کنی. اظهار نظر و نپذیرفتن کاهن بزرگ و آداب او جرم و گناهی نابخشودنی است، مجازات دارد. در دنیا از سوی ایادی کاهن بزرگ و در آخرت آتش و عذاب الهی. اگر خدا هم نخواهد مجازات کند، خودشان برای خدا این کار را خواهند کرد. باید فهمیده باشیم از کودکی آموزه‌هایمان به گونه‌ای است که کاهن بزرگ و مقدس رهگشای زندگی ما و حافظ مقدسات بوده است. از نظر کاهن بزرگ و ایادیش تنها پیام‌های قدسی راه رهایی زندگی ماست. آموزه‌های کاهن بزرگ معیار ارزیابی زشتی‌ها و زیبایی‌ها، خوبی‌ها و بدی‌ها، حق‌ها و باطل‌هاست. من باید ولی به اختیار خود در این جمود فکری و تنگ نظری باقی بمانم. تنها حق دارم عقل و اختیار خیش را آماده پذیرش و فهم تحمیلی آن معیارها قرار دهم. نباید قدمی فراتر از آن آموزه ها بردارم و کسی دیگر را با کاهن بزرگ مقایسه کنم که مبادا افکار شیطانی در من رسوخ و نفوذ کند و مرا از مسیر و راه مستقیم کاهن خواهی خارج سازد. سرپیچی از کاهن یعنی دشمنی آشکار با خدا که مستوجب عذاب کاهنی در دنیا و مستحق عذاب آتش در آخرت است.
همه تأکید کاهن بزرگ به یادگیری، خودشناسی، آزاداندیشی، تعقل، اختیار و رستگاری است. اما هرچه نسبت به روش و رویکرد تعلیمی و تربیتی کاهن بزرگ در خود میکاویم، نه یادگیری درست و اصولی صلاح اوست، نه خودشناسی، نه آزاداندیشی، نه تعقل و نه رستگار شدن. اصلاً کاهن بزرگ مبلغ یادگیری است، ولی از جمود فکری و جهالت بیشتر خوشش میآید. این برای من ناشناخته بود تا اینکه با مینا آشنا شدم و دریافتم که نباید به آنچه از عقاید و احکام و آداب و رسم و رسوماتی که اطرافیان و محیط زندگی بر ما تحمیل کرده است دلخوش بود. پس از آشنا شدن با مینا باید فهمیده باشیم که تعالیم و آموزه‌های دوران کودکیمان چه بلایی بر سر ما و زندگیمان آورده است. اعتقاد بیچون و چرا نه تنها کسی را رستگار نکرده، بلکه فکر و ذهن آدمی را محدود نموده و او را واپسگرا، دوگم و خشونت طلب بار آورده است. تا آنجا که اگر کمی فراتر از عقاید او سخن حقی را به زبان آوری، بر تو میتازد، تا پای جان می ایستد و به هیچ وجه حاضر نمی شود که در مورد سخن تازه شنیده اندیشه و اظهار نظر کند. اندیشه ها را نباید از دست داد. رستگار کسی است که نقد اندیشه ها را با آغوش باز بپذیرد. نقد اندیشه ها فرصتی برای گسترش، پیشرفت و نوپردازی است. با پیوستن و چنگ زدن به آنچه که برای ما باقی گذاشته‌اند، هرگز نمیتواند ما را از خطر گمراهی در زندگی رهایی بخشد. باید به خود جسارت بدهیم و از خود و تنها از خود اجازه بگیریم که باقی مانده ها را بشکافیم، روشنایی را بر آن بتابانیم و راستی را ابتدا برای خود، سپس برای دیگران نمایان سازیم. رستگاری با شفاعت و توسل و جادو و جنبل از آسمان نمی آید. باید همواره از روز و ماه و سال بوی تازه به مشام آوریم تا بتوانیم لذت شادی‌های فردا را بچشیم و به سوی اهداف بزرگ و بزرگتر از گذشتگان خود گام برداریم. به مبارزه طلبیدن را چگونه میپنداری؟ به مبارزه طلبیدن دیگران در آداب و رسوم و اندیشه های اعتقادی راه و روزنه‌ای برای عوام فریبی و گمراهی و مانعی برای نوزایی و نواندیشی است. کسی که چنین ادعایی می کند برای اثبات ادعای خود راهی ندارد جز عوام فریبی. ادعای مبارزه طلبی می کند تا در برابر توسعه دانش و فرهنگ ایستادگی کند. همواره به دنبال فرعها باشد، با آنها ارزش خود ساخته و دست نیافتنی بسازد که اصلها ناپیدا و کنار گذاشته شوند. از دیدگاه یک انسان حقیقت جو و آگاه، مبارزه طلبی نه تنها نشان ویژگی و پایداری یک بینش نیست، بلکه نشان ناسازگاری و نیرنگبازی آن بینش بوده و راه و زمینه را برای پرورش ایادی شیطان، واپسگرایی، استبداد و انحصار فراهم می سازد. مجریان آن نیز فرعون، امپراتور، دیکتاتور، پیشوا، کاهن و خواهند شد. آداب باید انسانی باشد، شفاف و روشن، شاخه‌هایی پرثمر و ریشه‌هایی پرمایه داشته باشد، فراگیر، راهگشا، سازنده و رو به رشد باشد. آداب و نظریات گذشته هرچقدر هم که پروبال داشته باشند و به آسمان رسیده باشند، باید مطابق با شرایط زمان تجدید نظر و اصلاح شوند و یا مورد نقد قرار گیرند. آدابی که توان نقد پذیری را نداشته باشند، در درستی آنها باید بیشتر تردید کرد، زیرا احتمال شیطانی بودن این آداب بسیار زیاد است. مبارزه طلبی نه تنها ارزش نهادن به نقد پذیری نیست که مانع و سد راهی برای انتقادات و حتی پیشنهادات است. وقتی یک اعتقاد قدسی دیگران را به مبارزه می‌طلبد، هرچه در برابرش بیاوری را نخواهد پذیرفت. اگر هم ببیند سخن بهتر و پسندیده تری گفته شده، با توجیه و تفسیر و سرآخر با زور بر گفته خود پایبند خواهند ماند. میگویند بزرگانی هستند که انسان‌های عادی نمی‌توانند به آنها برسند.
بیشک افرادی چون کاهن بزرگ، پیشوای اقتدارگرا و سودجو هستند، در آموزه ها و تعلیمات خود اصلها را کنار میزنند و فرعها را نمایان میسازند. توانایی های عقلی، توانایی های آموختن، فرا گرفتن و متکی بودن به واقعیت ها و ارزش های انسانی را از پیروان خود میگیرند. ناتوانایی، توسل، شفاعت، نظر و نیاز، بخت و اقبال را به شیوه های مختلفی که خود میخواهند جهت بهره برداری به آنها میآموزند. آن وقت از برگزیدگان و مقام و منزلت آنها سخن میگویند. نباید خود را به بهانه اینکه شایسته بزرگ شدن نیستیم، بزرگ شدن مال بزرگان و از ما بهترانی است که قبل از آفرینش گزینش شده اند، موقعیت‌ها و توانایی‌ها و ارزش‌های انسانی خود را نادیده بگیریم و فرصت‌های مناسب پویایی، رشد و به خود آمدن را از دست بدهیم. ما انسان‌ها چون شاهین بلند پرواز و تیزبین هستیم. امکان دارد که روزی به دام بیفتیم و بال و پر ما را بچینند، اما حق نداریم با کج‌فهمی‌ها و جهالت‌ها و عدم درک شخصیت حقیقی خویش و با دست خود بال و پرمان را بچینیم. در چنگ کوته نظران و سودجویان افتادن با کوته نظر بودن و طعمه لاشخوران شدن بسیار متفاوت است. با تجربه هایی که کسب کرده ای، یک باور ارزشمند چگونه باید باشد؟ سیستم فکری و عقیدتی وقتی ارزشمند است که خود را مسئول از انتقاد و طنز نسازد. نقد و آزادی بیان پایه و اساس یک جامعه باز و آزاد است. نقد و کاربرد استدلال و پذیرش استدلال‌های درست و درست‌تر لازمه حل مشکلات فکری و اجتماعی است. از عقیده‌ای که از نقد و طنز واهمه دارد باید ترسید و از آن پرهیز کرد، زیرا وسوسه و بوی شیطانی می‌دهد. باید ترفندهای سردمداران عوام فریب را با روشنگری به مردم شناساند. می‌توان با تکروی مبارزه کرد؟ یادمان باشد که پرواز باید جمعی باشد، پرواز با دیگران، پرواز با مردم. برخی میگویند که توده مردم را نمیتوان در پرواز با خود همراه کرد، زیرا توده ارزش و اندازه واقعی خویش را نمیداند و نمیخواهد که بداند. آنها به گونه‌ای تعلیم دیده‌اند که خود را شایسته فکر کردن و اندیشیدن و مبارزه کردن نمی‌دانند. اگرچه همراه کردن توده مردم با خود بسیار دشوار است، اما راه را که هموار کنیم آنها با ما خواهند آمد. فرهنگ جامعه اگر درست شود و توسعه یابد، توده با ما همراه خواهد شد. توده راه‌های صعب و پرپیچ و خم را دوست ندارد، ولی راه هموار را خوب می‌پیماید، حتی اگر مه گرفته و خاکی باشد. توده اندیشه نمی کند ولی زود عادت می کند و با عادت آسوده می شود. تو با اندیشه آغاز می کنی و توده با عادت. وقتی که به خود آمدید ارزش‌ها به نمایش گذاشته می شود و توده به این ارزش‌های درست عادت می کند. عادت که کرد به شک می افتد. همین ایجاد شک تحول است. زمینه ای برای آگاهی دادن. این شکل گیری و شکل دادن است که روند و رویکرد زندگی را می سازد. سالم اندیشی، ژرف‌نگری و بالندگی را بیاموزیم و آموزش دهیم. همه می توانند سالم اندیش، ژرف‌نگر و بالنده باشند. همه می توانند در خود تغییر بنیادی، سازنده و پایدار ایجاد کنند. ژرف‌نگری موجب اعتماد به نفس می شود و نمی گذارد که شخص به سادگی و به آسانی خود را قربانی این و آن کند، بلکه به آنچه که باید باشد و به آنچه که برای دیگران باید باشد می اندیشد. انگیزه برای بودن و ماندن و به حرکت درآمدن پیدا می کند و شرایط را به تسخیر خود در می آورد. تکروی به سلاح، زور، ترور و قیام خشونتبار می پیوندد. تکروی به سلاح تکیه می کند که سلاح نقطه اتکا یا ابزاری برای تکیه دادن نیست. برای مدنیت سلاح‌ها را باید شکست و دفن کرد. باید به رفتارها توجه کرد و برداشت‌ها را تغییر داد. باید همچون روند تکامل جهش‌زا شد و دگرگون کرد. تغییر در برداشت هاست که تغییر دهنده و سازنده است. جهش‌زایی در آرامش، عدم خشونت و نظم و نظاممندی در تضادها حاصل می شود. ما از ابتدای پیدایش حرکتی رو به رشد و منظم داشته ایم. ثابت و پایدار. این روند درس زندگی است.
برتری تحصیل با آموزه‌های جدید در چیست؟ نگو و نپرس، زمین تا آسمان. امروز روز تحصیل و تهذیب نیست. امروز روز خلاقیت و شکوفایی است. با بها دادن به خلاقیت، تعصب‌های جاهلانه به یافته‌های تازه و نگرش‌های مدرن متناسب با زمان تغییر می‌یابد. به صرف وابسته بودن به این و آن و بیچون و چرا عمل کردن به معنای رفع مسئولیت نیست. ارزش‌های انسانی در ذهن و خیال و وعده و وعیدها شعارهای پوچ و توحالی و دهان پرکن و بدون پاداشند. اصول انسانی باید به گونه‌ای پرورش یابد که به انسان منش بدهد، وگرنه از سنگ و چوب و جمادات دیگر مقدساتی می‌سازند که حاضر می‌شوند فرزندانشان را به پای آن قربانی کنند. تحصیل و تهذیب در تئوری و سخنوری و حفظ کردنها خوب است، ولی برای انسان شدن کافی نیست. اگر بدون اهمیت دادن به خلاقیت به کار گرفته شود، زمینه و بستر مناسبی برای سودجویی و عوام فریبی می شود، آنچنان که دیگر نام علم برایش برازنده نیست، زیرا در آن خرافه چون قارچ می روید. هرچه بیشتر برایش ارزش قائل شوی، خرافه ها گنده تر و حرف ها میان تهی تر می شوند و بازار درآمدزایی پر رونق تر. کاهن لباس خدایی پوشیده، پس بزرگ و بزرگوار است. بخشی از دست رنج خود را به او بدهیم. کفشش خود به خود جفت می شود، بخشی از دست رنج خود را به او بدهیم. اسب کاهن از فلان چشمه نوشیده، پس آب آن چشمه شفا بخش است. برویم بخشی از دست رنج خود را به او بدهیم و از آنجا آب بنوشیم. رد پای کاهن بزرگ در فلانجا باقی مانده، پس وقتی به آنجا رسیدید باید سجده کنی و پول بدهی. سنگی که کاهن بر آن پا گذاشت و سوار بر اسبش شد در خانه ماست، پس من بزرگ و بزرگوارم، به من پول بدهید. فلانی دست مبارکش را بوسیده، لایق پول گرفتن است. فلانی افتخار پیدا کرده که کاهن پا بر شانه اش گذاشته، میتوان به او نذر کرد و به او پول داد. فلانی از بشقاب کاهن لیسیده، لایق دریافت پول است. فلانی از نیم خورده آب کاهن را خورده، سزاوار پول گرفتن است. سگ کاهن برای فلانی دم تکان داده، پول دادن به او واجب می شود. اسب کاهن در حال رفتن از جلوی خانه فلانی پهن کرده، خاک آنجا متبرک می شود، می توان پول داد و از آن برداشت و به سر و صورت مالید. یعنی چه؟ یعنی سر تا پا جهالت، یعنی سر تا پا خریت. کمک برای دفع بلاها با نذر و برای شفاعت و این نامها چگونه است؟ در حد مشکل فکر کردن مشکل را حل نمی کند. باید جلوتر از مشکل اندیشید. این کار مانند کمک مالی به نیازمندان از روی ترحم است. راهی برای تظاهر و سرپوش گذاشتن بر حقایق. بدون آنکه به رفتارتان توجه کنید، به نیازمند کمک می کنید تا فقر و گداصفتی را رواج داده و باندهای زنجیره‌ای گدایان را پرورش دهید. باندهایی که زنان و کودکان را می دزدند و آزار می دهند و از آنها گدا می سازند. در چهار راه‌ها و گذرگاه‌ها می ایستد و شما هم به آنها کمک می کنید تا رفع بلای شما و خانواده شود. کمک می کنید تا به بهشت بروید، تا مریض نشوید، تا با سرعت غیر مجاز از چراغ قرمز به سلامت بگذرید. نمی خواهید فقر را از بین ببرید که سرگرمی ترحم و دلسوزی و عوام فریبی از بین نرود. نمیدانم خدای کرت قدرت و توان بیشتری داشت یا خدای مردم مسخ شده و عوام فریبان. وقتی سینوحه وارد کرت شد، آداب، فرهنگ، بهداشت و نظم و قانونی به احترام خدای کرت بر آن جزیره حکم فرما بود که سینوحه دنیا دیده در هیچ کجای دنیا ندیده بود. اما مردمی که خدای کرت را به تمسخر میگیرند، خود با نام خدا از دیوار مردم بالا میروند. با نام خدا به بهداشت، آلودگی هوا، آلودگی‌های صوتی، بهداشت محیط، بهداشت روانی و محیط زیست بی‌توجه‌اند. با نام خدا اختلاس می‌کنند و می‌دزدند. با نام خدا به شکار حیوانات می‌روند و با نام خدا از قوانین راهنمایی و رانندگی و نظم اجتماعی سرپیچی می‌کنند. با نام خدا به خدا پشت می‌کنند و تنگ نظر می‌شوند. دست یاری در برابر آموزه‌ها و تعلیمات غلط چاره کار نیست، بلکه رنگ عوض کردن است. باید نااصل‌های اصل شده را زیر و رو و بی‌اعتبار کرد.
اصلاً رواج خرافه پرستی، نظر، توسل، شفاعت برای ترساندن و از بین بردن اعتماد به نفس در مردم برای سودجویی و کسب درآمد آسان است. سودجویان آنها را به کار می‌گیرند و به آنها تکیه می‌کند تا وقتی که از آدم شدن سخن بگویی بتوانند گاز بگیرند. وقتی از قانونمند شدن حرف بزنی بتوانند لگد بزنند. باز می‌گردیم به آگاهی دادن و پرهیز از خشونت. نظریه پردازی‌های گوناگون و خودبافته ایدئالیستی و قدسی حق و ناحق را در هم می‌آمیزد. اعتقادی ایجاد می‌کند که از یک سو هیجان آفرین و از سوی دیگر فریبنده و جانکاه است. وقتی که یک مبارز آزاداندیش از وسوسه‌های گمراه کننده شیطانی و کاهنانه از یک سو و ساده اندیشی مردم از سوی دیگر به سطوح می‌آید، می‌خواهد یک تنه پا به میدان گذارد و حاکم ستمگر را به نبرد تن به تن بطلبد تا به خیال خود با قطع سر مار قائله را ختم کند. نمی‌داند این ترفند و طعمه دامی وسوسه انگیز است که وسوسه‌گران پیش پایش نهاده‌اند. چنین مبارزی چنان در دام وسوسه گرفتار خواهد شد که اگر شانس بیاورد و زنده بماند تا ابد با افکار مخدوشش در شک فرو می رود، خود و همراهانش را خانه نشین می کند. نباید با قهرمان بازی هیجانات کاذب را دامن زد که اصلاحگری به عقب می افتد. نه قیام، نه سلاح، نه شهادت، نه فدا شدن و نه جهاد کردن. جنگ و خشونت و خودنمایی نه تنها جایگاهی در سیر تکاملی و روند رو به رشد امروز ندارد، بلکه شیوهی بسیار زیانبار برای مبارزان و جهادگران اصلاح طلب است. مبارزه با سلاح ناشی از هیجانات و احساسات پرشور و ناپخته است که مبارزان جوان فکر می‌کنند جریان پیروزی را سرعت خواهد بخشید، اما نمی‌دانند که وزش یک نسیم می‌تواند سبب رنگ باختن این جریان گردد. خشونتگرایی از هر شکل و از هر گروهی که باشد، قوانین و مقررات و نظم اجتماعی مورد قبول افراد نواندیش جامعه را زیر پا می‌گذارد. عملیات‌های متهورانه و از خودگذشتگی نمی‌تواند رهگشای مبارزات در اصلاحگری شود. در بسترهای نامناسب باید به جهشی انقلابی بدون خشونت دست زد تا با قوانین طبیعت و وضعیت عینی موجود در جامعه سازگار باشد. برخی از گروه‌ها و جریان‌های سیاسی در مشی خود چنان متهورانه عمل می‌کنند که تهور علت اصلی تأثیرشان بر جریان‌ها و مسائل سیاسی است. این گونه عمل کردن در ابتدا ممکن است اثرات مثبتی داشته باشد، ولی ناخواسته در دام بلای دامگستران گمراه خواهند افتاد که ناچار می‌شوند حق‌هایی را به نام ناحق از بین ببرند بدون آنکه خود بفهمند. وقتی که قوانین الهی و جوامع بشری به وسیله سودجویان و سردمداران آنها با اصلاحات و واژه‌های بیشمار آمیخته گردد و قابل فهم نباشد، کاربردشان موجب سردرگمی و سرگرم کردن افراد جامعه خواهد شد. سلاح با سردرگمی نمی‌تواند مقابله کند. سلاح نمی‌تواند قوانین حاکم بر روابط اجتماعی را روشن و شفاف و قابل فهم بر همگان سازد. گمراهی این افراد چنان پیچیده و حساب شده است که راه اصلاحگرایی پیوسته در هم پیچیده و گره می‌خورد. گره‌هایی که باز کردنشان بسیار دشوار و وقتگیر است. زیرا خشونت، استبداد و تمامیت خواهی مقدس گونه ای در لابلای هر گره قرار گرفته است که اگر مبارزه ای صورت گیرد و پای شخص فرزانه و فرزانگانی در میان نباشد، التهابات کاذبی را پدید خواهد آورد که برنامه، هدف و امور سرنوشت ساز مبارزان را در خود ذوب و ناپیدا خواهد کرد. جامعه بشری خواسته یا ناخواسته در گرهی دیگر پیچیده خواهد شد و به نوعی خودکشی جمعی دست خواهد زد. فرصت از دست می رود و باید به انتظار فرصتی دیگر نشست. انتظار و تحمل اگرچه راه روشنی برای رسیدن به مقصد است، گاهی نیز نواندیشی را با پیچیدگی‌های پیچیده‌تری روبرو خواهد کرد. واکنش نابخردانه چون با ماهیت فکری نواندیشی و روند طبیعی ناسازگار است، به قربانی شدن آزاداندیشی می انجامد که چهره خشنی از اندیشه‌های اعتقادی خیش را به نمایش گذاشتند. نمیگویم اصلاحگر درستاندیش نباید بیباک، دلاور، فداکار، مبارز و غیره نباشد، بلکه در کنار همه این صفات نیک و برجسته باید یک هنرمند باشد.
هنرمندی که بتواند بیباکی، دلاوری، قهرمانی، قانونگرایی، مدنیت و غیره را در اثر هنری خیش در ظرف و ظرفیتی نامناسب به بهترین و پاکترین شکل ممکن به نمایش بگذارد. هنر خیش را چنان بیاراید که در عمق فکر و ذهن مردم نفوذ کند تا سبب گستردگی و نیرومندی اندیشه‌های آنها گردد. اثر هنرمندانه اش به گونه‌ای قابل فهم برای دیگران باشد که بتواند بار دهد، درخت سبزی بپرورد که خشکانیدن یا ریشه‌کن کردن آن غیر ممکن باشد. راه، روش، اندیشه، انتخاب، برداشت و منش او درسی برای همه مردم در عرصه‌های مختلف باشد. نه اینکه خود را برگزیده، پیشوا، بزرگ، سخنگو و قیم مردم قلمداد کند و اطاعت محض و بیچون و چرای مردم را از خود واجب بداند. به زور بخواهد مردم را از دوزخ برهاند و به اجبار راهی بهشت کند. به زور پرولتاریایی شوند یا زیر بار زور بمیرند. باید نظامی با نظم بپا کنیم که هر کس و هر گروه بتواند برداشت خود را در صلح و آرامش بدون وحشت و خشونت تبلیغ نماید. چاره اندیشی برای اصلاحگری چگونه است؟ دیرپایی است که مردان و زنان آزاداندیش و دلاور تلاش خود را برای باز کردن گره‌های کور نیرنگ بازان به کار گرفتند تا برداشت‌های گمراه کننده آنها را بازسازی نمایند و آزادی و برابری را در تعیین سرنوشت افراد و مشارکت در تصمیم گیری به جامعه بازگردانند. بارها تا مرز چشیدن مزه آزادی پیش رفتند، ولی هر بار به بهانه‌ای ساده و عوام فریبانه با شکست مواجه شده اند. بهانه‌های ابتدایی و بچگانه، خنده‌دار ولی دردآور، باور نکردنی برای نسل بعد، ختنه نبودن سید جمال، کراوات زدن دکتر شریعتی، حجاب کج گذاشتن فلان خانم، دزدیده شدن ریش دراش، توهین به مقدسات، قرآن آتش زدن، شکستن شیشه های مردم، پرچم آتش زدن و. چرا به این سادگی فریب می‌خوریم؟ غیر از این است که فرعها ذهن ما را به جای اصلها اشغال کرده اند. ریشه فرعها از مقدس سازی هاست. تا میگویند برگی از کتاب مقدس را آتش زده اند، موی بدن 90% ما سیخ می شود. کمتر کسی پیدا می شود که بی اعتنا بگذرد یا بتواند بگوید زده‌اند که زده‌اند. نمی گوید چون واهمه دارد. واهمه از آموزه های دوران کودکی. تنبیه خواهی شد، نه فقط از سرکوبگران. همین اصلاح طلب‌های ایدئالیست کنار تو را زیر مشت و لگد خواهند گرفت. این ناشی از ناآگاهی و بدشعوری است. فقط با شنیده ها به باور رسیده اند. حتی کتاب‌های قدسی خود را نمی‌خوانند و در آن اندیشه نمی‌کنند. ترس و تعصب وجودشان را فرا گرفته و با تکیه بر آن تصمیم می‌گیرند. با اینها نمی‌توان اصلاحگری را چاره کرد. آنها حتی از مقدسات و پیشوایان خود نیز پیروی نمی‌کنند. پیشوایانی که برایشان بیگناه و بی اشتباهند. بیگناهان و بی اشتباهان خود را همراهی نمی‌کنند. آن وقت ما به آنها دلخوش کرده ایم و می‌خواهیم ما را همراهی کنند. نمونه بارز آن در یکی از جنگ‌های مذهبی آمده است. وقتی در جنگ صفین به پیشوایشان گفتند سپاهیان معاویه قرآنها را بر نیزه کرده اند، چه پاسخی شنیدند؟ مگر با شهامت تمام نگفت بر نیزه کردند که کردند؟ گفتند قرآن. گفت قرآن باشد. گفتند با کشتن آنها قرآن بر زمین می افتد. گفت بیفتد. گفتند زمین خونالود و نجس است. گفت باشد. گفتند زیر نعل اسب‌ها می افتد. گفت بیفتد. گفتند پهن اسب‌ها. گفت ایرادی ندارد. گفتند برگه های مقدس قرآن است. گفت برگه های قرآن هست که هست. گفتند کافر شده ای. گفت قرآن در دل و سینه من است. گفتند تو را باید کشت اگر به نبرد پایان ندهی. خب با این جماعت و با این اصلاح طلبها می توان اصلاح طلبی کرد؟ اینها که به پیشوای خود رحم نمی کنند به من و تو رحم خواهند کرد؟ همه این داستان را با آب و تاب از مبلغان خود شنیدند، ولی نه صاحب سخن آن را در عمل به کار می گیرد،
نه مستمع. از پیشوایشان فقط دم میزنند، در حرف کنارش و در عمل همراه عوام فریبان. اشکال در همراه شدن با ناآگاهان روشننما و سازش کاراست. کسانی که ادعای روشنفکری، تحصیلات بالا و به ظاهر نگاهی دگراندیشانه دارند ولی سطح درک و شعورشان بسیار پایین است. الگوهای نیکوکار باید قانونگرایی و مدنیت را دقیقاً بفهمند، نه تنها از آن دم بزنند. بفهمند که سنتگرایان و مقدس مآبان به شدت در برابر این بازسازی‌ها و آگاه شدن‌ها ایستاده اند. بفهمند که آنها با سلاح چماق و منطق خشونت و حربه تزویر در مقتضیات زمانی خیش، خصوصاً در علم، دین بسیار سودجویی کردند. این بزرگترین درد برای یک مبارز اصلاحگر است که جانبازی و از خودگذشتگی تحسین انگیز خود و یارانش دستاویزی برای فرصت طلبان و نیرنگبازانی گردد که با آن بر بیدادگری خود بیفزایند. مبارز اصلاحگر می‌داند که اگر سپاهی را برای جنگیدن مجهز کند و یارانش با به میدان مبارزه بگذارند، بی تردید تلاش، انرژی و جانبازی خود را تا آخرین قطره خونشان صادقانه در مرحله عمل به نمایش خواهند گذاشت. ولی زخم و درد این جانبازی در لوای این خشونت ایجاد شده یقیناً به نفع اندیشه‌های اعتقادیشان نیست. این چیزی نیست که او بخواهد به بهای جانبازی خود و یارانش آن را نادیده بگیرد. او سبز می اندیشد و می خواهد شور و شوق و جانبازی از هر جهت برای حرکتی پیشرو نقش‌آفرین باشد. تبلیغات، شعارها، نیرنگها، حدیث سازیها، خشونت طلبی‌ها و رنگبازی‌های حکومتی در میان توده ناآگاه و فریب خورده چنان مؤثر واقع می‌شود که تضاد میان ارزش‌های حکومتی با ارزش‌های واقعی و انسانی را نمی‌بینند. این تضاد موجب می‌شود که توده مردم همواره سردرگم باشند و از درست اندیشان حمایت و پشتیبانی نکنند و این یعنی شکست. دیگران که در اصلاحگری و حرکت‌های سیاسی نمی‌توان نقش توده را نادیده گرفت. در برابر موج توده‌ها ایستادگی کردن نشانه بیخردی است. توده سیل خانمان براندازی است که باید کنترل شود. برای به نتیجه رسیدن راهی جز همراهی توده‌ها نیست. هر که توده را نادیده بگیرد در خشم آن گرفتار خواهد شد. یکی از بزرگترین چاره‌های اصلاحگری آگاهی توده‌هاست. باید مشغله‌های ذهنی غایت‌گرایی او را به رفتار مسئولیت پذیر تبدیل نمود تا به هنگام محدودیت‌ها، تبلیغات یک جانبه، گفتمان‌های تک گفتارانه و سانسورها و ممیزی‌های دولتی و حکومتی ناتوان نگردند و بتوانند همچنان به حمایت از خویش و از نیروهای پیشتاز ادامه دهند. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. تأثیرگذاری علم در اصلاحگری ها چگونه است؟ در شرایط دشوار، ناگوار و نامناسب اقدام بالنده‌ای نیاز است که انقلابی اجتماعی و فرهنگی ایجاد کند تا قدرت حاکمه را با اصلاحات رسوا و متلاشی سازد. اندیشه و برداشت در مورد عملکرد سردمداران مبارزات حقجویانه و راست اندیشان مختص به دوره خاصی نیست که آن را در همان ظرف زمانش در مفاهیم‌های ساده سنتی، فرقه‌ای، طبقه بندی‌ها و جناح بندی‌های ناشی از بینش و ایدئولوژی خاص محدود کنیم. جریان‌های رو به رشد بدون هیچ گونه تغییر و مشکلی برداشت جهانی دارند. زیرا حرکتشان حرکتی علمی است، قالب‌ها و مفاهیم از پیش ساخته و از خود تراشیده را فرو می‌ریزند. و آنچه را که علم به عنوان تمدن و مدنیت پذیرفته است دنبال می‌کنند. حرکت علمی در فرقه‌ای خاص محدود و محصور نیست که واژه‌های نامفهوم و مشکل ساز بیافریند.
که دلاور مردان و دلاور زنان راست اندیش را در آتش خرمن جهالت بسوزاند. این حرکت‌ها در خارج از ذهن و در فضای یک فرهنگ جهانی اتفاق می‌افتند، یک دست هستند و با معیارهای درست انسانی در جهان و همه جوامع مدنی سازگاری دارند. آزادمنشی و قانونگرایی مربوط به علم زیستن و مدنیتند. اینها ماهیتی پراگماتیکی دارند. واقع بین و عملگرا هستند. انعطاف پذیرند. واپسگرایی را کنار می‌زنند. محافظه‌کاری و میانه روی دو طرفه نمی‌کنند. با استحکام بخشی به دانش تجربی فهم و شعورها را بالا می‌برند و الگویی برای همه انسان‌های درست اندیش در سراسر جهان هستند. چگونه است که کوردلان با آن باورهای واپسگرایانه در برابر این همه پیشرفت علم و صنعت و تکنولوژی و شبکه‌های اجتماعی دوام می‌آوردند؟ واپسگرایان کوردل ابتدا از فکرها و اندیشه‌های نو به وحشت می‌افتند. بعد تا جایی که امکان دارد از جهالت و ساده اندیشی پیروان خود و ناآگاهی دیگران استفاده کرده دست به نیرنگ‌های فقهی و شرعی می‌زنند. هر اندیشه جدیدی را حرام می‌شمارند، به صلیب می‌کشند و به مسلخ می‌برند. پیروان ناآگاهشان از این فتواهای نابخردانه حمایت می‌کنند. دیگران را هم به بهانه دفاع از مقدسات خود و اسم و لقب‌ها برای مقابله با آنها با خود همراه می‌کنند. زمان می‌گذرد، نسل که عوض می‌شود و حقیقت یک اندیشه نو برای همگان آشکار می‌گردد، برای بقای خویش اعلام بی‌طرفی و سکوت می‌کنند. حرف‌های خود را پس نمی‌گیرند. اشتباهشان را به روی خود نمی‌آورند. موذیانه با تنپوشی ظاهر فریب در دامن آن اندیشه نو پناهنده می‌شوند. دست آخر همه آنچه را که مردود و مطرود می‌دانستند و برای آن آدم می‌کشتند را از آن خود می‌کنند و بانگ سر می‌دهند که همه این اندیشه‌ها و قوانین از ابتدا مال خودشان بوده است. فلان عالم بزرگ که از تیره و نژاد فکری ما بوده قبل از کاشفان در حاشیه فلان کتاب یا رساله اشاراتی به اینها داشته است. با کمال بیشرمی دست به کشف حقایق کشف شده میزنند و مدعی میشوند که کتاب و پیشوایانشان سالها بلکه قرنها قبل از اینکه اندیشه‌ای در کار باشد آن را گفته یا پیش بینی کرده بودند. همان گونه که در مورد نیروی جاذبه و گردش زمین و کروی بودن زمین و گردش سیارات و کردند و فردا در مورد کامپیوتر و گوشی‌های اندرویدی و نقطه‌چین خواهند گفت. یعنی گفته‌های خیش را که گفته‌های خدایی می‌دانستند بی ارزش می‌شود و مردم این را نمی‌بینند. با این رفتار شیطانی همه چیز از نو آغاز می‌شود. هم اندیشه‌ای که در زمان خود نو بوده و اینک کهنه شده از آن آنها می‌شود، هم پیشوایانشان مقدس و محترم‌تر می‌شوند، هم به بقای خیش می‌افزایند، هم طلبکار می‌شوند، هم بهانه‌ای دیگر برای چماق تراشی و خشونت پیدا می‌کنند. این مسئله تازه‌ای نیست. تکرار رویدادهایی است که همواره دینداران سنتگرا با اندیشه‌ها، فرهنگ‌ها و قانون‌های جدید روبرو هستند و روند منطقی آنها را وادار می‌کند که موضوعات و افکار جدید و مدرن را بپذیرند، اما نابهنگام و در بستری نامناسب از زمان خیش. همیشه یک نسل عقب‌تر از زمان و سالها بعد از کشف اندیشه‌ای جدید. به معراج رفتن را با به فضا رفتن اندیشمندان فضانورد مقایسه می کنند و بانگ برتری سر می دهند که 14 قرن پیش که اندیشه فضانوردی به ذهن هیچ بنی بشری راه نمی یافت، پیشوای ما بدون هیچ گونه ابزار و امکاناتی توانست به معراج برود تا فلک الافلاک، طبقه 7 آسمان، جایی که پای آدمیزاد حتی جن و پری و ملائکه و ارواح خبیثه هم به آنجا نرسیده و نخواهد رسید. برای دلخوش کردن دیگران یا بهتر بگویم غیر خودی‌ها از پیشوایان آنها هم نامی به میان می آورند تا به قول خود هم آنها را راضی نگه دارند، هم با تحقیر آنها مقامی بر مقام اعتقادات پوشالی خود بیفزایند. مثلا میگویند عیسی مسیح سالها قبل از آن نیز به فضا رفته و جایگاهی برای خود در فضا دارد، اما تا نیمه راه. عیسی تا نیمه راه و پیامبر اسلام تا صدرالمنتهی. ولی علم چی؟ با این همه ابزار و امکانات تازه در ابتدای راه و تنها تا طبقه اول.
البته جای شکرش باقی است که طبقه اول را پذیرفتند، زیرا برای نسل قبل میگفتند که این کارها دخالت در امور خدایی و حرام است. آنچنان با آب و تاب و عوام فریبانه و حقجویانه و مقدسانه میگویند که کسی شهامت آن را نداشته باشد تا بپرسد که دستاورد آن برای مردم چه بوده است، که مشتی خاک از کرات و طبقات دیگر آسمان آوردی؟ از آنجا زمین و کرات دیگر را چگونه دیدی؟ از کروی بودن کرات، از گردش سیارات گفت، از کهکشانها هیچ نگفتند و هیچ نپرسیدند. در این رفت و برگشت چه چیزی را کشف کرد و چه نکته علمی را با خود آورد که به درد مردم بخورد و بر علمشان بیفزاید؟ آبله، طاعون، وبا در آن دوران جان میلیون‌ها نفر از مرد و زن و کودک را می گرفت. واکسن کدام یک را در این دیدار از خدا خواست؟ این به آسمان ها رفتن چه سود و کاربردی برای مردم داشته است، جز همان خود ساخته هایی را که در کتابهایشان آوردند؟ پیامبر سوار بر خری به نام براق همراه با جبرائیل به آسمان ها رفته است. در طبقه اول آسمان فلان پیامبر را دید. آن پیامبر با ایشان درود و سلام گفت و به ایشان ایمان آورد. در طبقه دوم فلان پیامبر، او هم با درود و سلام ایمان آورد تا طبقه هفتم. بالاتر از آن صدرالمنتهی بود. خدا آنجا بود. هیچ کس و هیچ فرشته‌ای نمی‌توانست وارد شود. حضرت وارد شد. با خدا سخن گفت. نتیجه و دستاورد این رفت و برگشت از دیدگاه برخی جانشینی علی و 5 نوبت نماز در روز و برخی دیگر تنها 5 نوبت نماز در روز، که خدا 50 نوبت گفته بود و با راهنمایی موسی پیامبر که در طبقه هفتم آسمان بود و با چانه زنی ها به 5 نوبت توافق کردند. دستاوردشان همین است. توصیه می‌کنم بروید و در سایت‌های اینترنتی بیشتر در این باره بخوانید. در خصوص سلیمان پیامبر نیز می‌گویند که تخت بلقیس را در یک چشم به هم زدن، یعنی کمتر از 1 ثانیه از آن سر دنیا به این سر دنیا آورد. کدام هواپیما و وسیله به اصطلاح پیشرفته علم بشری می‌تواند این کار را انجام دهد که علم با پررویی تمام به خود می‌بالد؟ فکر نکنید که این طرز تفکر و نوع بینش یک شخصیت عامی سنتگراست. نه، سنتگرایی عالم و عامی ندارد. چه آن کس که تازه کار است، چه آن کس که مدارج بالای آموزه هایشان را گذرانده، همه اصول سنتگرایی را پذیرفتند. با این تفاوت که آنها میگویند و اینها انجام میدهند. اصلا افراد عامی سنتگرا چشم و گوش بستگانی هستند که شهامت فکر کردن ندارند، چه برسد به داشتن بینش و طرز فکر داشتن. آنها چنان هراسان به از دست دادن جایگاه‌های مخصوص حوریان در آن لمیده و سینه چاک کرده هستند که در دنیا فقط می‌خورند و دم تکان می‌دهند و لگد می‌اندازند. پس ای نواندیشان بزرگ، نواندیشان جوان را به اشتباه نیندازید که فکر علما و بزرگان این قوم از پیروانشان جداست. این طرز تفکر دینی از آن طرز تفکر جداست. این کاتولیک، آن پروتستانی یا ارتدوکسی، این سنی و شیعه واقعی و آن یکی غیر واقعی. واقعیت دین چیزی دیگر و عملکرد اینها چیزی دیگر. خوب می‌دانید که همه اینها در زمان و شرایط خاص خود از بزرگانشان نشأت گرفته و از دستورات شماره بندی شده ی تمامیت خواهیشان پیروی کردند. نگویید بین علمای سنتگرا و خرده پایان فرق است. نگویید اینها که این چنین می‌کنند ربطی به اصل آیین کاهنانه ندارند و اصل چیزی دیگر و آنچنانی است. این خود نشان ناآگاهی و تعصب ورزیدن و ارج نهادن به آموخته‌های ناخواسته دوران کودکی است. این نشان می‌دهد که هنوز شهامت آن را نداریم تا ناراستی ها و کج اندیشی ها را از ذهن خود بیرون کنیم و این همان وسیله و روزنه امید واپسگرایان برای دوام و بقای عمرشان خواهد شد. خرده پایان هرچه می کنند از بزرگان خود آموختند. لبخند رضایت بزرگانشان را به چشم می بینند و برای ادامه اعمال خشونت آمیزشان تشویق می شوند. فرق گذاشتن میان عالمان واپسگرا و پیروانشان بزرگترین اشتباه نواندیشان در دوران 1000 ساله کهنه اندیشی و کج اندیشی در ایران بوده و مهمترین عامل بازدارنده برای پیروزی خیزش‌های روشنگرانه است. باور کردن سران کهنه پسند همزیستی ناسازگاری است که موجب پرورش، پر و بال دادن و به پرواز درآوردن جوجه هایشان می شود. مگر تاریخ نشان نداده است که تمامیت خواهان
قدرت، قانون شکنی و حاکمیت را به هر قیمتی می‌طلبند. مگر نمی‌دانیم که آنها با چماق از روزنه‌ها وارد می‌شوند و دیگر هیچ نمی‌شناسند؟ مگر نخوانده ایم که چگونه سیاه پوشان، سیاه فکران زر و زور بنی امیه را برانداختند و زر و تزویر عباسی را بر تخت خلافت نشاندند؟ مگر دربار نشینی زاهدان و بزرگان واپسگرا را در تاریخ صفوی نخوانده ایم؟ مگر بوسیدن زمین به رسم یاسایی را از عالم مذهبی منطقدان کهنه پسند در تاریخ ندیده ایم؟ مگر الجاتیوها به وسیله همین علمای مقدسگرا خدا بنده نشده اند که از درگاه کرم آنها به زر و زوری برسند؟ این همه نیرنگ خورده ایم، این و آن کردند بس نیست؟ از زبان یک به اصطلاح فیلسوف جلیل، عارف نامی و استاد کبیر و مفسر مقدسگرا شنیدم که می گفت روزی پیشوای شیعیان جهان با جمعی از یارانش در خانه نیمه متروکه‌ای نشسته بودند. ناگهان زمین لرزه‌ای خانه را تکان می دهد. همه سراسیمه و وحشت زده از خانه بیرون پریدند. اما آن حضرت از جای خود تکان نخورد. یارانش گفتند الان خانه بر سرت فرو می ریزد. اما حضرت به روی خود نیاورد. نگاهی به زمین کرد و به او امر کرد که بایستد و زمین ایستاد. به نظر شما این فیلسوف و عارف و استاد چه چیزی را می‌خواهد با این داستان جاهل پسند ثابت کند؟ آیا شأن و مقام پیشوایش را بالا می‌برد یا او را با سر به زمین می‌کوبد؟ استدلال‌های فلسفی، اسرار عارفانه و درس او چه بلایی بر سر ذهن مردم، قانون و قانونمندی، نظام و نظاممندی، توسعه و توسعه طلبی و فرهنگ و فرهنگسازی می‌آورد؟ این استاد کجا و چگونه درس خوانده و چرا استاد شده است؟ آیا این استاد نباید از نقد و طنز مصون باشد؟ اگر نقد شود جایی برای ماندن دارد؟ از به اصطلاح استاد کبیر و عظیم الشأن دیگری شنیدم که می گفت روزی پیشوای برگزیده‌ای از بیابانی می گذشت. خسته و کوفته به سایه تپه‌ای پناه برد تا کمی استراحت کند. دراز کشید و به خواب رفت. خورشید که در آسمان جابجا شد بر چهره مبارک او میتابید و نورش او را آزار میداد. ناگهان 2 مار بزرگ آمدند و در 2 طرف سر او راست ایستادند. عقابی از آسمان آمد، بال گشود و 2 بال خود را بر سر مارها گذاشت تا سایبانی برای آن حضرت بسازد. این داستان حکایت از درس و مشق و میزان ارزش مکتب او دارد. آن را کجا آموخته و برای چه نقل می کند و به کدام دلیل لقب استادی گرفته است؟ از این استادها که چه عرض کنم؟ از این بشکه ها انتظار دارید که چه بتراود؟ از این کدوها انتظار دارید که چه درآید؟ بارها و بارها در تاریخ گزیده شده ایم و پند نگرفته ایم. اکنون نوبت آن است که پند بگیریم و باور کنیم که میزان عقل و اندیشه عالمترین عالم مقدس نما و تمامیت خواه از حد عقل خورد پای سنتگرا تجاوز نمی کند و با همین اندیشه اندک و تنگ نظرانه میخواهد بر دنیای دین و بشریت حکومت کند. حتما میپرسید چگونه؟ معلوم است با حرف، تزویر، جعل پردازی، نادان پروری، بت تراشی و همه آنچه را که عقل باختگان و مسخ شدگان میپذیرند، همان عوام فریبی هایی که کاهن بزرگ داشت. با اتحاد بین سنتگرایان و نواندیشان نمیتوان به شیوهی آسان‌تر به اصلاحگری پرداخت؟ نه، آنها در تعالیم خود آموخته و پذیرفته‌اند که اصول و فرعها وابسته به باورشان تغییر ناپذیر و خارج از نقد هستند. اگر بخواهی با آنها در این زمینه وارد مذاکره و گفتگو شوید، به هیچ وجه از آنها دست بر نمی‌دارند. پذیرفته‌اند که برخی از باورهایشان قدسی و یا نشأت گرفته از آن است. وقتی اصل یا فرعی قدسی باشد، سخنی بالاتر از آن نمی‌توان گفت. از این رو در تاریخ سیاسی فکری آداب سنتی همواره با اندیشه‌های مدرن ناهمگون بوده و خواهد بود. کشمکش میان آنها پایان نمی‌پذیرد، مگر اینکه سنتگرایان به جای فکر کردن برای لولیدن در میان حوریان بهشتی آگاهی یابند و به خود بیایند، در آنچه می‌کنند اندیشه نمایند، خود را با سیر منطقی و رو به رشد جامعه به حرکت درآورده و به نوگرایی بیاندیشند.
یا آنکه در فضای نواندیشی نازا و سترون شوند. وگرنه میان کهنه پسندان و نوگرایان همیشه رویارویی و درگیری خواهد بود. مبارزان راستندیش و اصلاح طلب بسیاری برای تحقق روند تکاملی بشریت پا به میدان نهاده‌اند و برای نو شدن و قانونمندی، پایداری، پایمردی و جانبازی کرده‌اند. ولی بسترهای ناسازگاری را که کهنه پسندان سودجو با تناقضات، عوام فریبی، شعارهای توخالی و حکومتی ایجاد کرده‌اند و مهمتر از همه خشونت و زور و ستم آشکارا را با نامهای قدسی چون خدایگان و خلیفت الله به صورت مشروع درآورده‌اند، سبب شده‌اند که بسیاری از این مبارزان حقجو و روشناندیش که با همه تلاش‌هایی که کرده‌اند و با همه صداقتی که داشته‌اند در دام‌های از پیش آماده و نیرنگ‌بازی‌های آنان گرفتار شوند. جانفشانی‌هایشان با نقشه‌های شوم دشمن خنثی و بیرنگ گشته و حتی به سود دشمن نیز تمام شده است. کندوکاو در سرگذشت مینا به من زندگی دوباره داده است. او مرا به راه رفته خود آگاه کرد. چشمانم را برای جور دیگر نگریستن و ذهنم را برای دوباره اندیشیدن بیدار نمود. آنچه را که سالها به دنبالش بودم در آشنایی با او به آن رسیدم. اکنون می‌دانم که حقیقت زندگی در چیست. حقیقت زندگی را یافتم و از تردیدها بیرون آمده‌ام. مینا مرا از بیهوده مردن رهایی بخشیده است. بنابراین شیفته و دلباخته او شده‌ام. وقتی با او به جهان هستی نگاه می‌کنم، شهامت و جسارت جور دیگر دیدن را به خود می‌دهم و می‌بینم که همگام با قوانین ثابت و پایدار حاکم بر جهان و طبیعت، جامعه انسانی نیز در روند خود به سوی آزاداندیشی، نوگرایی، ترقی اجتماعی، صلح، قانونمند شدن، عدم خشونت و توسعه طلبی، سیر منطقی دیرینه ای را آغاز کرده است. این روند بر پایه اصولی راستین و ارزش‌های درست انسانی به پیشروی خود ادامه می‌دهد. گذر زمان، کشف قوانین طبیعی، نوآوری‌ها، نهادهای آموزشی مدرن، گسترش دانش و تکنولوژی بر رشد و نوع اندیشیدن انسان‌ها می‌افزاید و اندیشه‌های پویا، حرکتزا و باروری می‌آفریند که نابسامانی‌های زندگی و اعتقادات سست و آسیب پذیر را از بین می‌برد. اندیشه‌های بالنده‌ای که به دفاع از حقوق قانونی نسل‌های امروز، فردا و نو می‌پردازند تا از تناقضات زمان خویش و معانی واژه‌های نامفهوم در آموزه‌های کاهنانه رهایی یابند. اگرچه سنت‌گرایی، واپسگرایی، تحجر، ارتجاع، تحقیر ارزش‌ها و نادیده گرفتن واقعیت‌ها به شکل‌های گوناگون هنوز همکارایی خود را از دست نداده و با تعصب‌های خشک و بی‌مایه به بهانه‌جویی می‌پردازد، ولی روند تکاملی جامعه بشری نمود پیدا کرده و حرکت جلو رونده و پیشرویی را در پی گرفته است که همواره برگ سبز و برنده زندگی را رو می‌کند. برگ سبزی که از لابلای هماهنگ نبودنها و همسویی نداشتنها برای هماهنگی و همسویی سر برآورده است. حقیقتها به جای مجازها، راستیها به جای ناراستیها، اندیشه‌ها به جای تعصب ورزیدنها، با عقل دیدنها به جای با چشم دیدنها، واقعیتها به جای نمادها اصل می‌شوند تا اصول جامعه مدنی را محکم و استوار سازند. هر کس یا هر گروه سازمان نیافته و سازمان یافته ای را که در برابر پیشتازی توسعه سیاسی، استقرار جامعه مدنی، آزاداندیشی و قانونگرایی قرار گیرد، دیر یا زود رسوا خواهد نمود. امروز نمادهای بنیادگرایانه و کاهن پسندانه که عامل اصلی جمود فکری، ساده اندیشی، خرافات، اعتقادات موهوم، قشریگری و درگیری‌های فرقه‌ای بوده‌اند، در میان روشنفکران، جوانان و بسیاری از جوامع پیشرفته ارزش و اعتبار خود را از دست داده‌اند. حتی در جوامع توسعه نیافته و به رشد نرسیده که هنوز به باور نرسیده‌اند و هنوز هم به آموزه‌های کاهن بزرگ دلخوش کرده‌اند، با چشم خویش می‌بینند که شعار بنیادگرایانه و کاهنانه چون تقدسگرایی، توسل جستن، ورد خواندن، پناه بردن به نذر، شفاعت، سینه سپر کردن، سر به باد دادن، دروغگویی، خودنمایی، توهین، تهمت، تبعیض، بیقانونی، خلیفه‌گری، ماورانگری و بیرنگ و بیخاصیت گشته‌اند. خصوصاً تمامیت خواهی و روش‌های مطلق گرایانه آنها کاملاً بی اثر گشته است.
به گونه‌ای که نه تنها ارزش و اعتبار ندارند که به دیده تحقیر نیز نگریسته می‌شوند. امروز سخن از جایگاه والا و قدسی بنیادگرایان و کاهنان و چارچوب تعیین کردن‌های بیچون و چرای آنها نیست، بلکه سخن از نگرانی دلسوزانه فرهیختگان بیدار دل، از مست شدگانی است که تنها بر پایه سنت ناآگاهانه و کورکورانه به دفاع از باورهای توخالی واپسگرایان می‌پردازند، در حالی که ترغیب‌ها و باورهای زورزورکی و عوام فریبانیشان را می‌بینند ولی زحمت اندیشیدن و یافتن را به خود نمی‌دهند. هنوز هم فکر می‌کنند که آموزه‌ها و تبلیغات اخلاقی و تربیتی کاهن بزرگ از جایگاه قدسی و نجات بخش برخوردار است. کسانی که در شکل دادن فکر و ذهن خود با اعتقادات، سنت‌ها و فرهنگ خاص خویش به صورت ارزش‌های والا، مقدس و چارچوب تعیین کن، بخش درازی از عمرشان را به هدر می‌دهند. با این اعتقادات خوی می‌گیرند، زندگی می‌کنند، می‌میرند و همه آنچه را که به آن توسل جسته بودند و راه نجات خویش می‌پنداشتند را با خود به گور می‌برند و به خاک می‌سپارند. سرانجام نه یاوری دارند، نه شفیعی و نه نام و نشانی. اینها چشم و گوش بستگانی هستند که فرهنگ سنتی و آباد و اجدادی خویش را بدون چون و چرا پذیرفتند و به پوست و گوشت و استخوان خود پیوند زدند. از عقلشان به اندازه‌ای استفاده می‌کنند که به آنها بیاموزد در عملکرد و گفتارهای اجداد و رهبران خود اندیشه نکنند و تنها پیرو بت و پیشوای برگزیده خود باشند و قشریت را به عنوان بخشی از اعتقاداتشان به صورت یک سنت باور کنند. نقد و ارزیابی را کنار بگذارند و خود را با بیشترین دانستن از آموزه‌های کاهن و بیشتر عمل کردن به فتواهای کاهن بزرگ بسنجند. ارزش‌ها را فقط در این آموزه‌ها و در بجا آوردن این اعمال واجب شده ببینند. با چنین بینش و فرهنگی به ناپاک بودن خود در برابر پاکان، نوکر بودن خود در مقابل صاحبان، سگ بودن خود در مقابل کاهن، نجس بودن خود در مقابل مطهران و نامقدس بودن خود در برابر مقدس‌ها، نه تنها اعتراف که به این اعتقاداتشان افتخار کنند. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. چرا اندیشه‌های استاد مینا را جدا از کاهن بزرگ می‌دانی؟ استاد پیر کج اندیش بود ولی کج دل نبود. او با ساده اندیشی فکر می‌کرد که تنها با اطاعت بیچون و چرا از سالک و راهرو و پیر و مرشد در سیر و سلوک و تمرین‌های عاشقانه و عارفانه می‌توان رستگار شد. تنها با اختیار و تعقل در اندازه‌ای که در چارچوب مکتب باشد و کاهن بپسندد. ولی کاهن علاوه بر کج‌اندیشی کجدل نیز بود. انحراف از دلش مایه می گرفت. او برخلاف استاد خدای خود ساخته کرت را دیده بود و از اسرار الهی دروغین خود خبر داشت. افراد جاهل و احساسی طعمه‌های مناسبی برای دام‌های گسترده اش بودند. اینها اصلها را می بینند ولی با ترفند قدسی بودن بر آنها سرپوش می گذارند. حقایقی را که خود دیده اند پنهان می کنند تا کسانی که آن را ندیده اند هرگز نبینند و آنها که آن را دیده اند از این پس به گونه‌ای ببینند که خود می خواهند. سنت شکنی، دادخواهی، آزادگی، بالندگی، قانونمندی و آرامشجویی فرزانگان را دیده و فهمیده اند. اما به زن، فرزند، اسیری، یتیمی، جوانی، زیبایی، قد و قامت و مرکب‌های خالدار آنها می‌نازند و نوحه از داغ آن رعنارویان می‌سرایند. چوپان گله‌هایشان می‌شوند و چون گرگ آنها را می‌درند. اینها فتنه‌گرانی هستند که به لاشخوری و مفتخوری عادت دارند. شکم‌های گنده‌شان سیر نشدنی و جیب‌های گشادشان پر نشدنی است. ایراد گرفتن از واژه‌های نامفهومشان توهین به مقدسات می‌شود. افشاگری
معضلات اجتماعی به عنوان مفسد فی الارض شدن و قانونمندی و ریشه یابی نارسایی‌های اجتماعی حکم محاربه با خدا را دارد. این حکم زمانی صادر و اجرا می شود که در اعتقادات اصلاح طلبانی خویش راسخ باشی و آموزه‌هایشان را به نقد بگیری. اما اگر کمی نرمش نشان دهی و پای بر زمین کوبی تا ناخواسته را بپذیری و به شکل خواسته بگویی، یا آنکه لب فرو بندی و قلم شکنی کنی و مخدوش‌ها و نامفهوم‌ها را کورکورانه بپذیری، همه این تراژدی‌ها ختم به خیر خواهد شد. مینا اسیر اندیشه‌های استاد بود یا کاهن بزرگ؟ مینا در میان دو دیدگاه متفاوت ولی همسو پرورش یافته بود. دیدگاه استاد که هیچ نمی‌دانست ولی با ذهن ساده اندیشش فکر می‌کرد که همه چیز را می‌داند. جلوی پای خویش دردهای اجتماعی، بی‌عدالتی‌ها، ظلم و ستم‌ها و حق و ناحق‌ها، گرسنگی‌ها و شکمبارگی‌ها را نمی‌دید، در حالی که ادعا می‌کرد افق‌های دور ماورایی و ابعاد عالی انسانی و عالم غیب و اسرار الهی و ساحت معنوی انسان را می‌بیند. و دیدگاه کاهن بزرگ که دسترسی و ارتباط با خدا ساخته و پرداخته ذهن ناپاکش برای رفاه نامحدود و افراط در لذت و خوشی‌های نیرنگ بازی‌هایش بود. در میان جن و شیطان، اخلاص جاهلانه و ناخالصی آگاهانه، من به دنبال قربانی این دو دیدگاه یعنی مینا هستم. به دنبال فریادخواهی که فریاد میزند. اخلاص جاهلانه و ناخالصی آگاهانه همسوی یکدیگرند. تکیه‌گاهشان حول یک محور است و برآیندشان توده را در جهل و سرگردانی نگه می‌دارد تا آرامش زندگی را از آنها بگیرد و خود بیاندوزد و بیامیزد و در آسایش بچرد. هدف کسانی که خواسته یا ناخواسته نگذاشتند تا مینا در جریان زندگی قرار گیرد و با مسیر زندگی ساده و روان به پیش رود این بود که او جز به آموخته‌های آنها نیندیشد و مسیر یک طرفه ای را بپیماید. از آموزه‌های استاد لذت پوشالی ببرد و هیچ سهمی در نظر دادن و تبادل نظر نداشته باشد. مینا دوستدار زیبایی و پاکی و سعادت بود. روح لطیفش تعامل و همکاری را طلب می‌کرد. اما بیرحمان فرصت طلب و سودجو دلش را آزردند. چرا به جای استاد و کاهن بزرگ مینایت را از خدا می‌خواهی؟ آری، من مینا را از خدا می‌خواهم و می‌گویم خدایا، مینا قربانی نام تو شده است. من به دنبال مینا به در خانه تو رسیده‌ام تا او را از تو بگیرم. مینای با وقار، دوست داشتنی، با نظم، عاشق، زیبارو و خوش اندام را از تو می‌خواهم، از تو. چون او با نام تو، عشق و مهر تو به خانه ای که به نام تو ساخته شده بود صادقانه پا گذاشت. او با اندام باریک و قلب کوچکش تنها به یاد نام تو، به عشق تو و مهر تو از درب‌های بزرگ مفرقی گذشت و هراسی در دل راه نداد. پا به درون خانه‌ات گذاشت. خانه‌ات را پناهگاهی امن می‌دانست و یقین داشت که چون به نام تو پا در آن گذاشته است، او را از هر گزندی محفوظ خواهی داشت و از هر خطری خواهی رهانید. من او را از تو می‌خواهم و بر این ادعای خود اصرار دارم. به من گفته اند و به این باور رسانده اند که تو توانایی و قادر به انجام هر کاری. یک عمر به یاد و نام تو زندگی کرده ام. در باورهایم به تو دل بسته ام و هستی خود را وابسته و در راستای هستی تو می دانم. اما نتوانستی او را از چنگال کاهن برهانی. کاهن به خواست خود رسید و تو تنها بر آن نظاره کردی. اگر قدرت داشتی، مینای دلواپس را به هنگام آن نگاه می رهانیدی و کاهن را رسوا می کردی. پشیمانم کردی و ناچارم که روی برگردانم. من به هر جهت مینا را بعد از پشیمانیم خواهم یافت، اما دلم به حال خودم می سوزد، به حال با تو بودن. دوست داشتم تو او را به من برگردانی تا سرافراز و سربلند میلیون نفر را از سراسر گیتی به خانه ات آورم که عاشقانه به دور حرم تو بگردند. دوست داشتم
در میان این جمع میلیونی بانگ برآورم. هنگامی که کاهن بزرگ خواست مینا را در دام وسوسه‌های شیطانی خود گرفتار سازد، خدای بزرگ و مهربان او را از دستش رهانیده است. او را سالم و سرافراز بازگردانیده. این به نفع هر سه بود. 1 تو، 2 من و مینا، 3 مردم. اما نشد. تو نتوانستی. من و او خود باید به هم برسیم. مردم هم از این به هم رسیدن از تو دل خواهند کند. من چگونگی معنی بخشیدن به زندگی را از چگونه زیستن و چگونه مردن او آموختم. تو خوب می‌دانی که تا او را نیابم از پا نمی نشینم. او آنچنان به تو دل بسته بود که سینوحه نتوانست او را از تو بگیرد. تو می‌دانی که وقتی میگویم سینوحه نتوانست، یعنی هیچ کس دیگر نمیتوانست. نه مردم کرت، نه مصر، نه میتانی، نه هاتی، نه پادشاه بابل، نه فرعون، نه استاد، نه کاهن بزرگ و نه هیچ کس دیگر. من هم سری چون او دارم. هیچ کس نمیتواند مانع رسیدن من به او باشد. او حقیقت را به چشم دیده است و من شیفته چنین حقیقتی هستم و نمیتوانم از آن بگذرم. میدانم که نتوانستی او را نزد خود ببری و دوباره به زندگی بازگردانی. باز هم میگویم کاش میتوانستی. آن وقت آیندگان با دیدن ما میتوانستند به تو دل ببندند و با اطمینان به خانه‌ات بیایند و از برج و باروها و درب‌های بسیار بزرگ مفرقی هراسی نداشته باشند. به بزرگی و مهر تو احساس امنیت کنند و جایگاه تو را همواره دلپذیر و امن بدانند. ولی نه، گویی که مینا را به آسمان ها نبرده ای. تو نتوانسته ای. تو توان بازگرداندن او را نداری. چه افسوس دورانی را که با تو سپری و در راه تو جانفشانی کردم. باید برگردم و بینام تو کارهایم را آغاز کنم. به راستی بینام او به راه افتادی؟ رفتم به سراغ برگزیدگانش. در سخن با آنها خط سومی را برگزیدم. دوباره از نو آغاز کردم. مگر آنها خود سبب سردرگمی مردم نبودند؟ آنها چه گفتند که دوباره روی به خدا آوردی؟ رفتم و با آنها سخن گفتم. در پاسخ می گفتند که ما تنها بشارت دهنده و راهنما بودیم. گفتم شما کاری کرده اید که مردم از شما انتظارهای خیلی بیشتری دارند. بعد از سالیان سال هنوز هم به مزارتان می آیند و از شما حاجت و مدد و شفا و شفاعت می خواهند. گفتند گناه ما چیست؟ ما که به آنها گفته ایم آدم‌هایی چون شما بودیم، چون شما می خوردیم و می پوشیدیم و زندگی می کردیم. مگر نمی دیدند و نخوانده اند که ما هم بر زمین می افتادیم، زخم بر می داشتیم، بیمار می شدیم، احساس داشتیم، عاشق می شدیم، می جنگیدیم، می زدند ما را، به ما ناسزا می گفتند، برای خود همسر بر می گزیدیم، زندگی تشکیل می دادیم، بچه می آوردیم و مگر از وسوسه های شیطانی به آنها کم گفتیم و بیم دادیم؟ این خود مردم هستند که با سادگیشان و تنها با باور شنیده ها اسیر وسوسه های شیطانی شده اند و به جای شناخت پندار و گفتار و رفتار ما از ما بت‌های مقدس ساخته اند. همان چیزی که عمرمان را گذاشتیم تا مردم از آنها دوری جویند. آنها خودشان از ما بت‌های مقدس ساخته اند و به نام ما مجازات می کنند و آدم می کشند و ما باید پاسخگو باشیم. هر کدام از ما یک نفر بوده و هر یک پاسخگوی کردار خود هستند، نه پاسخگوی کردار دیگران. کردار هر کس پاسخگوی کرده‌های خودش است، نه دیگران. آنها باید خود پاسخگوی کردارشان باشند. فکر می کنید از مردمی که به جای شناخت درست ما برای ما مزار و بارگاه می سازند و به زیارت ما می آیند و بر سر و جان خود می کوبند و گریه وزاری می کنند سبب شادمانی ما می شود؟ فکر می کنید ما از مردمی که به میله های مزار ما دخیل می بندند و از ما که در زیر خاک نهفته ایم حاجت و شفا و شفاعت می خواهند راضی هستیم؟ چه کسی گفته این چشم و عقل بسته ها از پیروان ما هستند؟ ما از آنها شرم می کنیم. آنها در نزد ما جایی ندارند. آنها با این کارها بدن ما را در گور می لرزانند. کور و کر و گنگند. نه می بینند و نه می فهمند.
آنچنان نادان و مسخ شده اند که بر سر مزار ما پول می‌ریزند. نمی بینند چه کسانی آن پولها را جمع می کنند و نه می خواهند بفهمند که با آنها چه می کنند. این همه تلاش کردیم. از جان خود و نزدیکان خود گذشتیم. زندگی را بر خود و خانواده خود سخت و تباه کردیم که مردم را به آزاداندیشی بخوانیم، از خرافه پرستی دور سازیم، به آنها و زندگیشان ارزش دهیم. آن وقت به مزار ما می آیند و نسنجیده تلاش هایمان را بی ارزش می کنند. به جای درس گرفتن از ما و درس پس دادن تقلب می کنند و زندگی را بر خود حرام می سازند. کی گفته که کاهنها و ایادیش از ما هستند؟ اگر آنها از ما بودند که نیمی از عمر خود را در زندانهایشان به اسیری نمی گذراندیم. همانهایی که ما را در بند می کردند امروز به نام ما خود را کاهن اعظم و استاد و دینشناس می نامند و سوار بر اندیشه های مردم شده اند و چون انگل از شیره جانشان می مکند. آنها با مقدس ساختن ما می خواهند نان را از شما بگیرند. و تو با شنیدن این حرفها خط سومی را برگزیدی؟ با این حرفها و با شناخت خود و سرگذشت مینا، ابتدا خدای گذشتگان را کنار گذاشتم، خدای تازه ای را برای خود آفریدم. آن را نشان راه خود برای رهایی از سردرگمی قرار دادم. سر به دامن طبیعت گذاشتم. از جن و ارواح خبیثه و خشم و عذاب و بیم و امیدهای آخرت هراسی نداشتم. چندین شبانه روز سرگردان در دامن طبیعت به دنبال او گرفتار بودم. وجودش را در کنار خود حس می کردم. ولی نمی توانستم او را ببینم. با او بودم و بی او. راهم را یافته بودم و نمی توانستم از او دل بکنم. باید ادامه می دادم و زندگی می کردم. زندگی با طبیعت، با زیستگاه و آنچه اطرافم بود. دیگر به آفرینشگر آغازین نمی اندیشیدم. در برابر یک نظام هماهنگ رو به رشد و آینده‌گرا سر فرود می آوردم که در عین گستردگی، کثرت و تضادها آهنگی یک نواخت و موزون دارد و با قانونمندی رو به جلو می شتابد. هر پدیده ای که در این نظام گامی به اشتباه بردارد، دیر یا زود از گردونه روند رو به رشد بیرون خواهد رفت. پدیده ای که از روند رو به رشد بیرون رانده شود، پایگاهی ندارد و نیست و نابود می شود. کمی از حرفای عاشقانه‌ات با مینا بگو. روی به هر سو می کردم و به هر کجا و هر چه می نگریستم او را در آن می دیدم. ولی به دیدم نمی آمد. در سبزه، درخت، سنگ، آبشار، کوه، رودخانه، دریا، گل، خار و خاشاک، خاک و نقطه چین دیده می شد، اما به چشم نمی دیدم. در یک قدمی معشوق، یا بهتر و رو راستر بگویم در یک قدمی معبود خود بودم. آری، معبود خود. اشتباه نمی کنم. با اطمینان کامل می گویم. از ایمان سخن می گویم. شما هم اگر جای من بودید چنین می گفتید. من به کسی عشق می ورزم و از کسی سخن می گویم که سرانجام کار را به چشم دیده است. کسی که می تواند مرا از یک عمر شک و تردید برهاند. چون ماه تمام شب را به دنبال خورشید بودم و با حرارت وجودش از آن سوی افق تا این سوی افق به دنبالش می گشتم. هر چشمک ستاره ای را چشمان او می دیدم. با قلبم تراوت و شادابی او را می دیدم و با چشمانم پاکی و راستی وجودش را لمس می کردم. به دنبال نگاه او با شجاعت از درب مفرقی بزرگ و مقدس خدای کرت گذشتم و وسوسه های شیطانی را با تمام وجودم دیدم. وجودش را نه در آسمانها و پندارها که در دامن طبیعت یافتم. در درونش زندگانی گزیدم و چشمهای پرتلاطم با نگاه به آن آرام گشت. قلب راه یافته من رازها با قلب مهربانش داشت. وجودم تنها در کنار او آرامش واقعی خود را به دست می آورد و دوا و مرهم قلب پردرد هم بودیم. لحظه لحظه زندگیم او را فریاد می کند و با نام او و یاد او آرام می گیرد. می توانیم دست در دست هم، پا به پای هم زندگی را از نو آغاز کنیم و خط سومی پدید آوریم که آرامش بخش یاد گذشته
و رهایی بخش زندگی حال و آینده باشد. چقدر انتظارش را می‌کشیدم. اگرچه به انتظار او ماندن نیز برایم بسیار لذت بخش بود، اما چه کنم که قلب و اندیشه به باور رسیده‌ام شوق دیدارش برای با هم بودن، برای رهایی و یکی شدن را داشت. دیدگاه من، گل من و جانان من شده بود. افکارم را با گذشته‌اش به سوی آینده پرواز می‌داد. چقدر زیبا و تماشایی بود آن روزهایی که برای نیایش در برابر گاوهای نر وحشی با شهامت و صفای دل می‌رقصید. شکوفه‌های زیبای رستگاری را در وجود خود می‌شکفت و غنچه عشق را در دل خود می‌کاشت. کاش رانده شدگان از گردونه نظام پیشرو نبودند و او در مسیر رهایی خود در همان زمان رستگار می‌شد. می‌داند که چون او را برای او می‌خواهم و حرف و زبانمان یکی است، چنین آرزویی می‌کنم. من عاشقش شدم. یک حسود خودخواه نبودم. اگر او را برای او نمی‌خواستم، حسادتم گل می‌کرد و خوشحال می‌شدم که آن روز وسوسه شد و آرزوهایش نرسید تا امروز با من رستگار شود. زیرا اگر آن موقع به آنچه می‌خواست و به آن می‌رسید، دیگر نگاهی به من نمی‌کرد، به کنارم نمی‌آمد. بدانید و بپذیرید که با تمام وجودم می‌گویم کاش رستگار شده بود. من او را برای رستگاری می‌خواهم، نه برای خود و خواستگاری. برای عشق و زندگی می‌خواهم، نه حسادت و خودخواهی. هر کجا که شاد باشد من هم شاد هستم. هر کجا که آرامش داشته باشد من هم آرامم. بدانید که اصلاً جایی برای حسادت نیست. کاش سینوحه او را از وسوسه‌های شیطانی می‌رهانید و او را همراه با مسیر درست طبیعت خوشبخت می‌کرد. من این خوشبختی را می‌خواهم. باور کن، خوشبخت بودم اگر با سینوحه خوشبخت می‌شد. من تشنه خوشبختی زندگی هستم، نه به کام رساندن خودخواهی‌ها. عشق من برای زندگی شاد و عاشقانه اوست، به کسی که به آن عشق می‌ورزید و عاشقش بود. من زمانی خوشحال و خوشبختم که ببینم عاشق و معشوق به هم رسیده و در کنار هم خوشحال و خوشبختند. اگر کنار عشقش عشق بورزد، من راضی‌تر و شادتر خواهم بود تا اینکه کنار من باشد و دل به جایی دیگر. می‌خواهیم زندگی کنیم و لحظه‌های زندگی را دریابیم. این تحقق نمی‌یابد جز آن که هر که در کنار یار و دلبری باشد که به آن عشق می‌ورزد. عاشق و معشوق باید عاقلانه، صمیمانه، صادقانه و با هماندیشی آگاهانه به هم عشق بورزند و مهرجو باشند، نه حسود و کینه‌جو. این رسم درست عاشقانه زیستن است. او با نگاهش هستی من شد. آن نگاه دلواپسانه، نگاه ملیحی که بار و ثمرش دلایل درست و منطقی برای چگونه زیستن است. نگاهی پندگیرانه و درس‌آموز. چنان برقی که توانش با عوامل طبیعی و قانونمند سازگار است و انرژی بخش. نگاهش بر من تابید و اندیشه ها و باورهایم را متزلزل کرد. من او را تنها برای بیدار شدنم از سستی باورهایم می ستایم و چنین عاشقانه با او سخن می گویم. می دانم که با نگاهش زیبا درخشید. می دانم که او با نگاه زیبایش هم چشم به راه است و می خواهد این انتظار با درس آموزی پایان یابد. می دانم که او هم در انتظار آن روزی که چون منی بیاید تا در کنار هم و برای همیشه با هم بمانید را آرزو می کرد. بیاید تا به همه نشان بدهیم که رویا را فقط در عالم خواب نباید دید. بیاید تا دست در دست هم صدا فریاد بزنیم که عاشق هستیم و عشق زیباست. عشق هم وجود دارد. عاشقی زیباست. زندگی زیباست. آشتی زیباست. آرامش زیباست. آزادی زیباست. نظم زیباست. قانونمندی زیباست. با هم بودن زیباست. بیاید تا با هم و هم صدا فریاد بزنیم که همه چیز خوب است. خوب وجود دارد و بد بی وجود است. من فهمیدم که او چه کشید و چه نگاهی به جا گذاشت. او هم خوب میفهمد که چه میکشم و از چه مینالم. آمدم از این فهمیدنها و اشکهای شوق فهمیدنمان با او سخن بگویم.
با دانه‌های شفاف عشق که از اعماق وجودمان جاری می شود. صفحه دفتر زندگی با آشناییمان ورق خورده است. من آمده ام تا بار عشق زندگی را با هم به مقصد برسانیم. دوست دارم در کنار هم بهترین لحظه های زندگی را تجربه کنیم. دوست دارم تراوت عشق در چشمهایمان حلقه بزند. سرشار از عشق آگاهانه و خردمندانه باشیم و از عطر امید. میخواهم عطر شادی و زندگی زیبای پیدا کرده، خوشبختی شناخته شده، دوست داشتن، ساختار و رویکرد و فرهنگ اجتماعی منظم و قانونمند طبیعی و انسانی فضای هستی را آنچنان پر کند که جایی برای بدی نباشد. میخواهم تا با هم با دور ریختن کهنه و کهنه پسندی ناآگاهانه به داد این اندیشه های جهانی شدن برسیم که اگر بدی نباشد بد نخواهد بود. تکرار کنیم که عشق و آشتی و زیبایی وجود دارد. عشق و زیبایی و آزادی و قانونمندی و در کنار هم بودن و جهانی شدن واقعیت دارد. می توانیم عاشق باشیم، می توانیم زیبا باشیم، می توانیم آزاد، منظم، قانونمند، آینده نگر، توسعه گرا، آزاداندیش و جهانی باشیم. می توان مهربان یاور زندگی هم بود. پیچیده نیست، اما پختگی می خواهد. با کمی وجود و خودشناسی و راه یافتن. اگر عاشق شده ای، صداقت و شفافیت و صمیمیت داشته باش. از آن زمان دل باخته هم می شوید، به هم نگاه کنید. عاشقی هنر است. وقتی نگاهی به هم می اندازید، چشمان عاشق دل باخته هم را می بینید، مهربانانه چشم به هم بدوزید، سنگای هم را وا بکنید. پیوندتان ناگسستنی می شود اگر در آنچه پس از واکندن سنگها به هم وعده داده اید به پایش بایستید. اگر توانستید ادامه دهید، اما اگر سنگهایتان را وا نکنده اید شتاب زده عمل نکنید و نگویید که مانده‌اش را بعد از در کنار هم بودن وا خواهیم کند که واکندنی نخواهند بود. اگر نتوانستید سنگهای هم را وا بکنید و در آن به توافق نمی رسید، به یاد و احترام نگاهی که به هم کرده اید یکدیگر را رها کنید و برای دیدن خوشبختی هم به خود ارزش بگذارید تا سنگ خود را با یکی دیگر وا بکنید و در کنار یکی دیگر خوشبخت شوید. اما اگر کنار آمدید و می دانید که پایبند وعده هایتان خواهید بود، خوب و عاشقانه همدیگر را در آغوش بکشید و نخستین بار بوسه‌ای به یاد ماندنی در چشمان منتظر و پر امید هم بزنید. چشم‌هایی که سرشار از درک و عشق و دوستی اند. با هم بودن این گونه و در کنار هم بودن عاشقانه و به آغوش کشیدن خالصانه یعنی زندگی درست. رستن و رستن، دلباخته خیالات و تصورات نباشیم. آنچه را که به آن عشق می‌ورزیم باید با دیدگان خود ببینیم. از موانع نهراسیم. خلاقیت داشته باشیم. موانع را میدانی برای مسابقه و سبقت و رشد بدانیم. وقتی عشق ورزیدن این گونه باشد، میتوان خیلی راحت و به صراحت گفت از صمیم قلبی که به راحت میبازم دوستت دارم. قلبی که با احساسات عاشقانه و اندیشه های جاودانه با زبان عقل به تو میگوید دوستت دارم. برای دو دلداری که همدیگر را درک میکنند، غمگین ترین و رنجور ترین لحظات زندگی میتواند شیرین ترین و شادترین لحظات را برایشان و آینده زندگیشان بسازد. میدانم خیلی سخت است از کسی که او را میپرستیدی بغض داشته باشی. خیلی سخت است به کسی که تا پای مرگ عشق بورزی ولی مرگ خود را بدون حضور او ببینی. خیلی سخت است که روز جشن رستگاریت را همه به تو تبریک بگویند غیر از آن کسی که به خاطرش زنده بودی و در جهت او میرفتی. خیلی سخت است که همه چیز خود را به خاطر یک نفر از دست بدهی که نمیتواند بگوید که تو را میخواهد. دل میبندد و دل باخته میشود، ولی عقل عشق میورزد و عاشق میشود. من دل به عقل دادم که میتوانم خیلی راحت در چشمهایت زل بزنم و بگویم که چقدر دوستت دارم، چقدر تو را میخواهم و چقدر در زندگیم به تو نیاز دارم. من دنیا را به خاطر تو و تو را به خاطر وجودت در طبیعت دوست دارم. آنچه که هستی هدیه طبیعت به من است و آنچه که خواهی بود
هدیه تو به طبیعت. پس بی‌نظیر هستی و بیهوده نیست که به دنبال تو هستم. به دنبال تو هستم تا از این پس بر سر آداب و تئوری‌های ذهنی رقیب جنگ و کشتار عقیدتی و همگانی در نگیرد و کسی را به خاطر بیان واقعیت‌ها زنده زنده در آتش نسوزانند و گردن نزنند. شایسته عشق من، اینجا دامن طبیعت است. با طبیعت نباید قهر کرد و جنگید. باید در طبیعت و با طبیعت زندگی کرد. در طبیعت میتوان آزادانه قدم گذاشت و دراز کشید. طبیعت قید و بندهای آنچنانی و ذهنی ندارد. طبیعت پایبند روند نظاممند و منظم خود است. میتوان خیلی ساده و عاشقانه و بی آلایش و بی پیرایه با خاک و گل و شکوفه ها کنار آمد و سخن گفت. طبیعت لهجه و نژاد و قشر و زبان و مرز را نمیشناسد. طبیعت زندگی و زندگی در طبیعت است. تو در طبیعتی و من با طبیعت. اشتیاق تو را دیدن زمان را برای من چه زیبا و شیرین کرده است. تو همه ی دلیل زندگی هم شده ای. بهانه ای برای زیستن و بهتر شدن. بی تو تنها زنده بودم، زندگی نمی کردم. فکر تو، عشق تو و آرزوی در کنار تو بودن به یاری من در زندگی آمده است. تو خوب مرا می شناسی و می دانی که چه می گویم. دوستی در قلب ما با بهترین و برترین احساس یعنی عشق به زندگی و با هم بودن نهفته است. عشق بین ما نه عارفانه است نه جاهلانه، فراتر و زیباتر از آنچه است که در تصورات و رویاها میابیم و در نوشته‌ها و شعرها و قصه ها میخوانیم. با نگاه ملیحانه ات آگاهی و نگرش تازه‌ای یافته‌ام که با آن بسیاری از ارزش‌های خود ساخته در نظرم بی ارزش و بی اعتبار شده اند. به تو عشق می‌ورزم که غنچه عشق واقعی را در قلبم شکفتی. دوستم داری که با شعله‌های عاشقانه جانم را سوزاندی. پیش از تو میپنداشتم که عشق تنها عشق عارفانه است که در شعرها سروده می‌شود. عشقی که با آن باید دل را به آسمان داد و در آسمان به دنبال آن گشت. باید برای آن سوگند خورد یا رگها را برید و خونها را در هم آمیخت. اما شانه بالا انداختن و لب شکفتن و چشمک زدنهایت نه در آسمان که در زمین و در دامن طبیعت بود. یعنی زندگی عشق است و عشق هم زندگی و دوست داشتن و صفا و صداقت و صمیمیت. آنچنان ساده و با وفا و صفا که نه نیاز به سوگند خوردن دارد نه خون در هم آمیختن. دلواپسی تو را هنگام رفتن دیدم که نگاهی در طبیعت جا گذاشتی. نگاه منتظرانه ات را هنگام رفتن خواندم که چشم انتظار من خواهی ماند. تو دوستم داشتی که دستم را گرفتی و نگذاشتی بال به آسمان درآورم. تو دوستم داری که میخواهی زندگی کنم نه بردگی و بندگی. دوستم داری که پی در پی به من میدان میدهی که به دنبال تو باشم و تو را بستایم. من دل به تو داده ام و تو قلب را به روی من گشوده ای تا با نوای عاشقانه به رقص درآییم. من تو را به خاطر تو و به سرمنزل رسیدنت میخواهم. ما نه تنها در آغاز به هم رسیدن مشکلی با یکدیگر نداریم، در تداوم در کنار هم ماندن هم مشکلی نداریم، زیرا ما هر دو به راستی به حقیقت رسیده ایم و درست‌ترین و بهترین و پیروزترین رسیدنها به یکدیگر داشتن بینش و نگرش مشترک آگاهانه به زندگی و حقایق آن است. ما در انتخاب یکدیگر اشتباه نکرده ایم. ما به حقایق دستیافته خود باور داریم. تو به حقایق هستی و زندگی رسیده ای و من به تو. من و تو کامل کننده هستی یک فرد هستیم. تو وقتی به حقیقت دست یافتی که کار از کار گذشته بود و کاری از دستت بر نمی آمد. من به تو رسیده ام، ولی آنچه را که تو به چشم دیده ای به من گفته ای. انگار رفته ام، اسرار آن سو را دیده ام و دوباره بازگشته ام. تو راستی در باورم هستی و من پیام رسان راستی تو. تو مرا از نابود شدن رهانیده ای و به من زندگی بخشیده ای. من هم میخواهم تو را زنده کنم و به تو زندگی ببخشم. میبینی؟ تو به من زندگی بخشیده ای و من به تو.
هر دو زندگی بخشیم. پس یک نفر کامل هستیم و می‌خواهیم زندگی ببخشیم. کسانی که سرگذشتمان را می‌خوانند در می‌یابند که از آمیخته من و تو آدم‌هایی زاییده می‌شوند. زایشی که راه تکامل را هموارتر و جهانی شدن را آسانتر می‌کند. من، ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com چشم به آسمان دوخته و آسمان به من نظر می کرد. پای بریده و بال در سرم گذر می کرد. عمری به آمدن ز آسمان نه ز آن من که در باورم پوچ می گذشت و زندگی به سر می کرد. در گذر ز یکی خانه زندگی آسمانی یکی چون من بود و در زمین سفر می کرد. در زمین پای من بود و در هوا بیبال چو شر ز شعله داغم حذر می کرد. چشم در چشم من دوخت و با خم ابرو یاد نمود به گذشته ای که در آن خطر می کرد. خرامیدنش گنجی ز هنر بود و غمزه‌اش لایق اندام، دل می رو بود و آب آتشزای در جگر می کرد. قصه آغاز شد. چشمان غزال و اندام دلربا دوخت نگاهی به من، مرا ز آسمان دلگیر و ز آن به در می کرد. عطر حضورش گیج و منگم کرد. قامتش به دلبازی با لبان ملیحانه لحظه ها شیرین چون شکر می کرد. روی به من کرد و به یک نگاه برقی جهید و درخشید. دل داد و دل برد. به همین سادگی عاشقم نمود و شور و عشق در سرم گذر می کرد. در باورم آمد و خانه گزیدم در باورش. رقص را به آهنگ اشک، اشک را با ترانه در برم به سر می کرد. او پای من شد و من بال او، نمردم و او زنده شد به من. سهم او زندگی و سهم من زندگی در او. کام شیرین ز غنچه نوپا زشتی را به رنگ زر می کرد. دل باختم به گم شده باور و خیالاتم تا آداب روزگار آنچه را با روند بشر می کرد. گیسو افشاند. به قصر قصه ها رفتیم، غنچه بشکفتم و به هنگام آلایش گیسوان که سکوت بود و هیاهوی چشم و لب آمد پیام عشق به زندگی که نبرد و نیاسود آنکه لحظه ها هدر می کرد. سرانجام با این همه رقص و آواز، فراز و نشیب ها توانستی مینا را ببینی؟ او مرا دید، چشمکی زد و گفت: من مینا هستم، همان که به دنبالش هستی، کنار تو، نزدیکتر از آنچه که فکر می کنی. اندیشه و ایده های جدید تو از من گرفته شده است. تو آنها را در خود انباشته ای و نمی توانی مرا ببینی. زمان آن فرا رسیده است که با طبیعت و کائنات در تعامل باشی و سهم خود را به آن بپردازی. وجودم پراکنده در همه چیزهایی است که تو می‌بینی. اگر می‌خواهی مرا ببینی، باید همه آنچه را که می‌بینی در یک جا جمع کنی. نمی‌توانم بگویم که دوستت ندارم. نمی‌توانم بگویم که به تو دل نبسته‌ام و نگاهم بی منظور بوده است. تو خوب مرا شناخته‌ای. اندیشه هایت با من یکی شده است. تو بهتر از هر کس مرا درک می‌کنی و خوب می‌دانی که من خدای خود را باور داشتم. با عشق و ایمان و یقین او را ستایش می‌کردم. به من آموخته بودند که رابطه استاد با کاهن بزرگ و کاهن بزرگ با خدا رابطه ویژه است. کاهن بزرگ ظرفیت و لیاقت خاصی داشته که خدای کرت ایشان را واسطه فیض و رحمت و برکت برای ما قرار داده است. کاهن بر ما ولایت دارد. در تصرف جان و مال از ما نسبت به ما ارجحیت دارد.
استاد ادامه دهنده راه کاهن بزرگ است. من برای رستگار شدن و نجات ابدی به واسطه های فیض پناه بردم. زیر نظر استاد خیش برای زدودن غبارها و زنگارها از دل تمرینات روحی و جسمی سخت و بسیاری را گذراندم. استادم راهرو و مرد خدا بود. همواره به من می گفت اگر می خواهی خدا را بشناسی باید تلاش کنی که به او بسیار نزدیک شوی. برای من بالاترین کس خدایم بود. فراز و نشیب‌های پردرد و رنجی را برای رسیدن به او پشت سر گذاشتم. تمامی آداب و رسوم و اصول و فروع پیام رسانش را به خوبی و به درستی انجام دادم. در ورزش اخلاقی و تمرین سلوک مو به مو پیش رفتم. در سیر مراحل سلوک نه هراسیدم، نه زیر بار مشکلات آن شانه خالی کردم. استادم مرا آماده و لایق دیدار با خدایم می‌دید. درست است که کاهن بزرگ از رمز و راز خدای کرت با خبر بود و اگر آن را فاش می‌کرد، قدرت و هیبتش هیچ و پوچ می‌شد. اما استاد چه؟ استاد که مرد خدا بود، راهبر و راهنما بود. اعمال و افضال و مراحل و منازل او زبان زده خاص و عام بود. تلاش و کوشش و ریاضت و ترک یار و دیار. او قلبش را چون آینه صاف و براق کرده و جایی برای غیر خدا نگذاشته بود. جز خدا پناهگاه و گریزگاهی را نمیدید. امید خیش را برای هرچه هست بریده و تنها به رضای خدا رضایت میداد. از کردار و رفتار و گفتار استاد معلوم بود که هوای نفس در او خاموش گشته و از سر و رویش فضل و موهبت‌های خدایی می درخشید و غرق در صفات الهی به چشم می آمد. من پیرو او بودم. با نگاه به استدلال‌های منطقی او، فروزان شدن عشق الهی او، پایبند بودن به آداب فقهی او، چگونه می توان باور کرد که همه هیچ و پوچ و تو خالی بودند؟ آوازه نیایش و ستایش مرا به صورت رقص در برابر گاوهای نر وحشی که شنیده ای. هنگام رقص در برابر شاخهای خنجر مانند آن گاوهای وحشی آنچنان وجود خدا را در خود حس می کردم که به هیچ چیز جز او نمی اندیشیدم. نه خشم گاوها را می دیدم، نه شاخ گاوها را. پس کجا رفت آن خدایی که این همه قدرت به من بخشیده بود و مرا در برابر شاخهای تیز و برنده آن گاوهای وحشی محافظت می کرد؟ وای که به که دل بسته بودم و هم غم خود را در چه می دیدم؟ از هیچ چه نیرویی گرفته بودم و نمی دانستم که پشتم خالی است. فقط می توانم بگویم که از دیدن تو بسیار خوشحال و شادمانم که آمده ای تا به آنچه بر من گذشته است پایان دهی. پایان دهی؟ یعنی به راستی می توان پایان داد؟ پایان که نه، منظور مینا در کنار هم بودن و آغازی برای پایان دادن بود. شناخت درست و پرورش فرهیختگان اصلاحگر. وقتی که نارسایی‌های فکری مردم شدت می‌گیرد، فرهیختگانی با دانش، بینش، سینه‌ای گشاده و پرمهر و روانشناسی نیرومند جهت بازسازی نارسایی‌ها و شکستن بنبست‌ها به پا می‌خیزند. اینجاست که زمامداران استبدادگر و مطلق‌گرای زمان برای سرپوش گذاشتن و پوشش دادن معضلات و سودجویی‌های خود با بوق و کرنای به تبلیغات یک جانبه و عوام فریبانه می‌پردازند. بی تردید پایه‌گذاران آیین‌ها فرزانگان و راست اندیشانی هستند که برای ترویج آیین خویش با تضادهای فکری بسیار زیاد روبرو بودند. در برابر فرومایگان اقتدارگرایی قد علم کرده بودند که با هزاران تزویر و نیرنگ بر مردم حکومت می‌کردند. برای بارور کردن اندیشه‌های راستین خود، سختی‌ها و رنج‌های بسیاری را به جان خریدند و از جان و مال و خانوادگی خود برای آگاهی دادن و روشنگری مایه گذاشتند. این آزاداندیشان بینشی درست داشتند. واژه‌هایشان روشن، ساده، دقیق و قابل فهم و بی‌نیاز از تفسیر بود. از نیرنگ‌ها و ناراستی‌ها
برای گمراهی اندیشه‌های مردم سود نمی‌جستند. در رواج آیین خود با تحمل دردها و گرفتاری‌های جسمی و روانی بسیار توانستند عقل‌های پیروان خود را شکوفا کرده و راه زندگی شادی آفرینشان را درخشان سازند. با از بین بردن ابهام‌ها تفاهمی ایجاد کردند و زبانی گویا پدید آوردند که در عین اختلاف با یکدیگر توافق داشتند. ولی با مرگ این فرزانگان پایه‌گذار، گذر زمان و پدید آمدن بسترهای جدید، اختلاف‌ها جهت سودجویی با نام این و آن شکل پیچیده تری به خود می‌گیرد. آیین فروشان سودجو با رواج واژه‌های نامفهوم و اسم و لقب‌ها از آیین‌ها، ابزارها و چماق‌هایی می‌سازند تا با آن جایگاه خود را حفظ کنند و با زور و تزویر زر بیندوزند. اینها به جای تأمل در اندیشه، شرایط ایجاد شده برای تحول اجتماعی، دادگری و نو شدن را با تظاهر و تقدس زیر پا می‌گذارند. برخی از این افراد تنها جنبه احساسی دردها و رنجهای فرزانگان را در واکنش به معضلات زمان خویش می‌بینند. تنها با تحریک و جریحه دار کردن احساسات و عواطف خود با رهبرانشان احساس همدردی می‌کنند و به اصطلاح از ظلم و ستم ناروایی که بر این سبزندیشان رفته است، رفع مسئولیت می‌نمایند. دسته اول این احساسگرایان در بروز انقلاب و حرکت‌های اصلاح بخش از قدرت حاکم اظهار پشیمانی می‌کنند و در نهایت زیر لوای پرچم بی‌طرفی جمع می‌شوند. دسته دوم احساسات خود را به شکل واکنشی هیجان انگیز در می‌آورند و با کوچکترین تحریک بیباکانه از جان خویش مایه می‌گذارند. اینها آفت‌های خانمان برانداز انقلاب‌های اصلاح طلبانه هستند. به جای آسان کردن روند انقلاب و حرکت‌های اصلاحگر، آن را به پیچیدگی، دشواری و تنگنا می‌کشانند. این گروه‌های احساسی در به انحراف کشاندن سیر و رشد تکاملی انقلاب و انتقال قدرت از حکومتی مستبد به حکومتی مستبدتر به بهانه‌های مختلف نقش بسزایی دارند. اینها همواره دستاویز نقشه‌های شوم قدرت‌های حاکمه اند. قهرمانبازی، خودنمایی، سنتگرایی، بی‌نظمی، خشونتگرایی و مهمتر از همه ریاکاری و رفتارهای دوگانه از ویژگی‌ها و خصوصیات مهم آنهاست که از چیرگی و برتری احساس بر اندیشه ناشی می‌شود. اینها اندیشه و عقل را به دست فراموشی می‌سپارند و به روندها و حرکتها چنان با دیده احساسی می‌نگرند که هر گونه اندیشه، فکر و نواندیشی را از خود می‌گیرند. از اصلها و ارزشها چنان الگو برداری می‌کنند که برای بقا و تحکیم قدرت خود با نام مقدسات، زور چماق و خشونت و استبداد طلبی را مصلحت و مشروع جلوه می‌دهند و بهشت را به بهانه آدمکشی‌هایشان حتی کشتن کودکان و زنان باردار و نوزادان می‌خرند. کی این درد و رنج‌ها دست از سر بالندگی برمی‌دارند. بالندگی درد دارد، ولی دردش شیرین است. نوگرایان اصلاحگرا که به راستی‌ها و نوشدن‌ها می‌اندیشند و آیین‌ها را با توجه به بستر زمان خویش ارزیابی می‌کنند، آموزش دهندگان ژرف‌اندیشی و بالندگی اند. برقرار کنندگان تعادل در اندیشه‌ها و پدیده‌های اجتماعی اند. قدرت بخش منش افراد، ایجاد کننده حس تعهد نسبت به ارزش‌های انسانی و انگیزه اند. از بین برنده سوء تفاهم‌ها در مشکلات، تغییر دهنده خودبینی به جهانبینی و سبب سازان مدنیت هستند. قدرت اندیشه و هنر شکیباییشان نشان سبزاندیشی است. اندیشه و توانی در خود دارند که نشان دهنده اعتقادات قوی، دانش بسیار، پویا و نزدیک بودن به واقعیت‌های زندگی است. کسانی که قانون مدنیت کامل را پذیرفته‌اند و می‌خواهند نیروی محرکی جریان تکاملی و پیشرو را قدرت بخشند، راهشان پررنج است، اما به دلیل بالنده بودن مصیبت بار نیست، لذیذ و شیرین است. وقتی که جهان دین و سیاست بازیچه سیاستمدارانی کارکشته و عوام فریب قرار گیرد، آیین فروشانی برای بقا و دوام خویش
سر در می آورند که راهی جز سمپاشی در اندیشه ها و دوانیدن ریشه گمراهی در دلهای ساده اندیشان ندارند. مغزهای ساده اندیشان و خونهای آزاد مردانی که نابخردانه از جان خویش گذشته‌اند و خود را به آب و آتش زده‌اند، غذای بسیار مناسبی برای این گمراه پسندان است. پیروانشان با منفی نگری به عاقبت خود بافته و اصلها و ارزشهای خود ساخته، انرژی خویش را به صورت منفی در غفلت از آنچه که می توانند باشند مصرف نموده و دایره دید و نگرش خود را تنگ و تنگتر می سازند. تخیلات کاملا بی تحرک دارند، چنان آسیب پذیر و ترسو هستند که نمی توانند به نظریه های دیگران گوش فرادهند و نمی دانند که باطل شمردن اندیشه های دیگران ابزاری ناشایست برای خودشان است. طبعی در رنده خو دارند و با چنگ و دندان به نظریه ها پاسخ می دهند. آفرینش ذهنیشان شفاعت برای بهشتی شدن و آرمیدن نزد حوریان برهنه بهشتی است، بدون آنکه در پدیده‌های جهانی و حوادث تاریخی آن نقش یا آفرینشی داشته باشند، تا آنجا که پیشوایان راستیشان در مقابل آنها وادار به گوشه‌گیری و خانه نشینی شده اند. در برابر طلبه‌های حقانیه پاکستان و طالبان و داعش و غیره چه میتوان کرد؟ تو فکر و اندیشه و امنیت و ارزش انسانی را در سینه داشتی و به اینجا رسیدی. او که جبه کاهن را در تن دارد، پیروانش را به کجا خواهد برد؟ این گمراهی پیچیده حساب شده و ریشه دار است. در چنین بینش و فرهنگی تنها میتوانی اندیشه ها، دیده ها و آموخته های مدعیان عالم غیب و کاهن پسند را به زبان آوری. این دردی تلخ و بی‌مزه است. درد شیرین در بالندگی و اندیشه های فرزانگی و بهساز است. نوآوری از آموخته ها درد سر دارد، ولی به درد سرش می ارزد و شیرین است. نباید انتظار داشت که افکار کاهنانه از نوآوری، بالندگی و فرهیختگی شاد باشند و به ترغیب و تشویق این افراد بپردازند. بالندگی خاری در چشم و کاردی در قلب کاهن و جبه پوشان و ورانگران است. این افراد اگرچه ممکن است گاهی در تنگنا قرار گیرند و دم از اصلاحات و آزادی و قانونمندی و علم و دانش و پیشرفت و فناوری سخن بگویند، ولی در واقع می‌خواهند با عدم شفافیت و پنهانکاری‌های موذیانه و شیطانی روی بسیاری از واقعیت‌ها سرپوش بگذارند. زیرا با توجه به تنگ نظری و بینش ضعیفی که دارند، از ته دل راضی به این کار نیستند. در عین حال که این شعارها را سر می‌دهند، از فرهنگسازی و بیان واقعیت‌ها بیزارند. 7 پشت کسی که به فکر باز کردن گره آزاداندیشی و واگرایی باشد را در می‌آورند و به آتش می‌کشند و زنده کباب می‌کنند. به یقین اگر از تنگنا درآیند، همان خلق و خوی جبه پوشان متعصب را خواهند داشت و حتی به ابتدایی ترین روش فرهنگسازی و بهساز گیر خواهند داد. مانند مجاز بودن به کشتن مخالفان کافر، حرام شمردن رادیو و تلویزیون و دیگر دستگاه‌های ارتباط جمعی، حرف زدن زنان با مردان نامحرم، درس خواندن و به مدرسه رفتن دختران، رأی دادن زنان در انتخابات، نامزدی زنان برای نمایندگی مجلس و ریاست جمهوری و. به راستی با کاهنان و جبه پوشان چه باید کرد؟ پس از آگاه کردن مردم، آنها خود به خود منزوی و گوشه‌گیر خواهند شد. جسته و گریخته حرکت‌هایی می‌کنند، ولی هرچه بگذرد کمرنگتر و عاجزتر می‌شوند. ما هم به افتخار آزاد اندیشی آنها را می‌بخشیم. ما انتقام نمی‌گیریم، شکنجه نمی‌کنیم، آدم نمی‌کشیم، مردم را آگاه می‌کنیم. مردم که آگاه شوند، آنها خود به خود از پای در خواهند آمد. ما در پی عشق، زیبایی و مهربانی در زندگی و طبیعتیم. ما لطیف و عزیز و مهربانیم. خدا یک کرت و کاهن نیرنگ باز و استاد ساده اندیش در برابر لطافت ما هیچ چند. خیلی سخت است که از آنها کینه و دشمنی در دل نداشته باشیم. با همه این احوال گذشت می‌کنیم. می‌گفتند که خدا یک کرت بزرگ و مهربان و توبه پذیر است. این بار ما داریم خدای خود را می‌بخشیم و از گناه او در می‌گذریم.
با این کار به شکل شگفت‌انگیزی به داد سلامت جسمی و ذهنی جامعه و آینده میرسیم. استاد پیر ممکن است روزی برای عذرخواهی نزد تو بیاید، زیرا از روی ناآگاهی ولی عشق و محبت تو را پرورانده بود. کاهن بزرگ هم که آگاهانه تو را به خانه خدا برد و آنچنان تو را آزرده خاطر کرد، ممکن است روزی به تو پناه آورد و به دست و پایت بیفتد. خدای کرت هم که ارزش وجودی ندارد تا بخواهی به آن فکر کنی و ذهن خود را به آن مشغول سازی و به یاد او باشی. در انتظار عذرخواهی از آنها هم نباش. برای همیشه آنها را ببخش و فراموش کن. بخشش تو به معنای آشتی کردن با آنها یا چشم پوشی کردن از کارهای نابخردانه آنها نیست. آنها را ببخش تا خود آسوده و آرام شوی و از قید و بند درآیی و اندیشه‌ات را از گذشته تلخ تاریک پاک و رها کنی. آنها اگر بویی از انسانیت و ارزش‌های انسانی برده بودند، در آموزش تو رشد و کمال و شخصیت انسانی را در نظر می گرفتند. استاد پیر راهی را پیموده بود که دل کندن از آن برایش بسیار دشوار بود، زیرا عمر خود را در آن راه صرف کرده بود و همه ارزش و احترامش در بین مردم و دنیای خود ساخته و خود باور کرده اش همان باورهای جاهلانه اش بود. اگر از آن دل می کند، چیزی برای گفتن و ماندن و دور برداشتن و مانور دادن نداشت. انسان نباید در راه و باورهایش اینقدر یک دنده و متعصب باشد. یک دندگی تو در کمالگرایی سبب شد که عمر خود را بیهوده برای خدای کرت تلف کردی. آیا خدای کرت ارزش این همه جانفشانی های تو را داشت؟ خیلی به حرفهای استاد و کاهن بزرگ توجه داشتی و به آنها خوشبین بودی، آنچنان که خود را فراموش کرده بودی و خود را نمیدیدی. به دردسر گروهی گرفتار آمده بودی که خوشبینی شیطانی را رواج میدادند. همان گونه که بزرگ میشدی، یاد میگرفتی که آنچه دیگران از تو میخواهند باید به آنها بدهی و تنها به پاداش نهایی آن خوشبین باشی. هیچ وقت یاد نگرفتی که به خود نگاه کنی و از خود بپرسی که من کی و چی هستم و برای خود چه میخواهم. زمانی حقیقت تلخ اشتباه خود را به چشم دیدی که دیگر کار از کار گذشته بود. من با پرسش از خود و وجود خود ایستادم و تو را دیدم. تو را دیدم تا خود را ببینم و بازیابی کنم. بیا و به نگرانی‌ها و ناراحتی‌های خود پایان بده. به آنها نشان بده و بفهمان که زنده‌ای و زندگی بخش هستی. درد و رنج‌هایت بی ثمر نبوده اند. تو دست مرا گرفته ای و راه را به من نشان داده ای. وقتی راه نشان می دهی یعنی هستی و این خدای کرت بوده است که از بلندترین ارتفاع یعنی چشمهایت افتاده و مرده است. تو خدای کرت را کشته ای که روزی برایش می مردی. تو کاهن بزرگ را رسوا کرده ای که روزی به او اقتدا می کردی. تو استاد را بی‌بها کرده ای که روزی آموزه هایش آویزه گوشت بود. تو بسیار با ارزشتر از خدای کرت و کاهن و استاد هستی. تو با یک نگاه نبرد فکری عمیقی با من و با وجود من کردی که پایه‌های اعتقادات و خواستگاه و بینش مرا در هم ریختی. کاری که از عهده خدای تو بر نمی آمد. تو مرا از خود بی خود کردی و به خود آوردی. کشتی و زنده کردی. هرچه کینه و نفرت به دل داری بیرون بریز که با من شاد و امیدوار خواهی شد. تو روشنگر حقیقت جویی و رهایی از خرافه پرستی و ارتجاع هستی. ما حرکتی علیه کاهن و دار و دسته هایش ایجاد می کنیم که سرمایه‌ای برای نسل‌های بعد و همسو با روند تکامل خواهد بود. نسلی که دیگر در انتظار پیروزی خوبی بر بدی دست به راز و نیاز دراز نکند. در انتظار جواب زجر و ناراحتی مردم بیگناه و ستم دیده نباشد. ما نسلی را می پرورانیم که بدی، زجر و ناراحتی نداشته باشد. من ماهی سرخه و نگاه مینا. نویسنده هادی میرزایی. راوی نسیم. تولید و پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف.
avogebook.com. تضاد در روندها و ارزشها، پشت سر گذاشتن سختی‌ها و تحمل رنج‌ها و بالا و پایین شدن‌ها در زندگی، حاصلی زیبا یعنی شناخت همدیگر و رسیدن به یکدیگر و با طبیعت بودن را به بار آورده است. درست است که احساس شادمانی و بالندگی تو برای خدا به سرانجامی ناخوشایند انجامید، اما تو آنچنان محکم و استوار ایستادی که درس نهفته درون خویش را به من آموختی. تضاد را به عنوان عامل حرکت و رشد در روندهای طبیعی باور دارم. می‌دانم که تضادها پدیده آفرین، حرکتزا و دگرگون کننده هستند. از بسترهای ناسازگار زمان و مکان نیز آگاه هستم. با همه اینها نمیتوانم بپذیرم که حتما باید به انتظار نشست تا تضاد میان کهنه و نو آنچنان زیاد شود که به مرحله انفجار و انقلاب برسد تا کهنه پسندان را به عقب براند و نیروی محرکه‌ای برای جهش‌های نو اندیشان گردد. مگر کهنه پسندان یا کاهنان زراندوز به خواب رفته اند یا بیکار نشسته اند که همیشه پدیده میان کهنه پسند و نوگرا و کاهن و روشنفکر در یک جهت و به یک شکل باشد که تضاد به آسانی میانشان سر درآورد و موجب فروپاشی آنها گردد. به ظاهر ممکن است چنین شود، ولی در عمل ممکن است پاتک‌های کهنه پسند نوگرایان و اصلاحگرایان را متلاشی سازد. زیرا گاهی سودجویان تمامیت‌خواه و مزدورانشان با بهره‌جویی از بسترهای ناسازگار پدیده‌های جدیدی را می‌آفرینند و چنان عرصه بر اصلاحگر نواندیش تنگ می‌شود که راهی جز ایستادگی و جانبازی را در میانه راه پیش روی او قرار نمی‌دهند. اینجا فرصت به انتظار نشستن از مبارز گرفته شده است. ناخواسته باید پا در میدان مبارزه گذارد و با یک چاره اندیشی حساب شده به روش شایسته‌ای از اندیشه و آرمان خویش دفاع کند. به طوری که هم حرکت ساز باشد هم مدنی. می‌خواهد دو تضاد را با هم در یک جا جمع کند. هم سرخ باشد هم سبز. یعنی خونی که سرخ است بریزد و سبز به بار بنشیند. کسی می‌تواند چنین کند که فرزانه باشد. روشنفکر و آگاه اندیشی که در دل تاریخ گنجینه شود. گنج و گنجینه هایی که نسل نو از آن بهره گیرد. اینجاست که به گنجینه های اصلاحگر آفرین میگویم. آفرین بر پایمردی و رشادتتان که در بسترهای ناسازگار بر سر دوراهی سازش یا محاکمه و زندان و اعدام نه را بر آری گفتن برتری دادید. شما قداست پوشالی تقدسگرایان را شکستید. جبه پوشی و پیراهن علم کردنها را، بت تراشی و بتخانه سازی را، حسرت آری گفتن را در تضاد میان اصلاحات و بنیادگرایی چون نیشتری تیز در دل و جان مخالفان زدید و با جهل، واپسگرایی، اقتدارگرایی، بیقانونی و خشونت بیعت نکردید. از همان ابتدا روشن بود که اگر لب تر می کردید و سری تکان می دادید و به قول قدیمی ها کمی راه می آمدید و اندکی کوتاه، امروز از افتخار آفرینان نبودید. می دانم که سختی را تا پای جان به دل خریده اید و چنان رشید و راست ایستاده اید که ایستادنتان کمر مخالفان محافظه کار را خم نموده است. دیدیم که در کنارتان بسیاری تنها با سر به پایین انداختن خود را از دام مخالفان رهانیدند، بخشوده شدند و افتخار در کنارتان بودن را به بهای ناچیز از دست دادند و سرافکنده شدند. آنها ناسازگاری را با سازش اشتباه گرفتند. سازگاری به راه انداختن است و سازش به چاه افتادن. شما سازگاری را پذیرفتید و آنها سازشکاری را. این تضادی است که پدیده جدید نیافریده است، بلکه توان و نیروی سازگاری را افزایش داده و از دید ناظران گرایش‌ها را به سوی سازگاری جهت داده است.
خون مینا به دست کاهن بزرگ سرخ بر زمین ریخته شده است. از پایداری مینا در برابر سینوحه معلوم است که پاک و سربلند پوزه کاهن بزرگ را هم به خاک مالیده و حسرت سازش را بر دل او نشانده است. اکنون زمان آن رسیده که با نگاهش سبز بروید تا تجربه راه پرارزش و گرانبهایی را که به پاکی و سادگی و با همه ناملایماتش پیموده آرام آرام سر بیرون آورد. دستاوردهایش ریشه گیرد تا به شکلی دیگر نتیجه ای بهتر و گرانبهاتر را به بار بنشاند. مشکل فرهنگ نادرست. مینای من، تو با من می توانی سبز برویی. تو بیگناهی. من تو را درک می کنم. این عقل و احساس تو نبوده است که باور و اندیشه های تو را ناخوشایند کرد. تو گذشته‌ات را دیگر تکرار نخواهی کرد. بنابراین یادآوری آن موجب آزار تو نمی شود. می خواهیم در زمان حال از تجربه هایت کمک بگیریم و با هم زندگی کنیم. زندگی در زمان حال واقعه تلخ گذشته را از بین می برد. ما مدتی است که همدیگر را می شناسیم. تو سالهاست که منتظر من مانده ای. نه تیپ تأیید خواه دارم که جمله واقعاً دوستم داری را از زبانت بشنوم، نه احساس عشق و تنفر که در زمان با هم بودن با یکدیگر به بحث و مجادله بنشینیم. نه بینمان چیزی پنهان مانده است که به تصور نادرست بخواهم بعد از به هم رسیدن آن را اصلاح و درست کنم. ما یکدیگر را درک می کنیم و می خواهیم با هم زندگی کنیم. همانند دو زوج خوشبخت، نه همانند دو مشاور و پدر و مادر. افسردگی را از خود دور کن. نباید افسوس گذشته را بخوری. کاهن بزرگ، استاد، محیط و همه کسانی که همراه و در کنار تو بودند به شکلی مؤثر در تصمیم تو نقش و سهم داشته اند. اندیشه راه تو درست بود. میخواستی در راه تکامل و رشد قدم برداری، ولی زود هنگام و به سادگی آن هم نه به میل خود در آن پا گذاشتی، بدون آنکه خود بخواهی و خود بدانی. انتخاب تو به دست و اختیار خود تو نبوده است. اصلا تو در آن دوران مانند همه همسالان خود دوران جهالت کودکی و فراگیری را پشت سر می گذاشتی. به بازی‌ها و شادی‌های کودکانه می اندیشیدی. از کودکی به تو باورانده بودند که انتخاب تنها به معنای به دست آوردن است، در حالی که انتخاب درست یعنی چیزهایی را به دست می آوریم و در همان چیزهایی را از دست می دهیم. وقتی که اجازه انتخاب به خود می دهیم، باید شهامت آن را داشته باشیم که بتوانیم چیزهایی را هم از دست بدهیم، حتی اگر سالهای سال برای رسیدن به آن وقت گذاشته باشیم، حتی اگر تمام فکر و ذکرمان باشد، حتی اگر با کنار گذاشتن آن در دیده دیگران بی ارزش و خوار شویم، حتی اگر عمری را با آن گذرانده باشیم و تنها 1 دقیقه از عمرمان باقی مانده باشد. سخت است، آری سخت. یا باید مفهوم آمدن و زندگی و رفتن را ندانیم، یا باید شانه هایمان را در برابر ناملایمات جسمی و روحی ستبر و پهن و مقاوم سازیم. نه تو بدی، نه استاد و نه مردم. نه تو گناهکاری، نه استاد، نه مردم. گناه اصلی برگردن فرهنگ نادرست جامعه است. شما هیچ کدام بد نیستید. اصلاً بد وجود ندارد. گناه به گردن بدی است. گناهکار ساختارهای اجتماعی است. کانونهای ضد اجتماعی را باید از بین برد تا ارزش واقعی نمایان گردد. آموزه‌های یکسویه شرایط لازم را برای به ثمر رساندن توانایی‌ها فراهم نمی‌کند. ارزش را به عرش بردن کمال بی ارزشی و کمال بی فرهنگی است. ارزش وقتی به عرش برده شود
انسان را هیچ و پوچ و از خود بی خود می سازد. ارزش آن است که با آن زندگی کنی، نه آن که با آن برای خود وعده و وعید بسازی. اگر زیبایی حقیقی و خیر واقعی در عشق را به ماوراها پیوند و نسبت دهیم، هیچگاه صرفاً به خاطر هم و برای هم عشق نمی ورزیم. عشق حقیقت دارد، پندار و وهم و خیال نیست. تنها عشق به اوصاف است که شاخ و بال خیالی دارد و در آن عاشق چشم و گوش بسته هیچ چیز را نمی بیند و نمی شنود. این خود من هستم که خود مینا را دوست دارد. من عاشق کسی هستم که او را می بینم و دلباخته خیال و تصورهای خود ساخته‌ام نیستم. معشوقم در طبیعت است، نه در تصورات. عقلی است، نه تنها قلبی. حقیقی است، نه تنها احساسی. زمانی که عاشق خیال پرداز باشد، عشق ورزیدنش برای خود معشوق نخواهد بود، بلکه برای اوصاف او خواهد بود. برای حقیقت وجود او نخواهد بود، برای احساس وجود او خواهد بود. این عشق ورزیدن نیست، این ارضای منافع شخصی است. عشقی است که هیچگاه عشق نبوده و صمیمیت، صداقت و رفاقت را همراهی نمی کند. عشقی که در آن عاشق و معشوق فدای هم شوند عشق نیست، خودخواهی محض و جنون است. عاشق و معشوق باید زندگی کنند و از زندگی در کنار هم لذت ببرند. دل برباییم و زندگی کنیم. مینا با نگاهش در وجودم آمد و آمدنش دلم را برد. هوشم را برد، خوابم را برد، رویاهای پرواز در آسمانهایم را برد. با بیش از 40 سال زندگی کردن و دست و پا زدن در باورهای نادرست آمیخته با وجود، چگونه و با کدام توان و شوق باید از نو آغاز می کردم و از گذشته‌ای که برای آن وقت و جان گذاشته بودم و رنج کشیده بودم و شور و حالی برای خود ساخته بودم دست می کشیدم. چه خوب شد که آمد و دل و هوشم را برد. دل برای یار شیرین لب است و باید به یار داد. جا و مکان و قوم و قبیله و رنگ و سن و سال هم نمی شناسد. شوق حضورش مستی و ذوق وجودش هستی است. ماه من، بانوی ماه شده من، چرا دل به نگاهی ندهم که مرا مست کرد؟ اگرچه تشنه و بیتابم، ولی ذوق و شوق آمدن به سوی تو، در کنار تو و نوازش تو سیرابم می کند و قامتم را راست. به چشمهایی که مرا خوانده اند، نه چشم که همه وجودم را خواهم داد. می رفتم و در جا می زدم، مرا باز داشتی و به حرکت در آمدم. تو هزاران هزار نفر را دیدی و هیچ نگفتی و دم نزدی. آن شب زیر نور ماه از میان هزاران نفر رد شدی. همه در خود می لولیدند. من تمام نگاهم به تو بود، ولی تو هوش و حواست به جایی دیگر. سینوحه هم حواسش به کاهن بزرگ و دربهای مفرقی و شمشیر آخته کاهن و نگهبانش بود. هیچ کس آن آخرین نگاه تو را ندید. تو با آن نگاه به من دل دادی و دلم را بردی. هرگز رهایت نخواهم کرد. به دنبالت راه افتادم و به نگاهت نشستم. تا روی برگرداندی خواندم که آن سوی دربهای مفرقی چه خبر است. وعده های پوچی که زندگی را از آدم میگیرد و آه حسرت بی بازگشت را بر دل و جان می نشاند. تو نگاهت را به من سپردی و من آن را گرفتم. می دانستی که من لایق نوازش نگاه تو هستم و توان نوازشش را دارم. جذبه ربایش میان من و تو عاشقانه هست و واقع گرایانه. از این پس چه روی برگردانی یا بر نگردانی، نگاه کنی یا نکنی، من پاسخم را گرفتم و همین شوق برای به نتیجه رسیدنم و به نتیجه رساندن بس است. لحظه لحظه آن برای من با شکوه و لذت بخش است.
زیرا تویی و نگاهت هر آنچه که هست و باید باشد. زندگی واقعی من عشق ورزیده نشده است. عشق به خودم، عشق به تو، عشق به این آن، عشق به طبیعت و زندگی در آن. به کسی حسادت نمی کنم. همه به دور دست ها خیره شده اند و می‌خواهند کام خود را در آسمان ها شیرین کنند. تو نزدیک من و در کنار من هستی، دوست داشتنی و لذت بخش. از این پس هم اگر کسی بخواهد تو را دریابد، با من تو را خواهد دید. بنابراین جایی برای حسادت ورزیدن باقی نمانده است. من رقیبی ندارم که بخواهم به آن حسادت کنم. برخی خوابند و برخی دیگر مست. آنها هم که بیدارند چشم به آسمان دوخته‌اند و خیره سر هستند و تو را نمی بینند. سینوحه هم در غم از دست دادن تو ماتم گرفته و تو را از دست رفته می داند. نمی دانند که تو در کنار من ناز می کنی و دل می بری و راه می نمایی. نمی دانند که دلباخته یک نفر نیاز به مراقبت ندارد. خود همه رقیبان را کنار خواهد زد. آنها رمز و راز لحظه ها و لحظه های زیبایی را نمی دانند. من با نگاه به تو رستم و با دل باختن تو رستم و تو با نگاه به من دوباره رستی و با نوازشم رستی. آنها سرگردان و سرگشته اند. لحظه ها را بیهوده از دست می دهند و قدر لحظه ها را نمی دانند. گذر لحظه ها را نمی بینند. به جای زندگی کردن به فکر رسیدن به زندگی هستند. به جای شاد بودن می‌خواهند شادی را به دست آورند. به جای رستگاری می‌خواهند رستگار شوند. لحظه ها می‌گذرد و در انتظار فرصتند. نمی‌دانند که لحظه ها می‌روند و شادی و زیبایی و لذت و فرصت را با خود می‌برند. لطف نگاهت بود که لحظه ها را برایم جذاب و شیرین کرد. لحظه یعنی فرصت، یعنی زندگی، یعنی شیرینی، یعنی شیرینی زندگی و زندگی شیرین. لحظه زیبایی و سادگی است، عشق است، عشق به زندگی، یعنی آرامش، یعنی دلبازی و نوازش. وقتی با لحظه ها باشی بیدار هستی و بیداری فرصت است. درست دیدن است. درست دیدن هم عشق است. زیستن است. انتظار لحظه ها را هدر می دهد. لحظه ها بر نمی گردند و تکرار نمی شوند. زندگی تنها و تنها یک بار است. یک دوره، دوره ای کوتاه، دوره ای در دوران. نوزادی، کودکی، نوجوانی، جوانی، میانسالی و پیری. پیدایش حیات تنها یک بار آغاز شد. زیرا از همان ابتدا حرکت‌زا بود و تحول آفرین. تحولی که شرایط و موقعیت پیدایش دوباره را از بین برد. این بزرگترین درس زندگی است. تحول آفرین باش تا همواره رو به رشد باشی و بازگشتی نداشته باشی. پایان. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayabooth.com